به نام خداوند بخشنده و مهربان، همدیاران عزیز، درود و رحمت پروردگار به یکایک شما با در هر کجای هستید و در هر ساعت، در هر وقتی که این برنامه ما رو میبینید. اینک برنامه نوبتی بین مردم آغاز می شود و ما چند مدت بود که با سبب‌های گوناگون این برنامه یکمی تأخیر شد، شاید یک هفته دیرتر طبق وعده، چون هم بعضی سفرها بود و هم خب به همتون معلوم که این بیماری ها و پاندمی تقریبا همه جا رو فرا گرفته بود و الحمدلله که الان دیگر در خدمت شما هستیم و برنامه نوبتی خود را آغاز میکنیم. انشاءالله امیدواریم که صحبت خوب و صمیمی بین ما و شما برگزار خواهد شد و منم تلاش میکنم که بیشتر بعد از تحلیل مقدموی بیشتر با شما، با مردم صحبت کنم و شما امکانیت بدیم، چون این برنامه خاصی مردم است، فرق ندارد در کجایی که باشن، مهاجرین از داخل وطن یا از هر کسی باشه، از جانبداران ما، از مخالفین ما فرق نمیکند. و بازم تکرار میکنم یک بار دیگر شرط‌های اساسی برنامه رو که قبلا هم گفته بودیم، این رعایت آداب، رعایت موضوعها و بدون کدام تحقیر و رسیدن به شخصیت ها باید صحبت شود، چه جانبداری ما باشن چه مخالف. خب همدیران عزیز، قبل از سوال و جواب چند تحلیل کوتاه در چند موضوع خواهم داشت، چون بین اون صحبت آخری ما و صحبت امروزمان در کشورمان و در اطراف کشورمان در منطقه حادثه های گذشتن و حالت های دیگر رخ دادن و ما و شما را لازم است که این حالت ها را، این حادثه ها را یک تحلیل کوتاه با هم داشته باشیم. بعد انشاءالله با سوال و جواب در خدمتتون هستیم. من شروع میکنم از نشست مطبوعاتی وزارت های تاجیکستان و بعضی موضوعی که در این نشست مطبوعاتی بود، اما میخواستم چند جمله درباره خود همین نشست مطبوعاتی همچون یک چاره‌بینی مخصوص از طرف مقامات دولتی تاجیکستان صحبت کنم. من نه به خاطر آن که کسی را تنقید کنم یا خود همین حالت ها زیر تازیانه تنقید بگیرم، نه، چون نشست مطبوعاتی یک پدیده معروف و معمول است در تمام دنیا، بخصوص برای سیاستمداران، برای کسانی که در مقامات دولتی کار میکنند، برای حزب‌های سیاسی و حتی بعضی آوازخوان‌ها، بعضی از شخصیت‌های معروفی فرهنگی هم گاه و ناگاه نشست مطبوعاتی برگزار میکنند، زیرا کسانی که برای جامعه مهم هستند و مسائلی که برای جامعه مهم است همیشه باید که به مردم گفته شود. اما اینجا یک مسئله هست که چرا من میخوام دقت شما رو با آن جلب کنم. خود همین برگزار کردن نشست‌های مطبوعاتی در تاجیکستان با همین شکل و با همین روشی که ما و شما شاهد هستیم، در یک سال دو مرتبه هر 6 ماه وزارت‌های تاجیکستان در یک روز یا در چند روز از روی گرافیک همه‌شان نشست مطبوعاتی برگزار میکنند. روزنامه‌نگاران مثل که کودک‌ها، طفل‌ها در دوران کودکی ما ایدگردک می‌رفتن از یک خانه به خانه دیگر، یا مردم در همون شب و روز فاتحه از یک منزل به منزل دیگر برای عیادت و تبریک و زیارت همدیگران خویش و تبار میروند، نیم ساعت یک ساعت در این منزل، باز منزل دیگر، تمام یک روز یا دو روز فقط مشغولی همین گشتن هستند. و روزنامه‌نگاران ما وقتی که آدم حال آنها رو می‌بیند، از یک نشست مطبوعاتی به نشست مطبوعاتی دیگر، حالا اگر در یک بنا باشند باز خوب که همونجا دوام میتونن، بعضا به بیناهای دیگر میروند. و این بیانگری چی هست؟ این از چی گواهی میدهد؟ آیا واقعا هم حکومتداران توسط نشست‌های مطبوعاتی میخواهند که به مردم معلومات بدهند و به سوالهای روزنامه‌نگاران درباره مسائل داغ روز جواب بگویند، یا این یک مراسم، یک ریتوال، یک پروسیدور معمولی حکومتداران شده است که در یک سال دو مرتبه و این هم طبق پلان، حالا یک مسئله مهم هست نیست در همون شب و روز باید که نشست مطبوعاتی برگزار شود. اما شما میدونید همدیران عزیز که در 6 ماه
در یک کشور چی میگذارد، در یک کشوری که هر روز یک حادثه هست، یک حالت دیگر می شود، یک قانونی نو قبول می شود، یک نمیدونم حکومت یک قرار میبرد، در بین مردم یک مشکل اقتصادی، اجتماعی، سیاسی، حادثه های جنایتی رخ میدهند. آیا مردم حق ندارد که برابر آن که این حالت رخ داد یک نشست مطبوعاتی وزیر داخله، وزیر امنیت، پروکراتور برگزار کنند، مردم رو در جریان بگذارند؟ یک قانون قبول شد، وزارت عدلیه یا که پارلمان نشست مطبوعاتی برگزار کنند. شما میدونید که در کشورهای غربی و نه تنها در کشورهای غربی، در کشورهای که اونها همچون دولت رفتار میکنن، حکومت‌هایشان، وزارت‌ها، مسئولین نشست‌های مطبوعاتی قریب هر روزه دارند. در روسیه ماریا زاخارова سخنگوی وزارت کارهای خارجه روسیه هفته نیست که حداقل یک نشست مطبوعاتی برگزار نکنند. در آمریکا چند روز بعد خانم پساکی یا که دیگر مسئولین وزارت خارجه آمریکا نشست مطبوعاتی برگزار میکنند تا اینکه با سوال‌های مردم، با سوال‌های روزنامه‌نگاران درباره موضوع‌های داغ روز صحبت کنند. سیاست دولت چی است؟ ما با کجا رفته ایستادیم؟ مسئله ها را شرح بدهند. اما در تاجیکستان در 6 ماه یک مرتبه نشست مطبوعاتی برگزار می شود. حادثه‌ای که 5 ماه پیش رخ داده بود یا یک روز بعد از نشست مطبوعاتی، مردم درباره این حادثه بعد 6 ماه معلومات میگیرند که در این 6 ماه چقدر آب جاری می شود، چقدر انسان ها می فوتند، چقدر انسان ها تولد می شود، چندین حادثه های دیگر می شود. شما در کجا چنین نشست مطبوعاتی را در دنیا دیدید؟ این اختراع صرف حکومتداران تاجیکستان است. اصلا ماهیت نشست مطبوعاتی چی است؟ نشست مطبوعاتی این است یک مسئله پیدا شد، بلافاصله مسئول اون کار برای شرح موضوع نزد مردم، نزد روزنامه‌نگاران میبرد و با سوالهای مردم جواب میدهد. حالا برای من دیگر چی فرق دارد که شما با من بعد 6 ماه درباره کدام یک حادثه معلومات میدید؟ حالا من چیکار کنم دیگر؟ مردم تاجیکستان چیکار کنن؟ روزنامه‌نگار درباره اون چی بنویسد؟ حادثه‌ای که 6 ماه پیش، 5 ماه پیش، 1 ماه پیش شده است. برای جامعه، برای رسانه‌ها مسائل مهم است که همین هفته رخ داد، همین دیروز رخ داد. در کشورهای دیگر حادثه رخ می‌دهد، بعد 1 ساعت می‌بینید که یا پلیس یا وزارت خارجه یا یک مسئول دیگر نزد مردم برآمد، نزد رسانه‌های خبری برآمد و نشست مطبوعاتی برگزار کرد و سوال‌های مردم جواب داد. اما در تاجیکستان این نشست‌های مطبوعاتی برای مردم نیست، برای جواب دادن به سوال‌های مردم و سوال‌های روزنامه‌نگاران نیست. برای آن است که حکومت تاجیکستان نشان می‌دهد به جهان که در ما هم دموکراسی هست، در ما هم رسانه‌ها هستند، در ما هم ژورنالیست‌ها فعالیت کرده ایستادن، ما هم نشست مطبوعاتی داریم. فقط امریکا و روسیه و آلمان نشست مطبوعاتی برگزار نمی‌کنند. در ما هم در 1 سال 2 مرتبه نشست مطبوعاتی برگزار می‌شود. شما تصور کنید که 10 وزارت در یک روز نشست مطبوعاتی برگزار می‌کنند. هر خبرگزاری، هر روزنامه‌نگار در این روز چی را بنویسد؟ یعنی کدام موضوع اهمیتناکتر است؟ موضوع اکتوالی روزمره این روز چی است؟ سخنی که وزیر داخله گفت یا پروکرور گفت یا مثلا وزارت خارجه گفت؟ خب چرا شما این نشست‌های مطبوعاتی را در دوام 1 ماه، خب حداقل اگر از روی پلان کار میکنید، چون عقل شما، فهمیش شما به این طور نیست و اجازت هم ندارد که یک وزیر به اجازت پرزیدنت یا به سفارش پرزیدنت خودش بیاد لازم داند یک نشست مطبوعاتی برگزار کند و رسانه‌ها را دعوت کند، با رسانه‌ها صحبت کند. نه، اینا باید حتما پرزیدنت پلان کند، سفارش بدهد، روز را معلوم کند، احتمال که این روز را دستگاه پرزیدنت معین میکند و همه وزارت‌ها نه با خواهش خودشان، ما نه با درخواست جامعه و روزنامه‌نگاران، بلکه با سفارش امام علی رحمان یا دستگاه او نشست مطبوعاتی برگزار میکنند. خب اما این مسئله یک طرف خوبی هم دارد. یکم اینکه ماهیت همین دولت و کشور و حکومت را نشان میدهد که تاجیکستان ما در دست چه کسان است و اینها اصلا دولت داری را چگونه میفهمند. دوم اینکه در همین نشست‌های مطبوعاتی، چون اینا تقریبا در 1 روز برگزار میشود
و خب بشر دیگه همه چی رو کنترل کردن نمیتونه. گاه یک زید و نقیض‌ها در صحبت‌های وزیرها می شود و معلوم می شود که در اونجا یک هماهنگی نیست. اینا هم یک کماند کار نمیکنن. اینها وزارتخانه‌های مستقل نیستند. اینا سیاست یگانه دولتی ندارند. هر وزارت به خودش یک سیاست دارد، حتی وزارت‌هایی که در یک پرونده داخل هستند. برای مثال وقتی که وزیر داخله میگوید که امرالدین علاوت‌شویف با پای خودش آمد به تاجیکستان، مثل که محمدرضا اسکندرов آمده بود، مثل که زید سعیدov آمده بود، مثل که عزت امان آمده بود، یا شرافالدین گدایف با پای خود بلیط گرفت راست به زندان رفت. یعنی این به گفت دوستان فیلم های هندی که وزارت داخله تولید میکند در استودیوی گالیوودی خودش، مثل بالیوود یا گالیوود شده است. اینا میاد میگه که علاوت‌شویف با پای خودش آمد چون پرونده داشت، ما در فرورداد رو گرفتیم حبس کردیم. پروکراتور جنرالی که این نشست مطبوعاتی اگر یک روز بعد، دو روز بعد، یک ماه بعد برگزار میشد، او حداقل میفهمید که اون دوستش، همکارش در وزارت داخله چه احمقی کرده است و چه افسانه و سفسطه بافته است. حداقل برای سفید کردن او یا برای دروغ نبرآوردن او، برای حکومت رو متهم نکردن و خجالت نکردن، میگم که خب این دروغ گفته ایستاده است، لیکن من مجبورم که دروغی رو راست کنم. همچون آب سفید کنک بیاد بگید که بله اون با پای خودش آمده بود، ما پرونده داشتیم حبسش کردیم. پروکرور جنرالی میگه که نه، ما در یک همکاری و هماهنگی با مقامات روسیه از ما درخواست کردیم، مقامات روسیه رو حبس کردن و به تاجیکستان اکسترادیسیون یا دپورت کردن و ما در اینجا رو حبس کردیم. یعنی آنچه که پروکرور گفت 100% مخالفت داشت با وزیر داخلی و این حالتها خیلی زیاد تکرار میشه و این بیانگری آن است که حکومت در مجموع دروغ میگه، یا پروکرور جنرالی دروغ میگه یا وزیر داخله. اگر کدامش هم که دروغ میگه، این دیگه حکومت دروغ گفته ایستاده است و این دروغ گفتن برای حکومت یک امر عادی، یک کار روزمره و یک کاری هست. یک مسئله را میگن بعضا دروغ که اصلا نمیچسبد، هیچ چسبایش ندارد. برای مثال مسئله این دروغی که وزیر داخله گفت یا پروکرور گفت، میشود گفت که حداقل یکیش راست گفت یکیش دروغ. حالا خودشان با گفت خودشان رزبار کنن که بین خود که کی راست گفت و کی دروغ. اما وقتی که در نشست مطبوعاتی وزارت کارهای داخلی، وزارت داخلی میگه که در تاجیکستان در این مدت 4 عملیات تروریستی پیشگیری کرده شد که 2 تای آن را پیمان ملی تاجیکستان دقت در همکاری با داعش میخواستند که در تاجیکستان عملیات تروریستی را عملی کنند. خب من نمیدونم چند درصدی در تالار بودگی ها از اون میلیسیونرها، از روزنامه‌نگاران به این سفسطه باور کردن، من نمیدونم. به نظرم حتی خود رمضان رحیمزاده و این حرفای دامادش باور نداشت، وگرنه این دروغ را خودش میگفت. اما چون نخواست در یک نشست مطبوعاتی چند دروغ پی هم بگه، یک دروغ را گذاشت به دامادش، گفت خب این دروغ را تو بگه، اگر که مردم باور نکرد یا تنقید کرد، رد کرد، پس حرفی تو رو رد کردن، حرفی مرا نید. یعنی موقعش این است که چرا همه دروغ رو باید من بگم؟ باید این دروغ رو یک قسمش رو من بگم، یک قسمش رو یکیموف، یک قسمش رو پروکرور، یک قسم دیگر رو دیگر کارمندان. اما بالاخره در یک نشست مطبوعاتی همه یک بار چند دروغ شد و یکی دیگرش همین است که گویا پیمان ملی تاجیکستان 2 حادثه تروریستی را به نقشه داشته است و اینها کشف کردن، پیشگیری کردن. سوال ما این است که این حادثه‌های تروریستی رو شما کی کشف کردید که جامعه بی‌خبر ماند؟ یعنی چرا شما منتظر شدید مگر یک عمل تروریستی برای تاجیکستان یک چاینوشی است یا یک خلاپوش که میکفد یا نمیدونم یگان سیمی ترالبوس ویران میشود که اهمیت استراتژی و دولتی ندارد و شما آن را 6 ماه پنهان می‌دارید. بعد یک وزیر از دامادش میپرسد که خب گفتن چی گپ شد در این وقت؟ اون میگه که ما 2 عمل تروریستی رو پیشگیری کردیم که پیمان ملی تاجیکستان در همکاری با داعش
راه اندازی میکردن و این گویا که درباره کدام یک نمیدونم سیگار کشی کدام کودک در مکتب صحبت کرده باشد. شما میدونید عملیات تروریستی یعنی چی؟ یعنی عملیات تروریستی انسان کشته می شود. اگر این حادثه انجام میشد خدای نکرده یک جا میترک کرد، شما چرا در وقتش این رو با مردم نمیگید؟ آشکار نمیکردید کی را دستگیر کردید؟ چگونه اون نماینده پیمان ملی تاجیکستان بود؟ از کی سفارش گرفت؟ یعنی شما اصلا میدونید این دروغتون به چی مانند شده ایستاده است؟ یعنی تا اون مقدار دروغ گفتید که حتی درباره حادثه تروریستی صحبت کردن برای شما مثل آن که یک نازفروش را یا یک پیرزنی را که در اونجا غیر قانونی چیز سودا میکرد بازداشت کرده درباره اون گپ زده ایستادید. این مناسبت شما با جامعه است، این مناسبت شما با دولت است، با مردم است، این مناسبت شما با مسئله مبارزه با تروریسم است. برای شما چه نکته مهم که پیمان ملی یا اپوزیسیون را به یک کار متهم کردن. در این بین 6 ماه هیچ کاری نیفتید علیه اپوزیسیون، علیه پیمان ملی، نهضت یا دیگر گروه ها. بعد یکی در یادش ممکن در همون ساعت به یادش یا فکر کرد که الان چی بگویم. حالا از اون پرسیده شد که در این بین چی گذشت، چون عادت کردن درباره پیمان و نهضت و درباره تروریسم اینا گپ زدن، یک بار از زبانش برای میگه که ما 2 عملی تروریستی رو پیشگیری کردیم. میتونید در همونجا یک بار 5 تا بگوید، میتونید 10 تا بگوید. نه یک کس پیش روی او را میگیرد، نه یک کس در همون تالار از روزنامه‌نگاران میپرسد که خب شما میگید 2 عملی تروریستی رو پیشگیری کردید، جناب شادی یا شادی است نامش، کیا بودن، کدام روز بود، در کجا بودین، چرا ما را پیشتر خبر نکردید، چرا جامعه را آگاه نمیکنید جامعه در جریان باشد؟ شما بالاخره برای جامعه خدمت میکنید یا برای کی؟ ولی متاسفانه هیچ کس در اون تالار نمیپرسد، سوال علاوه‌ای نمیدید که خب چرا او را به اصطلاح مثل خارجی‌ها، روزنامه‌نگاران خارجی استنتاج نمیکنند که خب این جمله را گفته، جمله بعدیش چی است؟ ولی چون وزیر اطرافیانش و حکومت میدوند که دیگر هیچ کس جرأت سوال علاوه‌ای دادن نمیکند، یا حتی اگر سوال هم بدهند وزیر یا اون صحبت کننده به یک شکل جواب میگیرد که میگه همین قدر کافی است، من از اینجا صحبت نمیکنم. اما سوال دیوم این است در وابستگی به همین موضوع که پیمان ملی تاجیکستان با داعش در مسئله این عملی کردن عملیات تروریستی همکاری میکرده است. بالاخره به این مسئله شما روشنی نانداختید که ما با داعش سفارش دادیم که این کار انجام بده یا داعش با ما سفارش داد؟ اصلا کی سفارش کی رو انجام میداد؟ یعنی من را میخوام خودم بدونم که بالاخره ما در اطاعت داعش هم یا داعش خلیفه بغدادی یا مرده از زنده است نمیدونم در اطاعت ما هست. شما اصلا میدونید چی میگید؟ پیمان ملی تاجیکستان، نهضت اسلامی تاجیکستان، داعش فرق از کجا تا کجا است؟ همین داعش و دیگر گروه‌های تروریستی معروف کمش 10 مرتبه حکم قتل من را صادر کردند. صدها مرتبه من را کافر و مرتد و حالا واجب القتل اعلام کردند. بعد شما این افسانه رو برای کی میگید که اینا بعد می آمدن سفارش ما رو اجرا میکردن یا ما سفارش اونها رو اجرا میکردیم؟ هر یک این رو یک بار تحلیل میکنید، یک بار رسانه ها رو میخونید، میبینید، یا اصلا فکر میکنید که در اون تالار اون روزنامه‌نگاران، کارشناسا همه معذرت میخواهم به عقل و گاو و گوساله هستند که این حرفای شما رو نمیشنوند، تحلیل نمیکنند. متاسفانه هیچ کسی هم در اونجا جرئت نمیکنه یک بار از اینا بپرسد که شما چی سفسطه دارید میگید و این هیچ اینا رو به چالش نمیکشن. یعنی همه عادت کردن خب بگذار مادامی که حکومت پیمان ملی و نهضت رو گناهکار میکند ادامه هم افسانه است، ما هم وانمود میکنیم که باور کردیم، در اصل باور نداریم، اما چون مسئله نه اونقدر مهم است و حالا به ما ربطی ندارد، خب یک وزیر یک حرکت سیاسی رو متهم کرد، تمام دیگر. اما نه، این برای جامعه عاقبت دارد. همدیاران عزیز، بخصوص کارشناسان، روزنامه‌نگاران، وقتی که شما اجازت میدید که یک وزیر تا این حد دروغ میگه، این به احترامی نسبت شما هم هست، نسبت جامعه هست، نسبت کسب شما هم هست، نسبت همه هست. ما نمیگیم که نه حتما شما طرف ما رو بگیرید، نه، اصلا وظیفه روزنامه‌نگار بی‌طرف بودن و
با انصافانه رفتار کردن است و از همه مهمش حرفه‌ای تخصصی کار کردن. وقتی یک نفر چی من باشم، اگر من آمدم یا حرفی دروغ یا شبهناک به دلیل گپ زدم، باید به سوالهای لاگی جواب بگیرم و اگر وزیر هم باشد، پرزیدنت هم باشد. بنابر همین همدیاران عزیز، من این را یک کمی با تفصیل گفته ایستادم تا اینکه ما شما درک کنیم که با چه مصیبت روبرو هستیم. و از همه بدترش شما تصور کنید که نشست مطبوعاتی نیست که وزارت‌های قدرتی تاجیکستان ملت تاجیک رو به تروریسم و به اکستریمیسم متهم نکنند. ببینید، سخن سری پیمان ملی، نهضت یا دیگر گروه اپوزیسیونی نمیرود که ما شما فکر کنیم که خب اگر تروریسم به تروریسم متهم میکند، خب یک اپوزیسیون رو کرده است. با ما چی؟ نه، حکومت تاجیکستان در سراسر دنیا، در روسیه همه مهاجرین تاجیک را همچون اکستریمیست و تروریست معرفی میکنند. چرا در روسیه میلیتسیای روسیه، مقامات روسیه ماه نیست که یک نفر، دو نفر، 10 نفر بچه تاجیک را تهمت نکنن، یک پاترون میگذارن، یک مواد مخدر میگذارن، یک کتابی میگذارن در اونجا، عکس میگیرن، نوار میبردارن که فلان تاجیک رو ما گرفتیم، این میخواست یک جا رو مترو بیتر کند یا یک عملیات تروریستی انجام میده. اونا هم دقیقاً یا با نواکه مقامات تاجیکستان یا مثل مقامات تاجیکستان برای پلان، برای نشان دادن خود همچون مبارزه با تروریسم، برای گزارش رادیکالش که اونها کار میکنن. اما عجیبش این است که حالا آفرین مقامات روسیه، مقامات روسیه یگان روس را برای تروریسم، اکستریمیسم متهم نمیکنند. یک جنایتکار را بازداشت میکند، حتی جنایت هم کرده باشد نمیگوید که این اکستریمیستی مسیحی است، یا در اروپا هم همین است، نمیگوید که این اکستریمیست روس است. نه، وقتی که یک تاجیک را، یک آسیایی را بازداشت میکنند، بعد میگن که این اکستریمیست است، تروریست است، این اکستریمیست اسلامی است و غیره ها کذا. خب اون برای ملت خودش را حمایت میکند، پاک میسازد، اما تاجیک دیگر را گناهکار میکند. اما شما تاجیکان، شما مقامات تاجیکستان بگفتی اون مردم معذرت میخوام، شما رو چی بلا زده است که خودتون میاد ملت تاجیک را متهم به تروریسم میکنید؟ بیا در تاجیکستان ما که ماشین استحصال نمیکنیم، سمالیات استحصال نمیکنیم، پاییز نمیکنیم، کامپیوتر رو حتی یک دندانکاوک و ناخنگیرک هم شما استحصال نمیکنید. تاجیکستان و ملت تاجیک فقط تروریست استحصال میکنند. تمام دنیا تاجیکستان رو با تکنولوژی پیشرفته تامین کرده است. گویا تاجیکستان اکستریمیست و تروریست تولید میکنه، تمام دنیا رو با تروریسم تامین میکنه. در آلمان یک تاجیک رو میخوابن، یک هفته نگه میدارن، بعد مقامات آلمان جواب میدن، میگن ما چند تاجیک رو با اتهام تروریستی قبیلیم. برای چی؟ برای اینکه پروکراتور تاجیکستان، وزارت کارهای داخلی تاجیکستان یک رویخط 3000 نفره رو میفرستد به آلمان، به پولشا، به استریا، به فرانسه، به روسیه، به ترکیه، به تمام دنیا که اینا تروریست هستند. یعنی روی خط تروریستای تاجیکستان از نگاه حکومت از روی خط مواد و مواد استحصالی تاجیکستان بیشتر است. تمام دولت‌های دنیا اگر روی خط مواد استحصالی را ببینید، از ماشین و خوراکه و از لباس به چند میلیون نامگو میرسد. تولید تروریست 1 دانه، 2 دانه، حد اکثر 10 دانه. تاجیکستان استحصالات نال، زراعت نال، جای کاری نال، فقط یگانه روی خطی که چند صد هزار هست تروریست، اکستریمیست و یک پرزیدنت دارد، یک پیشوا، یک ملت از اول تا آخرش تروریست. شما میدونید جناب رمضان رحیمزاده یتیم و حالا من دیگر رحمانوف رو نمیگم چون با رحمانوف صحبت کردن دیگه معنی ندارد، یعنی اون دیگر کور و گنگ و کار شدگی و حالا معلوم نیست به چی مشغول است. ولی شما یک تا اکادمیک، یک تا دیگر از شاعر، خب شما اون هنر شاعری را برای ایجاد این فیلم ها و افسانه هایی که برای این استفاده نکنید. شما جناب رحیمزاده اگر کمتر اهل ایجادیات هستید، شما فکر کنید که من چیکار کنم ملت تاجیک را در چشم جهانیان یک ملت معتدل، سازنده، با عقل و با فرهنگ معرفی کنم، نه همچین یک ملت تروریست که
هر سال شما دهات عملیات تروریستی را پیشگیری میکنید و هر سال روی خط چند هزاره تروریستان رو به خارج میفرستید. خب یکی شما اکادمیک سیاست شناس، حالا گویا بنام صاحب چند کتاب، خب چرا شما این کار رو میکنید؟ من این را تحقیر ملت، این را پس زدن ملت و این را حتی خیانت ملی میدانم که مقامات دولتی تاجیکستان کارشان فقط تهمت کردن ملت است در سراسر دنیا. من بعد این صحبت ها من امید دارم و باور کنه ندارم، ولی امید دارم که در نشست مطبوعاتی بعدی حداقل به نظر میگیرید که دیگر ملت رو تهمت نکنید. اگر دلیل داره زیدی کبیری زیدی پیمان، بسیار خوب، آفرینتون، بیارید دلیلتون رو نشون بدید، آشکار کنید، بگید محیدین کبیری در فلان تاریخ با فلانی سفارش داد، فلانی رو گفت که در فلان جا فلان عملیات رو انجام بده. انا این فکت، انا این رقم، انا این آواز، انا این امضا. خب وقتی که نداره چرا افسانه میگفته؟ بله شما یک مرتبه این کار رو کردنی شده. یادتون باشه 3 سال پیش بود یا 4 سال پیش یک نفر از روسیه، یک نفری که 100% آدمی شما هست، با شما همکاری میکند، این رو مقامات اروپایی هم درک کردن و دیپورتش کردن به تاجیکستان و ایشان به من از روسیه زنگ زد، به من به نفران ما در همکاران ما یاوران، خب چون ما را میشناخت پیشتر در اونجا، خب سلام علیکم، از استاد فلانی خواهش داریم، چی هست؟ من برای آنکه اروپا رفته بتوانم پناهندگی بگیرم باید یک دلیل داشته باشم. من الان در روسیه هستم و میخوام به اروپا بروم و به من کمک کنند. خب چی کمک کنیم؟ باید که استاد به من این جمله ها را SMS کنند از رقم خودش، یعنی تا این درجه اون احمقی را ببینید. از من خواهش میکند که من دقیقا همین جمله ها را با او SMS کنم از رقم خودم، تا اینکه این جمله های نوشته من برای او اثبات میکند که در مرز یا در مقامات اروپایی در هر جای دیگر اثبات کند که او اعضای ما هست و باید پناهندگی بگیرد. و من گفتم این آدم اعضای ما نیست، من چرا این جمله را بنویسم؟ خب گفتم اگر بسیار کمک کردن میخواهید خودتون. گفت نه، میخواهد که خود شما این کار را انجام بدید. برای چی؟ برای چی این جمله ها را؟ این یاردمچی گفت نمیدونم. بعد من جمله ها رو میخوانم، معنیش چی است؟ یعنی من خواهش کرده هستم از این آدم که، از این نفر که شما هیچ کجا سفر نکنید، در همون روسیه باقی بمانید در سن پترزبورگ، چون که شما بعدی در دوام 3 ماه برای ما اونجا برای یک کار بسیار مهم لازم هستید. این کار مهم بسیار مهم. من گفتم که ببخشید من با شما هیچ کار ندارم در اونجا. میخواهید برگردید تاجیکستان، میخواهید اروپا، میخواهید در روسیه مونید، با من چه ربط داره؟ نه التماس اگر شما ما رو کمک کردن بخواهید و من تحت فشارم و باید این رو بنویسید. بعد ما تحقیق کردیم از طریق دوستان و همکاران و بعضی آشناها که این آدم چی میخواهد و چی کار است. گفت که این آدم رو فرستادن برای اینکه در اینجا این با مقامات تاجیک همکاری میکند و میخواهند در چشم روسا نشان بدهند که نهضت اسلامی تاجیکستان، اون وقت هنوز پیمان تشکیل نشده بود، نهضت اسلامی تاجیکستان در روسیه یک عملیات تروریستی را انجام دادنی هست. حالا شما که نهضت رو تروریست نمیدونید، قبول ندارید، این دلیل ما رهبر نهضت به این اعضای نهضت یک SMS فرستاده است با این مضمون، با این متن، و اینکه همکار خودشون رو میگیرن به مقامات روسی ترجمه میکنن میدن، برای مقامات روسیه فکر میشود که رهبر نهضت اسلامی تاجیکستان به این اعضاش یا طرفدارش سپارش داده است که در این سن پترزبورگ یک کاری مهم است، همونجا باید باشه. این کاری مهم چی است؟ در یک خانه میگذارن چند تا مواد مخدر یا مواد منفجر یا سلاح، بعد میگن که ما رو بازداشت کردیم، من این فکت رقم نهضت اسلامی تاجیکستان اعلام میشه تروریست. ما این سناریوهای حالا گالیوودی شما را جناب رمضان رحیمزاده یتیموف پیشتر میدونید، بله شما ایجادکار هستید ولی بازم خیلی بد ایجاد میکنید، خیلی بی‌هنرانه. بله در بعضی کارها هنری خوب داره، تهمت تاجیک، ملت تاجیک رو سرکوب کردن، زندانی کردن، تهمت کردن، اما حتی در کارهای عملیات‌های اپراتیو خودتون هم متاسفانه هنری خوب ندارید. بنابر همین بس کنید این ملت رو تهمت کردن، نهضت رو تروریست، پیمان رو تروریست، گروه 24 حال نمیدونم تمام گروه ها و سازمان ها و مهاجرین رو تروریست اعلام کردن. اکنون امید دارم که بعد این شرمندگی ها، بعد این صحبت ها
حداقل در نشست‌های مطبوعاتی دیگر یک کمی با ادبانه‌تر، با فکت و دلیل این طرف اون طرف رو نگاه کنید که مردم دیگر گاه و گوساله نیست که شما را اجازه بیدید هر افسانه‌ای که می‌خواهید بگیرید و بکنید. و در مجموع حالا من صحبت رو درباره نشست‌های مطبوعاتی طولانی نمی‌کنم. رئیس سود عالیش هم که وزارت عدلیه‌اش حتی خبر ندارد که محمد علی حیط رو برای چی از ملاقات با خویشاوندان محروم کردن. میگه من نمیدونم. پس یگان گناه کرده است. و گناه وی چی است؟ مگر همین هم سری دولتی است که شما با مردم بگید که محمد علی حیط مثلا یک نفر رو زد، یگان قاعده رو بیان کرد. محمد علی حیطی که هیچ کس یاد ندارد که یگان قانون، یگان آداب رفتار رو بیان کرده باشد. کسی محمد علی حیط رو بشناسد، حالا چی ما هم حزبی هایش چی همکارانش در حکومت کار کردگی بود، رئیس رادیوی تاجیکستان بود، در زمان شوروی افسر بلند رتبه گریو رزویدکه شوروی بود در افغانستان. هر خیلی آدمی قانون شکن و تصادفی و آدمی بی‌پروا رو در رزویدکه شوروی نمیگرفتن اون خیلی و مسئول نبود که با احمد شاه مسعود باید او کار کند. یعنی شما میخواید بگید که محمد علی حیط در زندان قانون رو بیان کرد، قاعده رو بیان کرد؟ نه، چون دلیل نداره وزیر عدلیه خودش رو به نادانی میزند که ما خبر نداریم، شاید اون قانون رو بیان کرده باشه. دفعه بعدی که اومدید وزیر عدلیه محترم، حالا نامتون نمیدونم چی است، معذرت، ولی آمدی انیخ کن که محمد علی حیط چه قانون رو بیان کرد، چه قاعده رو باید مردم بدونن. اگر نگفتید پس بدونید که این دروغ است، یه تهمت کرده دروغ. البته امید دارم که به زودی این ملاقات رو با خویشاوندانش برگزار خواهید کرد. شما اصلا یک بار فکر میکنید که یک زندانی 6 ماه هیچ کس رو نبیند، ولی یک انسان رو با تهمت زندانی کرده، حداقل انسانوار رفتار کنید، حداقل قانون خودتان رو رعایت کنید. اولش که در دنیا غیر از کره شمالی دیگر یگان کشور نیست که مدت 6 ماه به زندانی اجازه ندهد که با نزدیکانش ملاقات کند، اونم پس شیشه با تلفن. دیومش شاید در کره شمالی هم نباشد که یک نفر رو حالا برای محمد علی حیط الکی 1 سال میشود اگر نبیند در این مدت. خب شما تا کی این کار انجام میدید؟ در نشست مطبوعاتی رئیس سود عالی، یعنی باز هم شما تصور کنید میگه که ما 2 پرونده بیشتر در این سال از سالهای قبلی حکمی سفید گرفت. یعنی متهم کسی را که متهم میکردن در سودهای تاجیکستان این سال 2 پرونده بیشتر، یعنی 8 پرونده یا 10 پرونده از یک چند صد هزار یا 100 و چند هزار یادم نیست، 140,000 گفتن یا 41,000 پرونده اونجا صدا داد. حالا بگذار 40,000 پرونده رو بررسی کردن، 10 پرونده حکمی سفید گرفته است. شما تصور میکنید یعنی در جهان شاید تاجیکستان یگانه کشور باشد که پرونده به دادگاه رفت 99% اون متهم حکم میگیرد یا جریمه میشود یا حکم میگیرد. در دنیا در کشورهای دموکراتی در اونجا که قانون رعایت میشود فائز بیکار کردن دعوای پروکراتور و یا میلیسیا و سفید کردن متهم شونده خیلی بالا است، 40%، 30%، گاه 50% بیشتر. در کشورهای پس شوروی چون ما از اون سیستم پیشینه ضرب و لط و با شکنجه بیانات گرفتن اعتراف گرفتن رو داره، این فائز کمتر می شود، مثلا 10% سفید می شود. اما در تاجیکستان 0 از 5% هم سفید نمی شود. برای چی؟ برای که اگر نسبت تو پرونده کشاندن هر شهروند یا با زوری یا با شکنجه یا با فریب یا با تهمت بالای اون پرونده اون گفته پروکرور و میلیسا رو دایر میکنن، ثابت میکنن در ناخونن و تو رو متهم میکنن. حالا من نمیدونم اون 10 نفر خوشبخت کی باشن که سود تاجیکستان آنها رو سفید کرده باشد و پروکرور گفته باشد که نه حرف شما دعوای شما درست نیست. من باور دارم که این آدم با پول کلان خودش رو رها کرده است، هر کسی باشد، یا یگان خویش و تبار یگان منصبدار است. یک شهروندی عادی محترم جناب شاهیان، شما انسانی بدی نیستید همچون انسان، اما در یک سیستم بسیار بد کار میکنید
و خود را بدنام کرده اید که صلح‌های زیرتابع شما در جهان از همه پایین‌تر حکم سفید میگن. در نشست مطبوعاتی بعدی خواهش میکنم برای اینکه حرف ما را دروغ بگید که کبیری دروغ میگه، یک آمار بیارید که در جهان این فایز چقدر است. اگر 5 یا 10 کشور را یافتید پیدا کردید که آمارش از ما بیشتر هست، من میگم بله خب من در اینجا کمتر اشتباه کردم، اما من میترسم که ما در جمله همون 10 کشور شاید 5 کشور باشیم که از همه بیشتر حکم دادگاهی به نفع پروکورور و به نفع میلیسیا میشه. بنابر همین واقعا این نشست‌های مطبوعاتی که برگزار میشد درباره آن ساعت‌ها صحبت کردم. همونطوری که من پیام پرزیدنت تاجیکستان جناب امامعلی رحمان رو یک برنامه مخصوص کردم تحلیل کردم، میتوانم ساعت‌ها در این باره تحلیل کنم، اما هم وقت شما رو بیشتر نمیخوام بگیرم و هم مسائل دیگری هست. حالا چند دقیقه دیگر من درباره چند موضوع دیگر صحبت میکنم. چرا در همین نشست مطبوعاتی یک جمله هم درباره اسفر صدا نداد، درباره مسائل مرزی بین قرقیزستان و تاجیکستان؟ این برای من خیلی تعجب بود. شاید مردم تاجیک هم فکر کنن، مردم حق دارن بدونن که چرا وزارت‌های قدرتی به مردم گزارش نمیدن، چرا تشریف میاد در نزد پارلمان قرقیزستان برآمد میکند به دپوتات‌ها معلومات رو میدهد، بعد از بینای پارلمان میبراید به ژورنالیستان نشست مطبوعاتی برگزار میکند. رئیس امنیتی قرقیزستان جناب یتیموف، شما خودتون رو پنهان کرده اید، نمیدونم یک شخصی ملائکه غیر دستنارس ساخته اید از خود، نه نشست مطبوعاتی برگزار میکنید، نه به مردم گزارش میدید، نه به رسانه‌ها، و بیا شما یک انسان بسیار مهم به اصطلاح سوپر وجنی هستید که بعد از رحمان باید که شما نشست مطبوعاتی برگزار نکنید و هر جمله‌ای که شما میگید سری دولتی است. شما تا کی این فریب مردم رو فریب میکنید؟ تشریف همکار شما هست، نترسیده مرد برین اگر که اشتباه میکند در حق مردم تاجیک، در حق مردم اسفره و واروغ ظلم میکند، اما در پیش ملت خودش میاد در پارلمان سخنرانی میکند و دپوتات‌ها، چون دپوتات‌های قرقیز دپوتات مستقلن، پارلمانش مستقل است، مردمی هست، پارلمان تاجیک یک مرتبه جرأت نمیکند وزیر کارهای داخلی یا رئیس کمیته امنیت دولتی رو دعوت کند بگوید که خب با ما بفهمون که چی گپ است در اونجا، چون باید از رحمانوف اجازت بگیرن یا رحمانوف سفارش بدهد. تشریف برآمد میکند، آشکار میگوید که ما یک وجب زمین هم گذشت نخواهیم کرد و واروغ انکلاو باقی خواهد ماند، راه را در خودمون میسازیم و تاجیکان برای گذشتن باید که اجازت بگیرن. یتیموف چی جواب دارد؟ یتیموف خاموش، ملت تاجیک باید نداند 2 نفری که در اونجا شهید شد هیچ کس جواب نمیگیرد. طرف قرقیزستان جشن گرفته ایستاده است با کمال آشکار بیانی و پررویی، حتی میگوید که تاجیکان درس ادب گرفتند، دیگر این اشتباه خود را تکرار نمیکنند. با یک آهنگ پیروزی جناب یتیموف میراد بادکن صحبت میکند، مردم نمیدونند در چه باره صحبت کرد، پروتکل چی هست، چرا به مردم گزارش نمیدهد و هیچ روزنامه‌نگار هم سوال نمیکند. من دیروز دوستان یک برنامه رو از یک بلاگر قرقیز فرستادم، با زبان قرقیزی است، من نفهمیدم، اما دیدم که نزدیک 500,000 میلیون در دوام یک روز اون رو دیده است با زبان قرقیزی. متوجه باشه دوستان، کدام بلاگر حکومتی تاجیکستان را یا که کسی که درباره قضیه مرز تاجیکستان گپ میزند، چه اپوزیسیون چه حکومتی را در یک روز 500,000 میلیون دیده است با زبان تاجیکی؟ نداریم. بعد دوستان را گفتم چی میگه اینا که ترجمه کرده کسی قرقیزی رو میفهمد، گفتن که در اینجا به مردم قرقیز شهر داده ایستاده است که تاشیوف و طرف قرقیزستان چی کمبودی کرده ایستادن. یعنی بلاگر مستقل قرقیز از داخل قرقیزستان، از آقسو، از واروغ، از خواجه اعلی و مردم قرقیز گزارش داده ایستاده است درباره اشتباه‌های تاشیوف، درباره اشتباه‌های حکومت تاجیکستان. اگرچه تاشیوف و حکومت تاجیکستان گفته است که ما پیروز شده ایستادیم، ما گذشت نمیکنیم، اما برای ملت قرقیز این کم است. حرفای تاشیوف و ادای تاشیوف هنوز کم است. بلاگر مستقل قرقیز تاشیوف را مجبور کرده ایستاده است با تنقیدش، با آشکار کردن کمبودی‌هایش، با جسارتش که
دفعه بعدی که با یتیم ملاقات کرد هوشیار باشد که ملت بیدار است، ملت از گریبانت میگیرد، پارلمان از گریبانت میگیرد. این گونه وزیر، این گونه رئیس کمیته دولتی امنیتی ملی هیچگاه گذشت نخواهد کرد. اما کی یتیم رو با چالش میکشد؟ کدام بلاگری تاجیک حالا با ما اپوزیسیون صحبت نمیکند؟ کدام روزنامه‌نگار تاجیک مثل اون میرود واروخ، آقسای و خواجه اعلی برآمد میکند میگه در این جای جناب یتیم خطا کرد، اشتباه کرد، درد مردم واروخ رو میشنود. اون قرقیز از مردم، از اهالی مصاحبه گرفته شدن که کاملا تنقید کرده شدن حکومت خودش رو. اگر یک اسفرگی، یک واروخی، یتیم رو، رحمان رو، حتی یک نچنی ملیت خودش رو تنقید کند، او را متهم به خیانت، به قانونشکنی، به اپوزیسیا، به پیمانی، به نهضتی میکنند و این بیچاره با 10,000 و 20,000 دلار هم خلاص نمیشه. این از دوستان عزیز که وزیران ما خاموشن، میترسن در نشست مطبوعاتی از اسفره و از واروخ گپ زنن، از شکستشون گپ زنن. بعد میان میگن که کبیری چرا در صحبت‌هایش پاتریوت نیست و مثلا طرف حکومت رو نمیگیرد، حکومت رو در این شب و روزهای دشوار پشتیبانی نمیکنم. من کجای شما رو پشتیبانی کنم؟ من از ملت، از مردم واروخ اسفره پشتیبانی میکنم، از مردمی که احساس کرده ایستادن که دیگر حکومت آنها در پشتشان نیست. اون انتوزیازم و اون روحیه بلندی که در کشمکش اول بود چند ماه پیش مردم واروخ، مردم چارکوه دلیرانه دفاع کردن و در پهلوی ارتش ملی ایستادن، دیگر اون روحیه رو امروز ما در مردم ندیده ایستادیم. برای چی؟ برای اینکه آنها دیدن که حکومت دیگر خیر رفتار کرده ایستاده است. یتیموف رفتارش دیگر است، رحمانوف رفتارش دیگر است. حتی در نشست مطبوعاتی به خاطر احترام واروخ، احترام اسفره، به خاطر یادبود اون دو شهید یک جمله درباره اون حادثه نمیگن. چه خیلی مردم واروخ، اسفره، اپوزیسیا، ملت به شما باور کنند؟ یعنی شما یک بار رفتار خود را همچنین مسئول دولتی نگاه کنید، قضاوت کنید، بعد بیاید ما را گناهکار کنید که کبیری تا چه حد پاتریوت است و تا چه حد طرف قرقیز است یا طرف تاجیکستان. ما وطن دوست بودیم، خواهیم ماند. ما هم فرزند این ملتیم، ما هم برای این ملت تلاش کرده شدیم. مثل مردم واروخ و اسفره ما هم فریب شما را خوردیم و خورده ایستادیم امروز. بنابر همین سبب اصلی خاموش بودن و صحبت نکردن درباره اسفره، درباره واروخ این دو چیز است. یکی بی احترامی نسبت ملت، یکی بی پروایی، بی احترامی، بی پروایی، اصلا گزارش دهنده نبودن در نزد ملت. این ملت کی است خودش که من بیام صحبت کنم؟ کی است که من درباره این مصیبت ملی گپ زنم؟ این یکی هست. دیگه‌ش این که شکست نمیخواد اعتراف کند که خب در اون مناقشه اول با جسارت و زوراوری مردم خودش یک پیشروی شد، ولی ما همون وقت گفته بودیم که ای مردم آگاه باشید که اینها این پیروزی شما را از دست خواهند داد. حالا می‌بینید منفعت‌های اقتصادیشون، ترسشون، اون کمپرامات‌هایی که طرف دیگر درباره قاچاق مواد سوخت و مواد مخدر و ده‌ها جنایت‌های اینها دارد، اینها را در بالای میز می‌گذارد، میگه خب ما این را داریم. تاشیف با صراحت صحبت می‌کند، یتیموف مجبور است که پنهانی خاموش بگردد، با ژورنالیست‌ها صحبت نمی‌کند. پس این سبب اساسی است که چرا در نشست مطبوعاتی موضوع واروخ، موضوع اسفره و اون دو شهید و مصیبت‌های ما صدا نداد. اما درباره بدخشان چی؟ درباره بدخشان، یعنی درباره خود ملت تاجیک، جزئی از تاجیکستان با دهان پور، محمد باقر جنایتکار، 300 و چند سلاح یافتیم از بدخشان، مردم بدخشان همش بیا مسلح، همش جنایتکار. درباره ملت خودمان، درباره تاجیکستان اینها گزارش مفصل میدن، درباره قرقیزستان نه، میترسن. اما ملت تاجیک را گناهکار کردن و جنایتکار دانستن و تروریست دادن، اینها ماشاءالله میبینی که دیگر با جسارت و با شجاعت و با دهان پر صحبت میکنن. و بیانگر آن است این رفتار حکومت، این که هنوز هم پس نسبت بدخشان، نسبت خاروخ چی طرح دارم. و من خواهش میکنم از ملت، تنها از بدخشانی ها نه، از تمام ملت خواهش میکنم که آگاه باشن، هوشیار باشن. همون طوری که یک ماه پیش اجازت ندادید که حکومت عملیاتش را نسبت
بر ضد خاروق اجرا کند اجازه ندهید که این طرح را که به یک روز دیگر گذاشتن، حالا چند دلیل دارد که برای چی این کار رو نکرده ایستادن و تاخیر گذاشته ایستادن. چند دلیل دارد. یکیش ترس ملت، چون دیدن که دیگر کلابی و زرافشانی و سغدی و حصاری و دوشنبگی در پهلوی بدخشانی ایستاد. همه آشکار گفتن. اپوزیسیون ایستاد، جامعه جهانی ایستاد. این یک سبب بود. حالا میخواهند باز پیمان را گناهکار کنند، دقت مردم را به سمت پیمان، به سمت عملیات تروریستی بکشانند و مردم را در یک حالت غفلت زدگی با اجازت خواجگان خارجیشان یک هجوم را با بالای مردم بدخشان انجام دادند. چرا میگم با اجازت خواجگان خارجی؟ این اصطلاح خود حکومتی است که نسبت ما میگیم و خواجگان خارجی کمک میکنند و فلان و بهمدان. الان دیگر مشخص شده است که کی خواجه خارجی دارد. خواجگان خارجی اجازت ندادند که این عملیات را رحمان در اون شب روز انجام دهد. صحبتی که با مسکو بعد از اون نشست اودکب، نشست آنلاینی برگزار شد، در اونجا دیگر شریکان گفتن که نه، همین قزاقستان و اوکراین و بلاروس برای ما الان بس. دیگر حالا در منطقه ما یک عملیات دیگر زیادتی است. ما یک مقدار قزاقستان آرام شود، مسئله اوکراین و بلاروس یک کمتر آرام شود، بعد می‌بینیم که به شما اجازه داده شود که در بدخشان عملیات بگذارد یا نه. دوم خواجه خارجی، دوم اجازه داده نشد. چین این شب و روزها المپیاد زمستانه برگزار میکند و شما میدونید که چهاربینی‌های بزرگ ورزشی سطح جهانی، چمپیونات جهان با فوتبال یا المپیادها، اینا چهاربینی‌های سطح جهانی هستند و معمولا سطح امنیت باید تا حد در جهان و منطقه تامین باشد که به این بازی‌ها خلل نرساند. بخصوص برای چین این مسئله خیلی مهم است و در صورتی که بعضی از کشورها بایکوت کردن، هیئت‌های رسمی نفرستادن، برای چین مهم است که در این شب و روز در منطقه در روزهای برگزار شده المپیاد زمستانی در چین، در کشورهای همسایه اون مسئله نباشد، چون که اگر در تاجیکستان عملیات باشد، این هم مرز چین است، میتواند تاثیر و وضعیت امنیتی داخلی چین باشد یا حداقل چین مجبور میشود در یک قسمت مرزهایش حالت آماده باش کند. تمام نیروهای امنیتی چین الان روانه شده است برای تامین امنیتی بازی‌های زمستانی المپیک. خب اونا گفتن که شما که دوستی ما هستید، حالا بعداً می‌بینیم. و این معنا ندارد که حکومت تاجیکستان یک حکومتی با عقل است و جسارت و شجاعت مردم خاروق را گذشت میکند، میبخشد. نه، برای امام علی رحمان هر کی جسارت دارد، شجاعت دارد، بلند و ناموس است، او دشمن است، او تروریست است. برای همین است که محمد باقر و دیگر جوانان بدخشانی را تروریست اعلام میکند، پرونده جنایتی باز کرده است. مادامی که پرونده جنایتی باز کرده است، پس معنای این را دارد که مسئله وقت است. حالا فردا، پس فردا، بعد المپیاد و بعد یک مدت دیگر که چراغ سبز را از خواجگان خارجی گرفت، این عملیات را با کمک و هماهنگی آنها شروع کردنی است. من امیدوارم که اگر دوستان چین و روس و دیگرها در سازمان‌های اودکب و شانگهای اگر یک کمی هم باشه صدای ملت تاجیک رو احترام میگذارن، گوش میکنن، این را به اینابت بگیرن. ما به طور آشکار و رسمی گفته ایستادیم که هر کسی که در عملیات‌های ضد مردم تاجیک حکومت امام علی رحمان را پشتیبانی میکند، بداند که این عملیات ضد ملت است. یعنی ملت تاجیک این را قبول نخواهد کرد. و اگر شما واقعا هم دوست ملت تاجیک هستید، مال مشکلات داخلیش رو ملت تاجیک خودش با خودش حل کند. حالا با قزاقستان نیرو فرستاده شد، کار قزاق‌ها است و کار کشورهای دیگر. اما ملت تاجیک قدرت و توان آن را دارد که خودش از خودش دفاع کند. ما نیاز به یگان نیروی خارجی نداریم. و اینجا من جای فرصت است برای پشتیبانی و تحسین کردن و آفرین گفتن و رهبریت ازبکستان که وقتی که لوکاشنکو گفت که ما باید با ازبکستان و تاجیکستان کمک کنیم، یعنی کمک کنیم حکومت‌ها رو که مردم خودشون رو سرکوب کنن، میرزیایف بلافاصله جواب داد که جناب لوکاشنکو شما مواظب وضعیت خودتان باشید، شما مشکلات داخلی خودتان رو حل کنید. ما ازبک‌ها داریم همونقدر عقل و فراست و قدرت که مشکلات خود را خودمون حل کنیم، نیاز به شما نداریم. اما رحمانوف نه تنها خاموش بود، بلکه گفت که لوکاشنکو درست میگه. لوکاشنکو گفت که رحمانوف را کمک کنید که فردا دیر میشود. یعنی ملتش فردا از گریبان رحمان میگیرد، مثل نظربایف.
با جای که رحمانوف اگر یک پرزیدنت واقعی مردمی قوی میبود میگفت جناب لوکاشنکو شما چی گفته ایستادید؟ من خودم با ملتم یگان مشکلی ندارم و ملتم از من پشتیبانی میکند. من نیاز ندارم که یک کسی خارجی بیاد مرا از ملتم حمایت کند. اما خاموش بود، بلکه باز گفت که ما باید همکاری کنیم و یکدیگر را کمک کنیم و من چند سال است از شما خواهش میکنم که با ما کمک کنید، ما را کمک نکرده ایستاده. بلکه یک طرز صحبت کرد که بله راست میگه، ولی این اصلا تحقیر ملت تاجیک است. یعنی شما گفتنی هستید جناب امامعلی رحمان که در ما برای نیروهای خارجی باز است. هر کسی که میخواهد در اینجا چین است، روسیه است، بلاروس است، حتی ممکن از سومالی و از موزامبیک هم فردا شما برای تاجیکستان ارتش دعوت کنید برای حمایت خودتون. یک ملت خودشناس، یک پرزیدنت مردمی واقعی این را تحمل نخواهد کرد. مثل میرزیایف میاد موقع میگیره. اما خب دیگر این بیانگری همین است که شما چگونه پرزیدنت حتی پیشوا اون طرف هستید. شما اصلا رفتارتون رفتار یک سروزیر نیست، رفتار یک وزیر نیست. چی رسد رفتارتون با پرزیدنت و چی رسد با پیشوا؟ وقتی که پیشوا گفته می شود، پیشوا اجازت نمیدهد که یک لوکاشنکو ملت تاجیک را تحقیر کند. بگوید که تاجیکستان ضعیف است، رحمانوف ضعیف است. خب کجا شد پیشواگی شما؟ شما برای 4 تاجیک کمبغل پیشوا هستید، برای 4 پیرزن و 4 اونگرد و چاپلوس. اما برای ملت تاجیک اثبات کرده که پیشوا نیستید. تیم بوله گفتی روسا برای جهان و این را لوکاشنکو اثبات کرد. یک بار لوکاشنکو اثبات کرد که شما چگونه حکومت گرفته، با پولمیا در دست از ازبکستان وارد شده. خودش گفت شما هم رد نکردید که با سلاح ازبکستان وارد دوشنبه شده، پایتخت کشور را با سلاح غصب کرده. دیگه بار گفت که رحمانوف هیچ کس است، پرزیدنت نیست، این پیشوا نیست، این اصلا خودش را از ملتش حمایت کرده نمیتونه. و این همه در نشست مطبوعاتی در صحبت‌های رسمی شما هست جناب امامعلی رحمان. برای همین من میگم که خودتون رو با این نشست‌های مطبوعاتی بار دیگر شرمنده نکنید. خب دوستان گرامی، کوتاه در یک مسئله دیگر صحبت میکنم، بعد نوبت رو به شما عزیزان میدیم. در این هفته گذشته یکی از فرزندان از پیوندان استاد مرحوم سید عبدالله نوری داملا نصرت‌الله زندانی شد و به حبس گرفتن که واقعا برای ما یک خبری هم ناخوشایند بود و هم شاک بود. چرا شاک بود؟ برای آنکه اولش که داملا نصرت‌الله، من این را ببینید خیلی آشکار و شفاف میگم، نه به خاطر کسی رو تعریف کردن و تنقید کردن. داملا نصرت‌الله یک عالم است، بسیار انسانی باسواد است، یک تاجر هست، من او رو میشناسم، پدرش رو رحمتی حاجی‌ها رو میشناختم، مثل پدرش یک انسانی مهمان دوستدار و انسانی بسیار خاکسار هست. اما از روزی که حزب نهضت اسلامی تاجیکستان فعالیتش را قطع کرد، این برادر و همین خانواده استاد نوری در داخل کشور فعالیتشان را در چارچوب حزب نهضت اسلامی تاجیکستان مثل همه اعضا قطع کردند. حتی اعضای خانواده استاد نوری در خارج هم، اونایی هم که در خارج هم، به خاطر آنکه شما حکومتدارای نامرد به انصاف و عهد شکن که با پدر اینها عهد پیمان کرده با استاد سید عبدالله نوری، اینها را اذیت نکنید، متهم نکنید، در خارج بودن هم با ما فعال نیستن، شرکت نمیکنن در چاره‌بینی ما، اصلا نیستن، وجود ندارن، از ترس شما، به خاطر آنکه شما مالکیت را نگیرید و به خاطر آنکه کار ضد این خانواده نکنید. اما این کمک نکرده ایستاده است. بخصوص داملا نصرت‌الله که تمام حرفای شما را رعایت میکرد و میکند هنوز هم. شما چرا این کار را کرده؟ و چه خاطر؟ من دو علت را میبینم. یکی برای ترساندن باقی مانده که مبادا دیگر فرزندان استاد نوری باز همراه نشوند و فعال نشوند در مبارزها، میخواد آنها را بترساند که من باور دارم این برعکس خواهد بود. از این بعد باور من این است اگر کردنی هم نباشند باید بکنند. اکنون دیگر وظیفه فرزندان استاد سید عبدالله نوری است که بیان در پهلوی برادران و خواهرانشان در اون حزبی که در اون حرکتی که قبلگاهشان تأسیس داده بود و مبارز بود و مبارزه بود و امروز فرزندان معنویش این مبارزه را دوام داده ایستادند، در پهلوی برادران باشند. چرا؟ چون این احتیاطکاری دیگر به درد نمیخورد است، کمک نمیکرد است. این حکومت نامرد است. من همه حکومتداران در نظر ندارم. وقتی حکومت میگم میدونید حکومت یعنی کی؟
خودی یک نفره که حکومت در اختیارش است. عهد رو شکست، پیمان رو شکست، صلح رو شکست، همه رو زندانی کرد. حتی با کسانی که میخواهند نشان بدهند که ما اصلا دیگر به اپوزیسیون ربط نداریم، با اونها دیگر ربط نداریم. و یکیش همین داملو نصرت‌الله بود که واقعا یک انسان شریف است، مثل همه اعضای خانواده، انسان‌های با ادب، با فرهنگ، بسیار مثل استاد سید عبدالله نوری احتیاطکار. و خب شما که استاد رو خوب میشناختید، چقدر یک انسان وزنی، صمیمی و با صبر بودن. فرزندانش هم میخیال، خیش و تبار هم میخیال، داملو نصرت‌الله هم میخیال بود. ولی چی فایده کرد؟ من میترسم که باز یکمان تهمت دیگر رو مثل که چند سال پیش بر بالایشان زدن که یا پرچم داعش را در چردک خانه داملو نصرت پیدا کردن در اون سالها که اینها میخواستن پرچم داعش رو در کجای در سرخوش ترکمنستان بزنن. عقل کی میگیرد که خانواده استاد سید عبدالله نوری پرچم داعش را در یک جایی که اصلا چی فایده دارد، مثل که در نارک پرچم رو ساختکاری کردن که خدا جایش رو جنت کنه، ملا قربان اون رو از کابینت نهضت پیدا کرد، یافت از تگ میزش یک پرچم رو ساختن در تگ میز داملو قربان پرتافتن که در اداره حزب نهضت او خودش یافت اون رو بود به اداره میلیشیا و نزد بود که از اداره من پرچم داعش رو یافتم. این رو کی گذاشتن؟ خودش گزارش داد، گفتن که پرونده خاموش شد و این حالا کار شما نیست، ما رو پیگیری میکنیم. خود میلیشیا گزارش نداد که در اون سال پرچم داعش رو در نارک از اداره حزب نهضت یافتن. برای چی؟ میخواستن تهمت کنن. اما ملا قربان خدا جونش رو جنت کنه، چون آدم هوشیار بود، این رو پیدا کرد و آشکار کرد، به ما خبر داد. من گفتم که برو به اداره میلیشیا مراجعه کن. وزارت کارهای داخلی تا امروز گزارش نداده است که پرچم داعش در اداره حزب نهضت اسلامی تاجیکستان پیدا شد. برای چی؟ برای کار خودشون بود، یا خودشون یا امنیت. گفتن خاموش باشید، ما این رو ارزیابی میکنیم. بعد با داملو نصرت این کارو کردن، بازم کارشون تیرشون خاک خورد. امروز بالاخره بودن بنده خدا رو زندانی کردن و خانواده بداد آمده است، میگن ما چیکار کنیم دیگر؟ این همه صبر و تحمل، این همه همکاری با حکومت نتیجه نمیگیرد. امروز تهمت میکنن آیا بپیوندیم به مبارزه، نپیوندیم. خب شما چیکار دارید میکنید با این رفتاراتون؟ این چی میخواید، چی پیام بفرستید به جامعه، به مردم، به جهان؟ خب حالا اتهام کردن که بیا داملو نصرت از خارج پول میگرفته. داملو نصرت‌الله که خودش تاجر است، دیگران رو کمک میکند. تا جای من خبر دارم، به من خبرهایی که میرسد، بسیاری از رئیس جماعت و رئیس کلخازها و مقامات ملی از همون میخورن، از خواجگی هوای میخورن. و آدم بی پول نیست، خودش آدمی دسترخواندار است، مهماندار است. انیخترش بود تا این روز اکنون همش رو اگر نگیرید، خدا کند که عقلتون داره تو جوابش دهید. ولی اگر جواب ندهید دیگر اون مثل دیگران زندانی خواهد شد. یعنی شما تا کی میخواید مردم رو تهمت کنید، مردم رو به یک مصیبت بیارید؟ یعنی چشم کی رو ترساندن میخواید؟ ملت دیگه از شما نمیترسن. مطمئن باشید ما که بر وقت دیگر نمیترسیم از شما، مبارزین بر وقت نمیترسن، اما خانواده استاد نوری دیگر نمیترسن. چرا دیگر از دست میدن؟ مالکیتشون رو حبس کرده، نه فروخته میتونن نه خریده میتونن. پسرشون حسین در اروپا گشت از در همینجا نمیتواند برگردد، صدها بلا رو بالای سرش آورده و تجارتشون رو گرفته، در نزد مشتریانشون قرضدارشون کرده. دیگر فرزندان در همینجا خاموش پراکنده. خب دیگر چی میخواید از این خانواده؟ چیکار کنن؟ این بار دیگر اثبات میکند ملت عزیزی دیگر فقط به خانواده استاد نوری دخل ندارد، به تمام ملت. صبر کردن، تحمل کردن، احتیاط کردن در برابر این حکومتداران امروزه، این جنایت نسبت خودتان هست، نسبت ملت هست، بر ضرر خودتان انجام میشه. ترحم بر پلنگ تیزدندان، ستمگاری بود بر گوسفندان. یعنی به این پلنگ تیزدندان که هر روز میخواد یک خون بچشد ترحم کردن، همون ستم به خود هم گوسفند است و با دیگر جانورهای بی‌ضرر و بی‌عیب است. بنابر همین من حالا بیشتر از این گفتن نمیتونم. فردا شنیدم که خانواده استاد دیگر مجبور شدن که دست به اعتراض بزنن، دست به میتینگ اینا بزنن. از همه دوستان، از همه کسانی که حرف ما رو میشنوند و
در همون اطراف ها هستن بیروان شرکت کنن کمک کنن، چون که این مصیبت تنها خانواده نیست، مصیبت همه ملت است، مصیبت همه مردم است، مصیبت صلح است، مصیبت وحدت ملی است. یعنی اون طرفداران رحمان میگن که امام علی رحمان صلح را نشکسته است، وحدت هنوز پابرجا هست، فقط یک طرف صلح، یک گروه خرد از صلح از روند وحدت ملی و صلح بیرون برآمد. بعضی ها میخواهند با همین شکل نشان بدهند. اکنون دیده ایستاده، یعنی کار به کجا رسیده است که دیگر آدمانی که کمترین رد دارن، حالا دامدار نصرت جیان استاد نوری بود، حتی فرزندش هم نیست، فقط یک مقدار پول داشت، یک تجارت داشت، خواجگی دهقانی داشت، یعنی یک آدم مستقل، کمتر پولدار، کمتر عقلدار، فرق ندارد اون نبیره استاد نوری هست، جیانش هست، فرزند هست، حتی دشمن استاد نوری هست. برای حکومت امام رحمان او دشمن است. باید در تاجیکستان آدم پولدار، مستقل، کله‌دار، دانشدار یا باید نباشد، یا اگر باشد هم در خدمت این نظام خانواده باشد. خب دوستان عزیز، دیگر گفتنی ها خیلی زیاد است، خیلی میخواهم صحبت کنم، اما وقت زیاد شما رو نگیرم. این دیگر رسا یک ساعت شد من صحبت مقدماتی داشتم و حالا دیگر نوبت به شماها. اگر سوال‌های باشد در خدمت هستیم، فقط بدون تحقیر و بدون رسیدن به کدام شخصیت. خب خواهش میکنیم از برادر بانوی چارکوه اینجا هست در خط، بفرمایید برادر. السلام علیکم. و علیکم السلام. استاد چه شما؟ تشکر برادر، فرمایید. شما خوبید ان شاء الله؟ سلامت باشید. همین استاد همه شما رو استاد میگه در واسط دو مصرع شعر نوشتگی همین میخوام خونم شما در. نه خواهش میکنم نخونید. این نه شعری وای نیست، این خیلی تعریفی نیست، این یک شعری وای است. اصلا حالا ببینید همین شعرخوانی و وصف و همین امام رحمان بس نیست. همین حالا شما من تنقید هم کنید، همین نام از شعر است، میگن که باز کبیری، همین چاپلوسای کبیری یا چاپلوسای پیمان بیاد. اگر اون شعر در وصف ملت داره من از گوش میکنم. همین وصف ملت، وصف همین استاد ایده، استاد برای شما استاد. استاد نوشتم این شب هر بی سواد استاد شد، بدتر از او شاگرد او، مجبور گشتم من کنون شاگردگام استادگام. سلامت باشه. انا همون یکی از همون بی سوادایی که استاد شد همون منم برادر. یعنی بسیار خوب گفتید. حالا منظورتون هر کی بود، همین ببینید واقعا همه دیگه استاد شد، هم استاد فلانی، استاد فلان، استاد. ما را در تاجیکستان وقتی که برادران وقتی که استاد کم بود استاد میگفتن، من خود میگفتم هر کسی که در هر کسی حق استادی دارن، اگر درس دادم بگذار استاد بگیر. اما وقتی که دیگر هم استاد شد، من خواهش کردم از برادرها که دیگر مرا برادر بگیر و همون بهترین عنوان و بالاترین همین برادری است. اما اگر خب کسی را درس دادم، در دانشگاه درس داده بودم یا در یگان محفل، در یگان درسه، اون در غایب اگر استاد بگیر مجلس، اما در حضور دیگر به نظرم خوب نیست. خب یه گفتنی داشته باشید بفرمایید، اگر نه نوبت رو برادر از واروخ میدیم. برادر واروخی بفرمایید. برادر واروخ. الو. بله بفرمایید. الو. بله. آواز هست؟ بله هست برادر، بفرمایید. برادر خاموش هستید، من مجبورم نوبت رو دیگر. کم ترتیبی از سوستک ایخ من بعد دیگر دقیقه بمانید یک بار. مایل فقط در خط بعد وارد شوید که بعد صحبت کنید، چون واروخ اولویت دارد. ما باید برادران واروخ، برادران دیگر میفهمند، باید نوبت رو زودتر بدیم. بله من نوبت رو به برادر عبدالله میدیم. بفرمایید برادر عبدالله. خب سلام علیکم و رحمت الله و برکاته و شما و بینندگان شما. خوب وضعیت وخیمه که در تاجیکستان های
هجوم قرقیزها از تلفاتی که از طرف تاجیکا شده گیا بعدا با برزم اما این حکومتدارای ما رفتیان سلطنت‌ها هم ارمیت بدخشان چی کردگیان چی میگم بدخشان زسده کردگیان محکم کردگیان به جایی که بیاین واروخ زمینی که زیر رزبار بگیم خیلی ادبی تاجیکشا زیر رزبار از زمینی که زیر رزبار از مقصد و چند گفتنی ها از استاد یکون که میگن وارو فروخته شده است دوم در همون زمینی که زیر بحث است قرقیزهای تاجیک نشینی که با پاسپورت های قرقیزی هستند با سیوم پرووکاتورهای هستند از طرف قرقیزستان که پرووکاتسیا کردستند جنگ داختستند این سخن برادرای مخالف فهمیدگیم که برادرایی که برنامه میکنن همه فهمیدگیم که پرووکاتورهای هستند که پرووکاتسیا کردستند جنگ داختستند ولی اگر نگاه کنی دو ماه تقریبا یک ماه پیش اروژیاش طرف قرقیزستان و اروژیای کلانش تمام تیاریش اکوبکنیاش یک دو ماه پیش بود یک دو ماه پیش مردم قرقیز خبر داشتن مردم آزادی گراجدانی عادی قرقیز خبر داشتن و چه مردم قرقیز خبر میکنن که نمیدونن آینده با جنگ میوره آینده جنگ شد ممکن بود ما پیش بریم از زمین اوستر با پیش بریم یکان زمینای دیگه شون بگیریم خیلی فکر در سرشون نیست امی مقصد هم گپو چی چاره‌جویی کنیم استاد که دیم بوره جنگ شده است بود طرف قرقیزستان هم گفته که این هجوم ما و در درس شده گیا این خنده یتیم همه یا حالت وخیمه که برزم این ارمیای ما در بدخشان قرار داره با جای بیاین زمینشون حفاظت کنن توصیه ها برای مردم سلامت باشه عبدالله. ببینید شما واقعا یک مسئله بسیار مهم رو برداشته. ببینید قرقیزستان همچون حکومت رفتار میکند. حکومت قرقیزستان یک حکومتی با گفت روسا نرمالی هست از طرف مردم انتخاب شده است برای 5 سال پارلمانش هم میخواد در پیش مردم گزارش میدهد اگر رفتار نادرست کرد مردم بادکند مردم سرحد از گریبان تاشیف و از گریبان جباروف میگیرد میدونه چیکار کند دو لگد میرد مثل باقیوف و مثل اتنبایف از قدرت پیش میکنند. خب اونا چیکار میکنن وقتی که نزاع سر شد میآیند میگن مردم نزد سرحدی قرقیز را خالی میکنن خانه ها را دیه ها را خالی میکنن و جای باقی میکشونن مردم ملکیشون را و در صف اول میارن ارتش را میمونن پلیسیا را میمونن نیروهای قدرتی را میمونن این معنی رو چی را دارن یک حکومت درست این خیلی رفتار میکنند که من اکنون می جنگم خانه شهروندم را ملکی را مالکیتش را جانش را با واسطه ارتشم حمایت میکنم و همین کار را کرد. وقتی که نزاع سر شد خبرها را خواندید که правительство Киргизстана эвакуирует граждан из приграничных районов, своих граждан. یعنی به یک منطقه 20 کیلومتر 30 کیلومتر دورتر میبرد خالی میکنه مردم را میگه که شما جانتون را حفظ میکنیم ما وظیفه ما ارتش پلیس امنیت حفظ جان مردم است با اون طرف ما خودمون میجنگیم. حکومت تاجیکستان چیکار میکنه ارتش رو راهی میکنه بدخشان ملت تاجیک را کشتن مردم اصفهان چارکو وارق را میگه که شما در خانه‌تون بیستید با بیل و کلنگ شما از زمین خانه‌تون دفاع کنید با اون طرف توپ و توپخانه و گرانتمیار داشت اون جنگ اول حاضر دیگه مردم به اصطلاح وارق و اصفهان و چارکو و خواجه علا باید که در صف پیش بیستد و از سربازان از ارتش ما و از رحمانوف دفاع کنند. فرق رو میبینید وقتی که طرف قرقیز میبیند که در صف یکم در درون قشلاق‌ها مردم ایستاده است اهالی ایستاده است سلاح هم ندارد خب با اون جنگ کردن کاری دشواری نیست حتی باز خدا رحم میخورد که همون 2 نفر شهید شدن اگر سلاح وزین استفاده برن دیگر خیلی تلفات میشد اما در اون طرفی مرز اونا زود خانه‌ها را خالی کردن.
این رفتار آن است که اونها با قدرت و با توانمندی میاد. همین است که پیروزی نصیب آنها گشت. رحمانov مردم رو میگه شما در صف اول بیستید، از خانه خود دفاع کنید. این ارتش رو من برای سرکوب کردن بدخشان و برای برزیدی ملت خودم استفاده میکنم. فرق در همین است برادر عبدالله. برای همین تعارض که حکومت نخواهد. استاد آخران سوال اگر اجازت باشه، خوب این چوراجویی کردن دولت قرقیزستان این سبب اون است که مرد حکومت چکی چوراجویی کنه، فکری او را کنه. بله بعدا باز یک شانسی دولت قرقیزستان همه استاد که از خبرها برآمده بسیاری شمتنگای قرقیزایی که در درون وطن خمونن پاسپورت همون لوی سرحدن پاسپورت قرقیزی کردیان، تاجیکی بدیان پاسپورت قرقیزی اوزی کردگیان. ایش هم شانس های ایش چی گفتن ممکنه در برادر عبدالله من حال صدا شما رو خاموش کنم. در این مسئله هم ما البته ضعف داره و این یک حالا چی بگم اینه یک خیانت دیگر همین است. یک شهروندی که ما در مرز ازبکستان، در مرز قرقیزستان، حتی من شنیدم که بعضی شهروندان ما در خارج که حکومت اینترنت رو قطع کرده است از سیم کارت ها و تلفن های طرف افغانستان استفاده کرده استادن. یعنی شهروندی تاجیکستان از دست حکومتش مجبور می شود که پاسپورت قرقیز بگیرد، سیم کارت قرقیز بگیرد، خریدش رو در طرف قرقیزستان کند و اقتصادیات قرقیزستان را کمک کند، از ازبکستان کند، حتی از افغانستان کند. سیم کارت افغانستان رو گرفتن معنیش چی است؟ معنیش رو که پولش رو در همون بیجت و در طالبان کمک میکنه. یک حکومت غیر مردمی این گونه رفتار میکنه که شهروندش مجبور میشود برای زندگی بهتر شهروندی یک کشور دیگر رو اختیار کند، انتخاب کند، پاسپورت یک کشور دیگر بگیرد و هیچ کس حق ندارد این شهروند رو بگوید که تو وطنت رو دوست نمیداری و تو خیانت کردی با پاسپورت تاجیکستان. نه، این حکومت است که خیانت کرد به این شهروند، به این گرجدنی خود که او مجبور شد شهروندی و پاسپورت کشور همسایه را بگیرد. و حکومت قرقیز خیلی عاقلانه رفتار کرده ایستاده است، سبکی میدهد با واسطه دموکراتیاش، آزادی بیانش، نرخ‌های پایان‌ترش که شهروندای در مرزهای تاجیکستان آهسته آهسته به سمت قرقیزستان میل کنن، پاسپورت بگیرن. بعد یک روز همون دعوایی که امروز سرش دعوا نیست، شهروندان تاجیک زندگی میکنن، فردا اکثریتش میشه از شهروند قرقیزستان، اونا دعوا میکنن که ما پاسپورت قرقیزی داریم میخوایم در حد قرقیزستان باشیم. خب بعد چیکار میکنیم؟ یعنی واقعا مصیبت بالای مصیبت است برادران عزیز. خود یک کدام یک تعیین رو ما باید بگیم. خب برادران زیاد در نوبت ایستادن، خواهش میکنم خیلی کوتاه. برادر عبدالله شما خب یک بار صحبت کردید، برادر رسول بفرمایید. خب برادر رسول هستید در خط؟ اگر نباشید حالا شاید دیرتر وارد شد شهزاد. سلام علیکم. علیکم السلام. امیدوارم خوب هستین. با تماشابینان با تمام شنوندگان سلام خود را میرسونم. من گفته بودم که شما محمد اقبال صدرالدین و چند دیگران با مانند من شاید حسین اشرف گویم چند سال هست که با تحقیر حکومت قانونی جمهوری تاجیکستان مشغول هستید و همیشه با دعوت عمومی برای غصب غیر قانونی حاکمیت میکنید و همیشه مردم رو با میتینگ ها دعوت میکنید و باز چنین میشمارید که گویا ما شما به گناه باشید و خیلی تاکید میکنید که ما چی گناه کردیم که ما رو تروریست اعلام میکنند. مگر همین عملهای شما این عملهای غیر قانونی نیست؟ این سوالی اول یکم هم بود. بعد دویر به یک مسئله دیگر میخواستم فکر شما رو فهمم که لباس مسلمانی که زنها با بر کرده در همون پلیاج ها گویم با شناوری مشغول میشن، نامش را بورکین میگویند. همین خیلی شنیده باشه. چی میگویند؟ بورکین میگویند. خطا نکنم.
لباس مخصوصی برای زنها. اونا برکی نه، زبان عربی برکا میگن، برکا. شاید زبان روسی برکی میگن. بله. لیکن همین در فرانسه سال گذشته امانوئل ماکرون پوشیدن همون لباس را برای زنان منع کرد در فرانسه. لیکن شما که در اروپا زندگی میکنید، در اتحادیه اروپا هستید، نه از شما نه از یگان گویم تشکیلات هایی که پیشتر همچون دینی شاید حمایتگر دین بوده و حزب نهضت اسلام بوده، یگان واکنش به همین نشان ندادید، حالا که در همون اروپا استقامت میکنید. همین دو مسئله فکرتون فهمیدنی بودم. سلامت باشه برادر شیرزاد، برادر رسول فکر کنم. بله. خب دوستی عزیز، اولش اینکه برنامه صحبت با ما است. حالا محمد اقبال صدرالدین و برادر حسین اشرف در برنامه خودشون وارد شد، نام اونها رو بگیرید، حرفاتون رو بزنید، اما اونچه که به من ربط داره به ما بگید. و شما در اینجا گفتید که ما عمل غیر قانونی میکنیم و همین کارهای ما دلیل میشود که ما را تروریست اعلام کنند. مثلا حالا شاید از نگاه شما برادر همین که من میگویم که رحمانوف رو تنقید میکنم، حکومت رو تنقید میکنم و یا مردم رو دعوت میکنم که اعتراض کنند و این کار رو میکنیم و خواهیم کرد و باید هم کنیم. شما همین رو اگر غیر قانونی بدونید، این پرابلم شما هست. حالا با من یک دلیل بیارید که همین کارهای ما از روی قانونگذاری عمل کننده تاجیکستان، از روی ماده فلان کودکس جنایتی یک عملی غیر قانونی هست. همین با من بیارید نشون بده. من حداقل میگم که خب بله شما دلیل دارید این عمل غیر قانونی است و من باید اصلاح شم. اما اگر غیر قانونی هم باشد تروریستی که نیست. تروریسم یک مفهوم خاص است، معنای خودش را دارد و اون کوالیفیکاسیون میشد از روی اون معیارهایی که برای یک عمل تروریستی میگن. خب در حال اگر غیر قانونی هم باشد هنوز معنای تروریستی نیست، ندارد. یعنی شما طرفداران حکومت، حالا شما عادت کردید که همه چیز رو بیاد اول همون جمله الکه عادت شده است برای شما. همین حکومت که گفتید حکومت قانونی، دموکراتی، دنیوی، حالا نمیدونم همه همون رو تکرار میکنید. نام پرزیدنت گرفته، اساسگذاری فلان و پیشوا و اینا. یعنی یک کم کم الکه ذهنتون، زبانتون، وجودتون به همین چیز عادت کرده است. این به ضرر شما است. حالا همین حکومت گفتی کافی است، اون قانونی است، خردمند است، غیر قانونی است، مسئله دیگر است. اما باز شما عادت کرده اید که همه کس رو تروریست بگیرید. خب حداقل میگفته که فلانی شما این عملتون از روی ماده فلان قانون غیر قانونی است، من با شما بحث میکنم. اما شما میگید که حالا شما رو تروریست میگویند و شما قبول ندارید، ولی میاد حکومت رو تنقید میکنید. در کجای دنیا تنقید حکومت غیر قانونی است؟ در کجای دنیا تنقید حکومت یا دعوت به اعتراض و میتینگ غیر قانونی است یا تروریسم است؟ خب اینو شما برآوردید برادر، این پرابلم شما هست. برای همین اصلا دیگر خودتون رو در این گونه صحبت ها یک طرز نشان ندید که یا از قانون خبر ندارید یا از جهان خبر ندارید. من خواهش میکنم بینندگان این کانال ما، اودیتور ما، اگر خودشون احترام کنن، آدمانی که یک بحثی موضوعی وابسته به این موضوعی که من گفتم، حالا 5-10 موضوع رو گفتم، وابسته به همین اگر یکون دلیل داره، یکون اعتراض داره، یکون اثبات داره بر ضد اینها، مرحمت ما گوش کنیم. اما درباره آن که در فرانسه برقه را منع کردن، تمام در فرانسه نه، در اکثر کشورهای اروپایی برقه را منع کردن از روی قانون. ولی من اپوزیسیون تاجیکستان، رهبر پیمان ملی تاجیکستان، چرا بیام به هر یک قانون قراره که در فرانسه، آلمان، بلژیا، نمیدونم استریا، پولش قبول میشود، من باید واکنش نشان بدم. من به مسائل تاجیکستان واکنش نشان میدم، یا مسائل هایی که به حیات تاجیکستان ربط داره در منطقه. مثلا در قزاقستان یک حادثه شد، به ما از لحاظ اقتصادی و از لحاظ سیاسی تاثیر میرساند، من واکنش نشان میدم. اما یک خانم در فرانسه برقه میپوشد، مینیوک میپوشد، حکومت فرانسه فردا مثلا در برابر اون که برقه را منع کرد، هوموسکسوالیسم رو اجازه داد، نکاح و مرد با مرد، زن با زن اجازه داد. من چی باید وظیفه دارم هر روز بیام واکنش نشان بدم؟ یعنی شما میخواهید که من امام علی رحمان را رها کنم، قضیه تاجیکستان را رها کنم، مرز
رها کنم اسفرا و باروخ مانم از کفای لباس فرانسوی ها و مایکا و تروسی آلمانی ها و نمیدونم ریش و بروت ایتالیا ها بگردم. عجب شما آدمان عجیب هستید طرفداران جناب امام‌الله رحمانوف. یعنی این مردم رو فکر میکنید ملت تاجیک یعنی باید همین خیلی باشه. نه الحمدلله حالا تا اون حد هست یا عقل هوشمون که میدونیم در چه مسئله واکنش کنیم در چه مسئله واکنش نکنیم. اگر لازم شد مثلا حقوقای اصلی خانم‌های مسلمان در فرانسه پامال شد، مثلا آمدن حجاب رو منع کردن، یعنی مثل تاجیکستان در فرانسه قانون قبول شد که در جاهای جمعیتی حجاب نپوشن که در فرانسه خیلی برقه رو منع کردن. اما در اداره ها مردم رفته با حجاب کار کرده ایستونن، زندگی کرده ایستونن، مثل تاجیکستان نیست. اون شود اگر ما واکنش میکنیم. برای چی؟ اینجا دیگه مسئله امت است، اسلام است، مسلمان است، فقط تاجیکستان نیست. ما تاجیکان جزء همین امت اسلامی، فرهنگ اسلامی هستیم. همچنین مسلمان موقع گیری میکنیم. اما برقه واجب نیست. نقاب برقه در اسلام نه در قرآن نه در یگان سرچشمه معتمد به اون طرزی که خود حجاب واجب هست برقه واجب نیست. این رو کسی خواهد میکنه کسی نخواهد نمیکنه، بیشتر با مردم عرب زبان و اون هم در نیم جزیره عرب این رسم هست، عادت هست و در افغانستان در شکلی و واریانتی فرنگی، ولی در دیگر جهان اسلام از اون جمله در تاجیکستان ما خب در بخارا در یک قسمت‌های فرنگی بود در زمان امارت بخارا، اما در کوهستان تاجیکستان حتی فرنگی هم نبود. مردم لباس رومال اسلامی تاجیکی میپوشیدن و یگان مشکلی نبود. اینا برای برادر عزیز دقت ما رو به دیگر محاضر نبردارید، اگرچه از نگاه شما خیلی مهمه. شما واکنش کنید. اگر شما دلتون بسیار با برقه میسوزد، حکومت رحمانوف بگید که جناب رحمانوف شما مسلمان هستید، شما پرزیدنت یک کشور مسلمان نشین هستید، مکران برقه را منع کرده است. چرا مفتی تاجیکستان، حکومت تاجیکستان، کمیته دینی تاجیکستان، شما هم مسلمان هستید، شما واکنش نکردید؟ خب من نکردم، در اروپا هستم، نمیخوام کردم. خب اگر دلتون بسیار با برقه میسوزد شما واکنش کنید. ولی مثل که این را شما فقط برای همون یک گپ پرتافتن میگید. خب برادر شهزاد بعد برادر خیام‌الدین تیار شما، چون بگیم که برادران آمادگی ببینم. برادر شهزاد بفرمایید. سلام علیکم. عزیز با سوال من پس سلامت باشید برادر. پس اینجا من فکر کنم اجازه است یک جمله سخن کنم. بله بفرمایید چون نوبت گرفتید. بله من سوال برقه رو منع کردنش چنین بود که یعنی اونها هم دولت دموکراتی است، تاجیکستان هم دولت دموکراتی است. من گفتنی بودم که اونها که همین کار رو میکنن ضد اونها یگان واکنش نمیکنه، لیکن ما که حالا حجاب رو یگان قانونی ما منع نکرده است، هر گونه سخنها رو میگه که در تاجیکستان بحث حجاب دیگر منع شده باشد و دیگر. برای همین من هم با همین مضمون چنین گفته بودم و یک خواهشم بود که اکثریت نفرانی که برنامه را تماشا میکنند از قانونها خبردار نیستند. حالا که پیش از میتینگ کردن باید اول حکومت آگاه کرده شود چند روز پیش که دایر به همین مسئله اگر اصلاح نشود بعد مردم باید چی کنند؟ میتینگ کنند. لیکن خیلی گفته داد شما محمد اقبالی صدرین رو همراه نکن، لیکن من مجبورم باید مثال هم که بعضی محمد اقبالی صدرین و حسین اشرف مثال ها میارن که استادیون فوتبال جمع میشن، بعد از فوتبال برین راست میتینگ کنین. گفته مردم رو به همین خیلی گمراهی و به همین خیلی دعوت ها میبرند که به فکر من این خطا است. باید مردم رو به این راه نبریم، باید با آنها راه قانونیش رو فهمونیم. سلامت باشه برادر شهزاد، سلامت باشه. حرف شما رسید. اصلا ببینید وقتی شما میگید که تاجیکستان دولت دموکراتی است، واقعا یا شما خودتون من نمیدونم چه باور دارید که فرانسه رو با تاجیکستان مقایسه میکنید یا تاجیکستان رو با فرانسه. شما میدونید
این نیست که یک آدم خودش رو دموکرات بگه و دموکرات باشد. حالا امام رحمان خود را رئیس حزب خلق دموکراتی میگه، یا شاید شما هم اعضا باشه. تاجیکستان رو دولت دموکراتی میگن. و یعنی یک کس وقتی خودش رو مثلا اسلامی میگه معنی نداره که او خودش رو اسلامی میگه، معنی نداره اسلامی است. یک کس خودش رو دموکرات میگه، فردا یک کس ممکن خودش رو علامه اعلام کند یا فیلسوف، معنی نداره که او همچنین هست. وقتی که تاجیکستان خودش رو دموکرات میگه، شما خودتون رو دموکرات میگه. من و جهان شما رو دموکرات نمیشناسم. تاجیکستان بگیرید ریتینگ فریدم هاوس، ریتینگ مثلا تمام مجله اکونومیست در همین سال 2021 که در این مجله ریتینگ هر ساله کشورها از روی ایندکس دموکراسی چاپ می شود. شما میدونید که دولت بنام دموکراتی ما و شما تاجیکستان در ایندکس دموکراسی در سطح جهان در قطار کدام کشورها است؟ در قطار 10 کشوری سرکوبترین، تتالیترین، افطریترین و دیکتاتوری جهان هست. 10 کشور جای 8م هستیم ما با عربستان سعودی، ولی ما برابر است هر دو کشور جای 7م و 8م تقسیم کردیم. یعنی کجای شما دموکراتی است که شما میگید فرانسه هم کشور دموکراتی؟ ما هم. فرانسه حداقل در 20 کشور دموکراتی دنیا هست. شما در 190 هستید برادری عزیز. یعنی وقتی میگم شما، ما تاجیکستان ما نه، تاجیکستان ما یک تاجیکستانی واقعا مردمی آزاد است. اون تاجیکستانی که شما ساخته اید و دموکراتی نامش گذاشته با امام رحمان برادر در جای 190 چندم است، 92. ما ان شاء الله که آمدیم مردم پیروز شد، حداقل در یک سال 2 سال کارهای باید کرد که در حداقل میانه این ریتینگ باشد. التماس خودتون رو هم غم ندید، دیگران رو هم مسخره نکنید که تاجیکستان دولت دموکراتی است. در تاجیکستان حجاب رو معنی کردن قانونی کی رو میگه؟ من دپوتات بودم، قانونهای قبول شده است. نماینده حکومت میاد ورق رو نشان میدهد در نوارها است که من هست، در آمدن با حجاب من هست. حالا کلمه حجاب شاید اونجا نمیگن، ولی وقتی که میگن که با این طرز لباس، اون میلیسیونر خودش میدونه چی معنی دارد. خب شما کی رو میخواید اثبات کنید که در تاجیکستان حجاب معنی نیست؟ خب برادر بیاین حرفا رو دیگر نزنیم. و در مسئله میتینگ هم در 30 سال اخیر کی در تاجیکستان اجازه میتینگ کردن گرفته است، توانسته است؟ من شخصا خودم برادر عزیز حداقل 5 بار با رئیس شهر دوشنبه اون وقت جناب عبیدالله بود، حداقل 5 بار نامه روان کردن برای اجازه میتینگ که ما میخوایم حزب نهضت میتینگ کنیم در حالتهای گوناگون، موضوعهای گوناگون. تمام طلبات قانون رو بالاخره من دپوتات بودم، میدونم قانون چی میگه. با یوریستا شدیم که نامه رو چگونه بنویسیم که حکومت رد کردن نتواند. در همه حالتها جواب رد گرفتیم، در همه حالتها ردی به اساس. یعنی یک مراتبه از روی قانون حکومت اجازه نداده است مردم میتینگ کنند. یگانه گروهی که غیر قانونی در دوام 10 روز نه کبیری برآمد کرد، فردا گروه اوانگرد میتینگ میکنند برخلاف قانون. حالا که قانون جمهوری تاجیکستان میگه 10 روز پیش از روز برگزاری میتینگ، یعنی تصور کنید قانون چقدر دموکراتی داریم که یک حادثه روز میشه من باید بعد 10 روز میتینگ کنم. در این 10 روز دنیا چپا میشه، یا اون حادثه از بین میرود یا دیگر میشه. ولی بالفرض حالا بگذار 10 روز هم باشه، 10 روز پیش باید که نامه نویسد، وقت و ساعت و جای میتینگ را در نامش نویسد، آدمان مسئول رو نویسد، رقم تلفن، آدرس، 10 نفر آدمی که میتینگ رو برگزار میکند و جوابگر است اینا باید باشد. ما همه این رو رعایت میکردیم، بازم جواب رد میشه. میگفتیم جای را خودتان معین کنید. ما مثلا میدان شهیدان را یا که میدان اسماعیل سامانی را طلب کردیم، شما راضی نیستید، میگه در اونجا چاربینی هست، با ما هر گوشه دوشنبه رو بیتید، فرق نداره. ولی اجازه ندادن. کدام مراتبه گروه اوانگرد رو که قانون رو ویران میکند، همین روز کبیری گل زد یا کار شد، فردا اونو در نزد خانه ما، در نزد سفارت، در نزد آبیس میتینگ میکنن. حکومت کدام این رو جزا داد؟ یعنی میتینگ غیر قانونی فقط برای اوانگرد اجازه است، میتینگ قانونی برای هیچ کس اجازه نیست. برادر شهزاد بیاد اکنون، من میدونم شما میخواهید از حکومت دفاع کنید، اما در یک جای دفاع کنید که دفاع کرده توانید. یعنی یا با یک نفر برید بحث کنید که خب
او قانون تاجیکستان را نداند، تجربه نکرده باشد، خودش عریضه نداده باشد. خب ما که در این تجربه کممون این مرحله رو گذشتیم برادر عزیز و بنابراین همین دیگر حالا نمیدونم شما هر وقت اون مسئله پیدا شد بیایید صحبت کنید، اما با دلیل، با منطق، با اثبات. خب برادر خیام‌الدین نوبت گفته بودم، مرحمت بفرمایید. السلام علیکم. و علیکم سلام. برادر عزیز و هر نفری که ما رو تماشا میکنند سلام خودم میرسونم. خدا کند که همشان در هر کجای هستند برادران تاجیک ما و شما هم باید در یک فضای آرام عائلوی از همه مهمش، بعداً یک فضایی که همون محیطی که احاطه کرده است آرام باشد، اقامت داشته باشد، خاطرتون جمع باشد و خداوند متعال هر آرزوی اعمال نیکی که در دلمان داریم خداوند برآورده بگرداند و همان رو گویم بنیت نیکمان برساند. و چند نقطه ها رو با اجازه شما میخواستم در همین برنامه شما اشاره کنم اگر اجازه باشد. مرحمت بفرمایید برادر. و ببینید ما در دوام 30 ساله که استقلالیت داریم، از اوان به دست آوردن استقلالیت بین ملت تاجیک جنگ خانمانسوزی برادرکش سر شد. ما برادر رو با برادر جنگ بداختیم، همدیگر رو کشتیم، همدیگر رو تحقیر کردیم، محلگرایی کردیم، کسی رو پس زدیم، کسی رو بالا گرفتیم، به دختری کس تهمت زدیم، به مادری کس. در این مسئله همه گناهکار بودیم، همین کار رو کردیم. و امروز من فکر میکنم که وقتی رسیده است که باید ملت باشیم، باید سرجم باشیم، باید ما تنها چخیلی که من اینجا ما مقایسه کرده ایستادیم با فرانسه، با دیگر ابرقدرت ها. ببینید با ازبکستان همسایه خودمون مقایسه کنیم، با قرقیزستان، با افغانستان، با همه‌اش ما باید مقایسه کنیم، بعدش رو خط بزنیم، نیکش رو بگیریم، تجربهشون رو در نظر دارم. لیکن من امروز میبینم وقتی که یک مسئله میشود تنها برآمدن در شبکه اجتماعی، برآمد کردن و نسبت خواهر یک کس و نسبت یک شخصیت گفتن این نمیتواند یگان کمبودی رو حل بکند. و من این رو چگونه شرح داده میتوانم؟ اگر مخلص فوتبال باشد، همین روز کلمه فوتبال استفاده شد، وقتی که فوتبال یا یگان مسابقه های ورزشی بگذار المپیاد، وقتی که بازی های المپی برگزار میگردد، همون شورای ورزش همون بازی رو، همون مسابقه ورزشی رو همچنان شرح میدهد، توضیح میدهد که گویا از همون بهترین بازیگری که در میدان فوتبال بازی دارد او بهترین کار رو انجام داده میتوانسته باشد. لیکن باور کنید وقتی که سیمایش رو میبینید شاید از 100 کیلو بیشتر وزن دارد و در همون پای فوتبال 10 متر هم دویده نمیتواند، لیکن در سخن استخوان ندارد. همه گپ رو میگه، پوزیشن فوتبالیست رو معین میکند، باید چی میکرد، خطاگیش میگه. از همین من خواهش میکنم که وقتی که ما برآمدها دارند و شما همچون گروه مخالف خودتون عنوان میکنید، حکومت شما رو گروه اکستریمیستی و تروریستی عنوان کرده است و شما باید در برآمد خودتون و همان نفرانی که من دفعه گذشته سوال کردم گفتید آنها بلاگرهای شخصی هستند، به مثال اصلاح و دیدگاه و گروه بسیار حسین اشرف حق و باطل همشون، یعنی وقتی که باید برآمد میکنن من فکر میکنم امروز باور کنید من نه همچون جانبدار حکومت این سخن رو میگم، من همچون یک نفری میگم که باور کنید وجدانا صمیمی میگم، دلم برای ملت هم میسوزد. برای من امروز درد است وقتی که شهر رو میخونم فلانچی رو دشنام بدیم، وقتی که ما ملت رو به حکومتی و به غیر حکومتی جدا کردیم، وقتی که ما امروز دو گروه ساخته مابین همدیگر گویا که جنگ میاندازیم، در این حال باور کنید جانب پیروز نمیشود. در اینجا ملت رو ما به شکستگی برده میرسونیم. و من در این آخر گفتنی خیلی زیاد است، من در آخر یک پیشنهاد دارم جناب محیدین کبیری. من شخصا با چندین نفران اعضایی که شما که در نزدیکترین همون کروگ شما کار و فعالیت میکردن، راهبر تشکیلات های ابتدایی حزب نهضت اسلام بودن، از بسیار چیزها به من گفتند، در برنامه ها صحبت کردند، در برنامه شخصی خودم امنیت و جامعه برنامه شخصی نه مقصد راویش من بودم. بعد از همان برنامه من با ایشان رستم اشمت فتان اکرم صحبت کردم، خیلی بعضی قصه های گفتند که مقصد همان اثباتی تشکیلات تروریستی اکستریمیستی حزب نهضت بودنش رو اشاره میکرد. من در اینجا از شما خواهش میکنم اگر شما این رو رد میکنید من شما رو به یک صحبت دعوت میکنم، همچون یک نفر اگر که اجازه باشد من شما رو به یک صحبت دعوت میکنم و همان نفرانی که بسیاری از من میگن وقتی که این مسئله ها هست بگذار که شما از اون صحبت های یک طرفه نه که در بلاک های شما میشد، شما یک بار با صحبت من پیوست میشوید و همان نفرانی که میخواهند چیها رو از شما بپرسند، میخواهند باور بکنند که آیا شما در حقیقت
اثبات کرده میتوانید که همان دلایلی که چندین فیلم های خیانت و اثبات و دلایلی که اعضاهای حزب نهضت به مثال دامولا ایام‌الدین و چندین نفرهای دیگر گفتن اثبات کردن، شما چگونه اثبات میکنید که همین ها دروغ است؟ یک صحبت بکنیم، بگذار آهسته آهسته ملت رو به سرجمی بیاوریم و همین گروه بازی رو خواهش میکنم که همین زمینه بشود که ما از بین برای بردن یک ذره هم سهم خودمان رو گذاشته باشیم. باقی تشکر زیاد. سلامت باشه برادر خیام‌الدین، بخصوص برای تمنیات نیک با ما. من حالا که شوخی کنیم، بار اول میبینم که یک طرفدار حکومت با تروریستا عمری دراز و سلامتی و تنصیحاتی بیان میکنه. حالا تروریستا در ناخونه کم باشد، برای حکومت جمهوری تاجیکستان، برای امامی رحمان من تروریست هستم و یک طرفدار حکومت با ادبانه، حالا شاید که نمیترسد و خدا کند که جسارت داشته باشد با تروریست میتونه تمنیات نیک میکند و این چی را نشان میده؟ یا واقعا من تروریست نیستم و این برادر باور دارد که من تروریست نیستم، ولی نگفت، متاسفانه در صحبتش اعتراف نکرد که من تروریست هستم یا نیستم، یا این برادر از حکومت نمیترسد، یعنی لیسانس دارد. اول برادر خیام‌الدین، من شما رو بسیار احترام میکنم چون بسیار با ادبانه گپ میزنید، معلوم است که تجربه صحبت کردن و در تلویزیون کار کردن اینا دارید. من تازه فهمیدم که شما برنده یکی از برنامه‌ها در تلویزیون هستید. بسیار خوشم که با شما صحبت دارم. پس شما حتما اجازه دارید، من نمیگم سپاریش، چرا؟ برای آنکه برادر خیام‌الدین، من چرا اینو میگم؟ هر کسی که در برنامه من شرکت میکند اگر به اجازه حکومت باشد بدانید که جایش زندان است. متاسفانه میگم این غیر قانونی است، این اصلا غیر منطقی است، ولی واقعیت تاجیکستان همین است. برادران و دوستانی که مثل شما صحبت میکنید و من خیلی خوشم میاد که صحبت کنید و میخواهم باشید شما، اما منم تا اون درجه ساده نیستم. من میخواهم با شما صحبت کنم و شما باید باشید خیلی خوب است برای ما، ولی من اینم تا این درجه ساده نیستم که نفهمم که شما، یعنی حالا اگر شما 1000 بیاید بگید که برادر مرا تهمت کرده ایستادید، ما اصلا با کسی مشورت نکردم، از کسی هم نمیترسم و من میگم نه برادر بخشیشو، ولی من باور ندارم. چرا باور ندارم؟ برای اینکه برادر خونی من اکای سفرعلی، اکای خودم 6 سال است که با من صحبت نمیکنه، تلفنی صحبت نمیکنه. برای چی؟ برای که با او گفتن که صحبت با تروریست یعنی جزای جنایتی داره. او صحبت اینترنتی میشه، رنگ خودت مثلا. چرا برادر من که احوال پرسی کند از من که برادر زنده هستی، مرده هستی، فرزندا چه داره، یا من از حال او بپرسم، این جنایت بود از تو؟ برادر خیام‌الدین کارمند تلویزیون میآید با من صحبت میکند، جنایت نیست. اینجا دو تا مسئله است، یا رفتاری که نسبت برادر من میکنند زیر قانونی تاجیکستان است، اونجا جنایت است، یا اینکه اونجا حکومت قانون را رعایت میکند ولی در اینجا قانون شکنی کرده است. شما و مثل دیگر برادران رو، حالا من باز تکرار میکنم، نمیگم سپارش میدهم بلکه اجازت میدهم، راضی بشم که شما بیاید در برنامه‌های ما شرکت کنید، صحبت کنید و با ادبانه، با منطق ما رو اثبات کردنی شود که ما غلط میکنیم. اینم خوب است، اما خوبیش از یک طرف، اما اینم فکر نکنید که ما نمیفهمیم یا مردم باید این رو ندانند. باز تکرار میکنم، بودن شما خوب است، حداقل شما هم هستید، همینم بحث میکنیم، همینم به نمایندگی از حکومت خوب است. چرا یگان وزیر دیگر جرأتی با ما بحث نمیکنه؟ ما وقتی ببینید اصلا در تمام دنیا حکومت با اپوزیسیون بحث میکنه یا اپوزیسیون با حکومت. فقط در تاجیکستان حکومت عقب میرود، پنهان میشود، یک گروه آدما رو اجازه میدهد که بیان به نمایندگی از حکومت با اپوزیسیون بحث کنند. خب ما بگیم خدا را شکر همین هم هست. یک برادر گفت که چرا در رادیو آزادی با مثلا خدا رئیس یک اپوزیسیون با یک کارمند کتابخانه بحث کردی؟ گفتم برای من فرق ندارد. حتی یک فراشی مثلا اداره امامی رحمان بیاید فقط باید شهر بگه که من طرفدار حکومت هستم، کافی است، من با او بحث میکنم، شرط نیست که وزیر بیاد، اما شرط همین که او بگه که من طرفدار سیاست‌های حکومت پشتیبانی میکنم. حالا برای با شما ما راحت صحبت میکنیم برادر، اما
ببینید من یک چیز از شما برادر خیامدین هستی در خط، حالا نمیدونم اگر خاموش نکرده باشم خب اگر نباشدم غایبانه حالا صحبت میکنیم بعد دفعه بعدی باز وارد شوید. من حالا این حرفای زیبایی که زدید شما که چرا ما یکدیگر رو دشمن بی‌تراشیم، چرا یکدیگر رو سیاه کنیم، بسیار حرفای زیبا است، بسیار خوب است. منم همین رو میپرسم چرا باید این کارو کنیم؟ شما برادر خیامدین امکان دارد که با رهبر یکی از رهبران اپوزیسیا، رهبر پیمان ملی بیاد مستقیما همین مسئله رو برداره میگه که چرا ما ضد یکدیگر هستیم، چرا یکدیگر رو سیاه میکنیم، مگر نمیشود گفت و شنید کنیم، مگر نمیشود ملت یگانه بسازیم؟ من میگم 100% من با شما موافقم، اما سوال من این است که شما محترم طرفدار امام علی رحمان، طرفدار حکومت، میتوانید همین سوالتون رو همچون ژورنالیست در برنامه خودتون با امام علی رحمان، با یک وزیر، حتی با رئیس ولایت خودتون بدید؟ شما همین رو میتوانید کردن؟ شما با رهبر اپوزیسیا میتوانید گفته کردن، مستقیم صحبت میکنید، حرفای زیبا، حرفای قبول. منم 100% با شما راضی و میخوام همیشه باشم. من فکر میکنم شما اعضای حزب ما هستید، شما باید با ما باشید با این فکراتون. چرا؟ برای که ما با همدیگر صحبت کرده شدیم، همدیگر رو میفهمیم. سوال من با شما است که چرا شما همین سوال را، سوال قانونی منطقی رو به یک حکومتی نمیدید؟ با اون نمیگید که چرا شما در تلویزیونتون علیه اپوزیسیا دشمن تراشی میکنید؟ شما الان گفته استودید که به من که چرا محمد اقبال یا اینکه حسین اشرف یا دیگران این کارها را میکنن. خب خیلی خوب، پس از نگاه شما و قسمت از نگاه من، هر کسی که در حق زندگی شخصی یک کس گذر 100% من راضیم که کار خوب نیست، ولی اونا خب کار خودشون رو میکنن. پس ما و شما با هم موافقیم که این کار خوب نبوده است. خب با ما حرفتون رو گفتید، ارادتون رو رسوندید، چرا شما ارادتون رو به حکومت رسوندن نمیتونید؟ یگان بار کردید، اثبات کردن میتونید برادر خیامدین که در مثلا فلان نشست مطبوعاتی من به امام رحمان گفتم یا مکتوب نوشتم در فیسبوک جناب رحمان این کارو نکنید، ملت رو سیاه و سفید نگیرید، خودی و بیگانه نگیرید، دشمن نگیرید، بس بشینید با ملت گفتگو کنید. نمیتونید گفته. این کار رو شما با اپوزیسیا کرده میتونید. ما این فرصت رو برای شما میدیم. هر یکا شما نمیاد بگید که هزار رحمت تشکر که شما با ما این امکانیت رو میدید. نه تنها نماینده اپوزیسیا در تلویزیون های شما، در برنامه شما برآمد کردن نمیتونن، خودتون در برنامه خودتون سوال دادن نمیتونید. فرق بین ما و شما برادر همین است. خب پس این رو باید به این نوبت بگیریم. اما درباره اینکه شما یک برنامه میکنید، بعد داملا ایام‌الدین و رستم اشمتوف و تاشمتوف و احمدوف رو میارید با من، یا میخواهید یک صحبتی اکنون با ادبانه کنید و با اون سوال ها. شما فکر میکنید برادر خیام‌الدین من این مکتب رو نگذاشتم، من این درس ها رو نخوندم، این چیزها رو، یعنی شما رستم اشمتوف رو، برادر عزیز رو پیش من میارید. رستم اشمتوفی که هنوز در دوره انتخابات پارلمانی 2014 در ناحیه اش، وقتی که من در تالار با مردم ملاقات میکردم، برادر عزیز اعضای حزب نهضت اسلامی تاجیکستان بود، رستم اشمتوف در آمد به بینا و جلسه رو خراب کرد. دو سه خانومی که در صف اول از طرفدارای حکومت نشسته بودن، اونها رو تحقیر کرد، اونها رو گپای سخت گفت، بی‌ادبانه رفتار کرد و اونها، من اول گفتم که چرا رستم این کارو میکنه، اونها خستند و علیه من شوریدن. رستم در اونجا ایستاده است، ولی اون خانم های در صف اول بوده خستن، انا رئیس نهضت اسلامی تاجیکستان، شما تروریست، شما اکستریمیست، اعضای حزبتون بی‌ادبی کرده ایستاده است، ضد ما گپ زده ایستاده است، ما رو تحقیر کرد در اینجا خانمان، شما فلان. من رستم رو همون حرف نمیگم، رستم اشمتوف در همونجا، بعد من این برادر شوکت محمدی در همونجا، شوکت محمد در همونجا مسئول بود و عبدالمنان دیگران بچهای اشتی رو گفتم که این رستم برادر از این چی نامعقولی کرده ایستاده است، این جنایت است، این ضد منفعت حزب است، ضد ملت است، ضد قانون است. این خانم‌های اشتی رو چرا تحقیر میکنن؟ بعد برادرها گفتن که رستم متاسفانه کمتر مریض شد، در اطاعت مقامات رفتید و این کار رو با دستور کرده ایستاده است و اون مخصوص این کار رو کرد که بهانه بده با اون کمند و گفت برادران قرقیز آبان، هم آبان میگفتن، اتریاد باب اصابه نزنچلیا، یک کلمه بودن تو با زبان روسی شوخی میکردن. مقامات یک روز زنها رو همیشه تیار میکنن که اونها باید
بیان دفتر حزب نظر، حزب سوسیال دموکرات در همه جا ماجرا میکنن، جنجال میکنن، یک و گفتیم مردم تون میاندازن و این گروه همون زنها بودند و برادر ما که خداوند گناهاش رو بخشد و دیگر حالا بعد فهمیده که عذر داشته است، یک کمتر در بیمارستان بوده است و اون دیگه این کار کرد. حالا میخواد همون رستم اشمت برادر مریض ما را بیچاره که خودش در حالت دشوار بود خداوند شفای یافته باشد، الان شاید خوب باشد، یا در مقابل من بگذارید و بعد اون بگوید که فلان بود و چی کارها بود. خب من که تو این درجه درست شاید ساده باشم، شاید گاه اشتباه هم میکنیم، اما تو این حد نیستم برادر خیامیدی. من احترام دارم، صحبت دعوت شما را قبول دارم، اما شما اگر بسیار میخواهید به من منبر بدید در برنامه‌تان، حالا امام رحمان کنه بیاد یک وزیر رو بیارید دعوت کنید، جوان مردانه رئیس یک حزب خلقی دموکراتی رو بیارید، یک کسی رو بیارید که من با اون صحبت کنم. من چرا بیام با یک برادری که یا گروگان شما هست یا زندانی هست یا مریض است یا صدها مشکلی دارد با او بشینم صحبت کنم؟ این برای یک رهبر حزب سیاسی حداقل این قدر باید درک کنم. برای همین تشکر زیاد برادر خیامیدین، ولی ما را اونقدر ساده هستیم ولی تا این حد نه برادر. خداوند نگهدار باشه. خب خیلی با این برادر خیامیدین صحبت طولانی کردیم. ان در برنامه بعدی اگر بیاید یک برنامه تشکیل کند با یک نماینده حکومت، با هر کسی که دلش میخواهد، اگر غیرت جسارت دارد و از روی کدام نقشه کار نمیکند، مستقلیت خود را اثبات کند، من قبول دارم. اما با اینکه یک سابق اعضای نهضت و حالا کسی باشد ندارد. خب برادر عزیزمون تاجیک یک نفر برادر بوده است، بفرمایید. برادران زود چون وقت نگیریم، خود منم طولانی صحبت میکنم، بعد وقت زیاد چیز تلف نکنیم. برادر تاجیک، خب اگر نباشد منتظر باشد باز نوبت ما میرسد. برادر دلشاد بفرمایید. برادر دلشاد نیست در خط؟ برادر عبدالرحمن، بعد یک نفر با نام خاروق آماده شود. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام. با شما با تمام مردم تاجیک. برادر محیدین کبیری، برادر بزرگ، ما میدانیم که شما بسیار سیاستمدار خوب هستید. مقصد که یک مخالفی حکومت، ما هم این چونین مقصد مخالفی همین حکومت هستیم و چهره هم هستیم. برادر ما یک دو سوال مطرح کردنی بدم، شما همین یک کمتر شهر میدادید. یکم اینکه درباره گفته شنید یتیم و فتح قمچیبک توشیف، آیا این دو انسانی هستند که من فکر میکنم و چندین چند سال نگاه میکنیم پرابلم های حدودی مرزی را مقصد خیلی چگونه حل میکنم. مقصد من فکر میکنم اینا یک دشمن ملتشون هستند. اینشم برای با یک دست دادن یک دیگر این چی مضمون، این چی معنی دارد که مقصد دو وزارت پرقدرت مقصد که دست یک دیگر را میگیرند و تمام شرطنامه میشود. تو که ملت هم میکشنده اینا، تو که میسوزند، تو که اعتبار نمیتیند. این یک برادر با گفته این خیلی خیامیدین و شهباز و من با یک نظری خود شما بود که مقصد که برای دین اینا چه خیلی دین ستیزن، اینا چه خیلی پرهیز میکنن، اینا همین خیلی قشر، همین خیلی در جامعه ما تاجیکستانیا بسیار هستن برادر، به نهایت بسیار هستن. فرزند مسلمان میگیرن خودشون و نه که از دین هراس میکنن، حلقه کف هستن ده به اصطلاح. الحمدلله ما یک مسلمان هستیم. من گفتگی بودم، من دین اسلام خوب میپذیرم، من پیش دین اسلام سرخم هستم، من پیش گفته‌های خداوند و پیغمبر خدا رسول اکرم صلی الله علیه و آله و مقصد که کتاب مقدس و قرآن کریم. نه که من اینا در حیران میشم که اینا یک چیز دیگر که وای شهبازش گفت که
تظاهرات ها باید که وای شود. شما هم چیز خوب قید کردید، نه که همینجا نگفتید که دیروز مامورا دودیناєв مکتوب قطعی برآمد، نوار کرد، پیش رئیس شهر میدارم گفت چی حالت شد، چی گرفتار، با چی کارو گرفتار شد، با چی شکنجه ها. خوشو به حال همین خیل برادر بزرگان که برای مردم شده، برای وطن شده، اینقدر زیر شکنجه و میدونید که چقدر تحقیر و شکنجه و چی پیامدی در پیش در نسبت و انسان هست. نه که این خیلی گاو کلاو که این هم میدونم شیر انسان خوردگی یعنی شیر یگون چیز دیگر، این خیلی تفکر و نظر رو دارن. بعد برادر عزیز حکم ما الحمدلله قدر طولانی نشده است که برآمدیم. مقصد از این حکومت بیزار هستیم، از این حکومت اولادی بیزار هستیم، از این خیلی مقصد که راهبران ضد مردمی بیزار هستیم که نه زندگی خوب هست، نه پنسیه خوب هست، نه اویلی خوب هست، نه مقصد کار و کارخانه و کارگاه هست. از حساب مهاجری بیچاره میخرند، همش میپوشند و دیگر قصر و امارات ها دارند. نه که با این خیلی جوانایی که به عقل و به تفکر هستن میبرن، فقط مخالفین سنگ میزنن که بیایید شما سر یک میز شینند و مقصد یا حل مسئله رویم. آخه ویا نمیخواهند. بعد اینکه برادر شما یک چیزی که به عزت نفس شما نرسه، این موقع من است، این نظر من است که من بین مخالفا را میبینم، نظرشون بین حکومت هم میبینم، حکومت طرف حکومت هم میبینم و طرف مردم هم میبینم. چی میشد که شما برادر مقصد که میرنجیدید که راه رو برای گویم جوانای حرکت گروه سیاسی 24 باز میکردید که من نمیگم که شما در هماهنگی شما رفته با وی و وی کنید، نه که یک خیلی موتیواسیون میدادید که سرنوشت این جوانا تازه تر بود. مقصد من نمیگم، من نمیخوام، الله برادر عزیز که من میدونم موقع شما را، من میدونم حرکت مقصد که حزب نهضت اسلام، من خودم یک بچه جنوبی هستم برادر، من بسیار خوب میدونم. من هیچ وقت نمیگم، هیچ وقت نمیخواهم دیگر وای روزا پیش نظر بیاید یا اینکه یگان کس همون روزا یاد بیاره. با الله ماندن در کار. از روزی که قانون کانستیتوسیون ما تطبیق شد، ملت با وی قانون عمل کرد، زندگی کرد، از آن روز پس کسی که جنایت کرده است بگذار در حکومت آینده هم کسی که شکایت دارد برای کسی و جزاش ببینه. سلامت باشید. من گفتنی هم که برادر عزیز که نشد که مقصد شما خفه نمیشید یا اینکه شما همین خیلی طلبگار پرزیدنت شوی هستید. من میدونم شما سیاستمدار خوب هستید، شما لایق پرزیدنتی هم دارید برادر، من تحقیر شما را نمیکنم، لکن این ببینید که حکومت یک خودکامه احمق چقدر استهزا میکند، چقدر تهمت ها میکند، چقدر به چی چیزا مقصد اشاره کردگی است که اکستریمیستی، تروریستی و حقوق. چی میشد که برادر اینا هم برادر زاده شما هستن، اینا هم یک ملت، یک فرزند و یک برادر شما حساب میکنن. چی میشد که مقصد من همی که والله مقصد من همین فضا را وسیع نگاه کرده، همین چیز نظری من است، الله شاهد است که نمیشد که شما موتیواسیون میدادید در سرجمی ما داخل میشدیم. باور که خسته شدگی هستن، بسیار جوانایی هستن که از این کار، از این عملا، خواه از داخل باشد خواه از بیرون باشد، خسته شدگی هستن که کی سرجم شوند و کی داخل شوند، کی پدر و مادر را به حضور و فرزندان را بینند و یک فضای خوب زندگی را تامین کنند. باید این خیلی کشمکشی، این خیلی سلامت باشید برادر عبدالرحمن. بله برادر، الله نگهبان شما باشد. من همین چیزا را جواب می‌خواستم از شما. در خط باشید برادر عبدالرحمن، شاید با یک بار دیگر هم کمتر صحبت کنیم. من در قسمت اون زود گذارم سوال اولتونم. منم برادر عبدالرحمن در یک صحبت قبلی من گفتم که جنگ بین قرقیزستان و ترکمنستان اصلا جنگ نیست، یک بازی است که دو طرف دو حکومت راه اندازی کردن، چون که هر دو حکومت منفعت دارن که این نزاع باشد، برای آنکه خود را در چشم ملت‌هاشون قهرمان و وطن دوست و حامی دولت و مرز و بوم نشان میدهند. اما این بازیشون آهسته آهسته به یک مصیبت خودشون تبدیل میشود. چون که ببینید وقتی که جنگ هست دو حکومت پرابلم دارن، مثل آذربایجان و ارمنستان، پرزیدنت ها وزیرهاشون ملاقات نمیکنن، چون میگن ما جنگ کرده شدیم. شما تصور کنید که
دو کشور آلمان و SSR جنگ داشتن و بعد گیتلر قطعی ستالین نشینن در یک جا سلام علیک کنن، یا اینکه مولوتوف قطعی نمیدونم وزیر گبلز وزیر آلمان یا هر کسی دیگر. یعنی همین نشستهای زیاد و خندیدن سلام علیک و آغوش و برادری بین وزیران و برآمدن و مسئله را حل نکردن معنی آن را دارد که اینجا بازی است. اینا اگر واقعا در فکر این مردم باشند و جنگ باشد، وزیر میگه این خیلی گپ نمیزند، مسئله رو کندلنگ میموند حل میکنند. اما دیگر خوب خودتون دیگه اون طرفش رو گفتید. بله برادر، این یک تحقیر است، یک مذاق است. همین من میدونم که یک انسان از یک انسان متهم باشد، وای انسانی که وای متهم کردگی است بالای وای هر فشار آوردن میگیرد. بله. بالای خانواده وای تحمل میکند برای که متهم است. بله. شما ببینید که برادر یک مستفیدی نمیکنم برادر. بیاید درباره موضوع سیاستتون کمتر صحبت کنیم. من میخوام از شما بپرسم برادر عبدالرحمن، از نگاه شما، من همچون یک حالا گفتید که یک سیاستمداری که تجربه دارم و حالا شما خیلی صمیمانه صحبت کرده، به نیت من شک نداشته که من واقعا نیتم خیر همین ملت و همین پیروزی همین مبارزین است. از نگاه شما من احترامم دارم باشه. حالا برادر عبدالرحمن، از نگاه شما من چیکار باید کنم که راه برای برادران گروه 24 باز شود؟ یعنی حالا منطق شما همین که من راه آنها رو بستم یا اجازه نمیدادم یا نمیدونم به هر شکلی باشه. شما با من مشورت کنید من چیکار کنم؟ این خیلی نیست برادر عزیز، من شما را گناهگار نمیکنم یا که ویو را گناهگار نمیکنم. من نه گناهگار نه. ملت ما برادر عزیز. برادر عبدالرحمن، من حالا رهبری پیمان ملی تاجیکستان و رئیس حزب نهضت اسلامی تاجیکستان. از نگاه شما من چی کار باید؟ حالا پیمان و نهضت همونیم، چون اونجا تصمیم گروهی گرفته می شود. کبیری حق ندارد که به جای پیمان یا به جای نهضت تصمیم بگیرد. من خودم همچون یک شخصیت چیکار کنم که راه برای گروه 24 باز میشه؟ من خواهش میکردم که مقصد که از برای الله، از برای ملتی که مظلوم باور کنید برادر، من در کامنتاریو در چتا میبینم خیلی خوش و به حالتون، ما یک بار داخل شویم ما میگن که من میدونم که این حکومت این حکومت خودکامه است، بی‌سواد، مقصد بسیار فقط به تحقیر و ظلم میره. مقصد که فکرانیشون عقلشون تماما در یک سطح پس است برادر. من میخواستم که مقصد که شما یک پیشتر مقصد این برادر رو یک موتیواسیون که من نمیخوام، من نمیدونم اگر پیش پردگی هم پردگی باشد مثال که بخاطر مظلوم به خاطر ملت مظلوم ما و شما مقصد برادر قبول. در آن که حکومت ظالم است شک نداریم، در آن که حکومت بی‌سواد است شک نداریم، در آن که باید یک حکومت نو بیاد ما و شما شک نداریم، در آن که ما و شما میخواهیم یک کار خیر شود و برادران گروه 24 پیروز شود حکومت رو کنند شک نداریم. من چیکار کنم؟ همینا به من شما میگید که راه را باز کنید، همینا به من میگید که من چیکار باید کنم؟ من همین صحبتامو قطع کنم یا من از نه البته شما مبارزه را بردنتون در کار، نه البته که مبارزه را بردنتون در کار برادر عزیز. من اگر رئیس حزب گروه 24 میبودم یا اعضا میبودم شما مثلا میدونستم بعد این مشورت شما میگفتم که برادران ملت طلب کرده شده است که راه را برای بچه‌های جوان باز کنه، من از رهبری گروه 24 استعفا میرفتم. من رهبری پیمان ملی تاجیکستان هستم. من باید چیکار کنم حالا از روی نظر شما که راه برای برادران باز شود؟ خیلی مشخص خواهش این شما مقصد بزرگتر هستید، شما مقصد با عقلتر هستید مقصد برادر. من نگاه میکنم، من فضا را نگاه میکنم که از حکومت سرکرده تا طرفداران حکومت، بعضی قشری بیعقل تا مقصد که مهاجران، این مردم ما همش پخته نیست. من تحقیر نمیکنم برادر، همش پخته نیست، همش نظر خوب ندارن. انا حزب نهضت اسلام اکستریمیستی تروریستی او حکومتش این خیالون میکنه، دیگرش خیلی. اما هم خیلی نگاه کرده استم که این طرف بله وای ده گفتی اورسا که پریمیتر مقصد که ما هیچ وقت یا که وای برادران من فکر میکنم من انشالله با تلاش میکنم تا روز زنده هستیم همه ما داخل شویم، داخلی وطن ما است وای وطنی که ما در اونجا زندگی میکنم، در اونجا تولد شدیم هر یک ما، نه که حاضر برای ما محدود است از آزاداندیشی ما.
برادر عبدالرحمن ببینید ما یک گپای عمومی صحبت میکنیم، مسئله خیلی مشخص است. یعنی شما از من خواهش کردید که من راه رو باز کنم، من همین میخواهم بفهمم که همین راه رو من چگونه باز کنم. مثلا دو سه کلمه کنکریتی که یکم مثلا صحبت بس کنم، از رهبری پیمان ملی استعفا بدهم نه برادر عزیز، برادر عزیز، الله شاید همین خیلی فکرات در سر من تا همین جا اومدگی است. من موقع شما را میخواستم، مقصد با شما را فکراتون دیگر خیلی است، مقصد که فهمیشتون. من هیچ وقت همین خیلی نیت نداشتم که شما پیمان ملی را قطع کنید یا اینکه صحبتاتون را قطع کنید. من میخواستم که همین الله شاید قلب من خداوند آگاه است، مقصد که اینقدر مظلوما را میبینم، اینقدر زن و خواهر و اپا و مادرای ما اینقدر جامعه ما ملت ما در بیرون ما فقط این دردو شما قبول با هممون قبول داریم، خواهش شما صمیمیت از همه. چون وقتی که از من مشخص خواهش کردید شما هم شک برادر که گفتید که میخواهم که راه رو برای برادران گروه 24 باز کنم، شخصا خودم من همینم میخواهم بفهمم که چیکار کنم، چون عقل من نگرفته ایستاده. های برادر جون، شما بزرگتر میگم که شما بزرگتر، شاید شما یک اندیشه یک آرامی در مقصد که با هم هماهنگی میکنید برادر. مقصد انمی چطور هم میبینم برادر فلانی پرزیدنت ما، من هم میگم که الله شاید من هم میخوام شما باشید و دیگراش هم باشد و یک ملت سازیم که یک وطن سازیم که توکای متهم در خانه مردم فقط این ملت ما قبول اینا، من اینا رو قبول دارم. ما مرد هستیم، ما برای زنو دل ما میسوزد. اوکی برادر، حالا شما مثلا بگید که برای درخت‌ها میسوزد، ببین برادر، برای مردها، برای زنها، کودک‌ها، درخت‌ها، گاوها میسوزد، دل ما میسوزد. ما بیاید مشخص گپ زدن یاد بگیریم برادر. ما خواهش میکنم، چون ما رو هزارها نفر تماشا میکنن، من میخواهم بدانم که من محیدین کبیری همچون یک شخص مبارز دلسوز چیکار باید کنم. این برادر بگه که آفرین کبیری راه رو برای گروه 24 باز کرد. من چند انتخاب به شما پیشنهاد میکنم، چون دیگر در ذهنم چی نمیاد. استعفا کیم، حزب نهضت رو بندم، پیمان رو بندم، خودم بس کنم تا اینکه راه باز شود. یعنی چون ببینید این گپ‌های عمومی که همون ملت برگردیم و آباد شود، این همه میخواهد. چون ما میخواهیم که یک کنکریتی گپ زنیم که چی باید کرد. چون همین که یک از مثلا من شما رو شاید برادر عزیز شاید که یک هماهنگی میکنید یا اینکه نه قدر در فکر ما باز اومده است یک شتاب تشکیل میکنید با رهبریت شما رهبر هستید و رهبر هستند دیگرش رهبر، با رهبریت یک شتاب کنکریتی تشکیل میکنید که اگر بگذار رسانوی هم نباشد برادر عزیز. این چه حکومت بازیای فتنه میکنه. شما نمیتونید سیاست مدارو بازیای پشت پردگی که برای فایده ملت و وطن ما و شما باشد چرا نمیکنیم ده برادر؟ گردن شخی هم این عمل شیطان است. مثال بگیریم ده برادر. الحمدلله همه شما از دین به خوب باخبر هستید، الحمدلله شما یک انسانای تحمل پذیر هستید. مقصد من بیشتر میگم که برادر هم خیلی پرزیدنت و هم خیلی یتیم شکل رمضان شکل شما یک تا شما 3 4 5 نفری و از اقوارانی از مثال دیگر موقع ها بیشتر هستید. نه که برای چی برادر که ما غمخوری نکنیم. ما بله این درخت باغ اینا همش میشه، ما برای انسان ها دل ما میسوزد برادر عزیز، برای وطن، برای که لبی وطن فروخته میشود، ملت ما کشته میشود. برادر من واقعا احساس میکنم که شما برادر صمیمی هستید، خیلی صمیمانه صحبت میکنید. همین با گفتی تاجیکا دهنمون پشت برآورد. تاجیکا گپی مردم دارد، دهنمون پشت برآورد که برادرها بیایم بشینیم صحبت کنیم، بیایم ملاقات کنیم، هر کجایی را که انتخاب میکنید گپ زنید، من خودم میروم تا پشت درید. من آگاه هستم برادر جان، برادر بزرگ، من آگاه هستم از این یک لحظه. تا پشت در برادرها رفتیم، گفتیم برادرها بیایم بشینیم. وقتی که یک برادر صمیمانه گفته است که ای برادر چی قدر زور میزنید، با شما صحبت نمیکنیم، یعنی همون طرف هم احترام باید کرد. ما
همین گپایی که با ما میگه که منم 100% قبول دارم که اولین همکاری این نشستن و گپ رو گپ زدن است. اون میشود رحمتی استاد نوری یک لطیفه بسیار زیبا داشت، همون قصه میکنم بعد برای خودتون میگو که یک مرد وقتی درباره صلح با رحمان و فامیلا بسیار گپ میزدن که چرا همین صلح نمیکنید و فلان و بیابان، رحمتی بعد گفت که یک مرد رو یک اولیا در خوابش میدورد نصیحت میکند، هر شب میگه که همین خانم همسایه بیشوهر است، چرا همون رو نکاح نمیکنی، زنی خب ارزنده و خوب است، خودت هم بیزن. میگه خیلی خوب. خواب اولیا میگه در خواب در اومد میره خواستگاری که زن رد میکنه. باز فردا شب با همین اولیا در خواب میدورد، میگه که خب بیره، باز میرود 3 بار 4 بار. بعد شب بعدی که اولیا در خوابش میدورد بعد میگه ای حضرت از اون که مرا هر شب در خواب میدوری، یک شب در خواب همون خانم همسایه درو او را راضی کن، چی مرا راضی کرده ایستادی؟ او برادر وقتی که ما گفته ایستادیم شب و روز میگیم که در هر کجای باشد آماده بشینیم ملاقات کنیم، ولی بعد با ما رو نصیحت میکنن. آخه یک مرتبه هم خیلی که برادر خیامیده نگفتم که از اینه که درباره وحدت ملت میگه که ملت باید جمع شود و فلان میگه، یک بار پرزیدنت گپ زد، یک بار یکیموف گپ زد، چرا همه باید نصیحت نظر میگن؟ یا من کبیری میگم که ما میخوایم در تاجیکستان صلح باشد، ملت یگانه باشد، میگه با ما رو نصیحت میکنن. من میگم باید اپوزیسیا گپ زند، بشیند یک جای کار کند، با ما رو گپ میگه. برادر آخه ما چیکار کنیم دیگه؟ برای همین گفته هستم برادر عبدالرحمن که حالا ما چیکار کنیم؟ برادران 24 هم از ما هم بیزار شدن، از همین گپم چندین بار شد هم برادران میگن که برادرای نهضتی حتی در یوتیوب میگن ما نمیخواهیم با شما صحبت کردن، بیهوده گپ نزنید، بیهوده نکنید. برادران میان با ما رو نصیحت میکنن، آخه ما هم دیگه مجبوریم لطیفه گپ زنیم و مجبوریم بفهمونیم که برادر ما میخواهیم. اگر بسیار هنر داری برادر عبدالرحمن، یک برادر رو بگیم برادرم کبیری گفته است که من در همه جا ملاقات میکنم، در فرانسه بودم، در برادر عزیز این من یک خواهش میکنم شما ملاقات هماهنگ کنید، تشکیل کردید. اگر من نرفتم در برنامه بعدی بیاد بگید کبیری شما گناهگار. تمام؟ خدا نگهبانتون. اگر هر کسی که نمیتونه برادر عزیز، من پیش یگام کس متهم هم نیستم، سرخم هم نیستم. اگر هر کسی نمیکند همین گفته‌های منه که همین خواهش‌های منه وای دشمن همون با مثل همون حکومت دارو دشمن همین دین و وطن و همین ملت است، چون که توقع ما شخی میکنیم برادر. الله شاهد از من با موقع خودم بود، من یگان کس قطعی هماهنگی ندارم نمیکنم. یک دیدم که شما صحبت صمیمی دارید، من همین چیزا خواستم که شما با بزرگتر کلانتر هستید برادر، زندگی دیده و مقصد که کار دیده هستید. من همین را خواهش کردم همچون یک برادرش کوچک شما همچون یک به مثل فرزند. الله نگهدار. من شما را همچون یک برادر قبول دارم، صمیمیت شما را درک کردم. منم با شما صمیمانه صحبت کرده ایستادم، موقع من خیلی آشکار است، آشکار بود، آشکار است، ان شاء الله همینطور میموند. خدا نگهبانتون، سلامت باشید. خب برادر خاروخ. سلام علیکم. علیکم سلام. خوبه برادر. از همون سخنرانی عبدالرحمن شان برمیاد که شما موقعیت تنگ کرده اگر به گروه 24 به فکرم که داد گفتی سر داد گفتی سر صمیمانه میگه در تگ زبانش از زبانچی دیگه داره که می گروه 24 رقم داد استر گفته میگم میگود بو نمیگه بیچاره همین راسته یک فهمونه. نه منظور نفهمیدم پورا، یعنی میگم موافقه تنگ کرده که به گروه 24 که اقا وکریسته بیچاره روی روز نگفتن اتونیسته خیلی پنهان کرده گفتیسته. نه من هیچ نکردم که این برادر چی داره پنهان کند. اصلا این یک برادری صمیمی یافتم و ببینید یگان گروه در اینجا موقع گروه دیگر رو تنگ کردنی نیست و کردنم نمیخواهد و نمیتواندم. اگر پیمان یا نظر اگر تلاش کند برادری عزیز موقع یگان گروه رو تنگ کردن نمیتواند. کسی هم میخواد من موقع ما رو تنگ کند نمیتواند و عزت از خداوند است. اگر کسی را خداوند عزت داد کبیری از دستش کار نمیاد، اگر خداوند کبیری را عزت داد کسی دیگر از دستش کار نمیاد. بنابر همین این حرفا رو باید ما در اینجا نزنیم، بلکه خیلی برادروار آشکار. بله ما هم کمبودی داریم، دیگران هم دارن
بیایم صحبت کنیم. اگر کسی که میگه که صحبت نمیکنیم، برادر عبدالرحمن بگه برادر چقدر تلاش کرده ایستاده ایم، ما موقعمون روشن است، نمیخوایم صحبت کردن بیهوده مثلا رهبریت پیمان یا کبیری را اذیت هم نکنید، این حرفا رو نزنید، خودشون آشکار میگن. تمام دیگه اینجا دیگر برادر دیگر این موضوع رو دیگر مطرح مسئله همون درست میگه. مسئله همون محمد اقبال شون او روز نوشته مقاله زور نوشته، مسئله خیلی و یک فیلم های ترکی برای نوشته که وزیر کره داخلی زهر دادند و این دادند. ببین برادر، در برنامه محمد اقبال وارد شد برادر عزیز، در برنامه محمد اقبال وارد شوید و همین حرفا را در برنامه محمد اقبال بگید. اگر سوال گوش کنید اوکی، نه یک نصیحت کنید اوکی، خبره بردروغ ننویس. ببین برادر، دیوانه تلفن نمیگیرن، میگم شو اوکی دروغ ننویس، میگم نمیگیره تلفن اوکی. برادر عزیز، من خواهش میکنم که اگر درباره محمد اقبال صدرالدین صحبت داری در برنامه خودش، درباره حسین اشورا اینجا برنامه من خب خدا نگهبان برادر. خب یک برادر بانوی منصور بفرمایید. نه صدا تا نمیاد. اگر درست کنید میکروفون تا بعد وارد شوید برادر. صدا خوب شد؟ بهتر شد، بفرمایید. سلام و احترام برادر کبیری. و علیکم سلام. من یک دو سوال داشتم. یکیش درباره همین چگونه همین قضیه مرزی وروخ صلح حل کرده می شود از نگاه سیاسی البته. بعد دوم سوال این است که در همین قضیه های قرقیزستان و تاجیکستان با فکر شما همچون سیاستمدار دست درازی ترکیه رو در منطقه آسیای میانه چگونه شرح میدهید شما که همین ترکیه میخواد نفوذش رو افزایش کنه در منطقه؟ در این مسئله چی فکر دارید؟ خب من فکر میکنم که قضیه واروخ یک راه حل دارد. وقتی که حکومت تاجیکستان اگر اراده کند، اراده قوی داشته باشد، چون ما تمام سندها و دلیل‌های حقوقی بین المللی و خریطه‌ها رو داریم از زمان شوروی، این همش به نفع ما هست. اراده مستحکم با تکیه به مردم و با تکیه با قانون و منفعت‌های ملی مسئله را میشود حل کرد. قرقیزان از یگان سیاره دیگر نمودن، اونها انسانن، یا با منطق یا با اراده میفهمن. اگر با منطق فهمیدن، اگر نه با در اساس دلیل و شرطنامه و خریطه فهمونده میشود. اگر که این هم تاثیر نکرد، ملت که هست زنده است، بیدار است. اگر یک پرزیدنت مردمی اگر با مردمش تکیه کند میدونه چیکار کند. اما رحمانوف میدونید که خودش چگونه رفتار میکند و حکومت قرقیزستان در دستش دلیل‌های قوی دارد بر ضد امام علی رحمان. این پرابلم اساسی ما است. یعنی دلیل‌های شخصی که برای که حکومت خانوادگی است، یک دیکتاتور است، یک بگیم خونخوار است، منظور شما این است؟ بله بله 100% منظور من این است. یعنی همون حکومت مواد هست، ده ها پرابلم دیگر است که دیگر برادر کبیری حکومت قرقیزستان هم یک همین حکومتی که جدید آمده است، یک سیستم افطاریتری به نظر میرسد، یک الیمنت های دیکتاتوری هم به نظر مشاهده می شود از طرف حکومت قرقیزستان هم که یک خبرنگار بولا تیمیروف که یک تحلیل کرده بود درباره برادرای تشریف، دقیقاً بعد از همون برنامه همون آمدن دفترش مصادره کردن و مواد مخدر در کیسه‌ش انداختن و بعد همین قضیه وروخ روشن کردن. بله 100% من به این موافقم برادر عزیز. اما ببینید امام علی رحمان از جنایت‌های اقتصادی و سیاسی و شخصی جبار و تاشیف دیگران دلیل در دست ندارد. مردم قرقیز دارد،
ژورنالیستاش دارن، ما گفته ایستادن. اما امامعلی رحمان یتیموف یگان چی ندارد بیاد در بالای میز پرتاید که خب ما این کار خواهیم کرد، چون که اونا نه سر حکومت اومدن. جبروف چیکاری میکرد همچون پرزیدنت نه یک سال 2 سال شد یا تاشیف هم. خب امامعلی رحمان در این 30 سال اونقدر جنایت کرد، اونقدر قانونشکنی ها کرد که از زمان اکایک و باقیوف و اینا در ارشیو مقامات دولتی قرقیزستان همه حجت ها هست دیگه. اینا میگیرن میگن بالای میز میمونن. بنابراین در این مسئله دیگر دست اونها متاسفانه بالاتر است. و یک نکته هم فراموش نکنیم برادر منصور، قرقیزستان اگر شما شبکه‌ها و رسانه‌ها اینا رو پیگیری کنید، یک گروه قوی تیار کردن، مثل که حکومت تاجیکستان هم فابریکه جواب دارد. در قرقیزستان دقیقاً همین فابریکه جواب تیار شده است، پول میگیرن، کامپیوتر دارن. ولی خبر دارم اونا در چی است؟ برتری اونا در این است که اونها آدمانی باسواد هستند، اکثریتشون در سازمان‌های بین‌المللی که در قرقیزستان ده ها هزار هستند کار کردن، زبان انگلیسی، آلمانی، روسی را خوب میدانند، برخلاف تاجیکستان که همه سازمان‌های بین‌المللی را جاسوس اعلام کرده، محکم کرد و پیش روی آن را گرفت که کادرهای تاجیکستان در آنجا تربیت شوند، زبان بیاموزند، نوشتن را بیاموزند و بهترین کادرهایی که ما تا امروز داریم تربیت شدن در همون سازمان‌های غربی و اروپایی و آبیسه ما شخصیت شدن یا گرفتن. اما در قرقیزستان از این گونه سازمان‌ها 10 برابر شاید بیشتر از تاجیکستان است که اونا آموختن. حکومت قرقیزستان آنها را همچنین کماند ترال یا که فابریکه جواب تیار کرده است، اما اونا چیکار میکنن؟ ضد مردم تاجیک، ضد تاجیکستان و به نفع قرقیزستان کار کرده است. جنگ ایتلافی که فابریکه جواب رو اونگارد رو این گروهایی که میان در برنامه‌های ما شرکت میکنن اینها را تیار میکنند، پول خرج میکنند، معاش میدهد، اما ضد اپوزیسیا، ضد مردم خودش. شما فرق رو درک کرده ایستادید؟ اونا با تمام امکانات بر ضد مردم قرقیز گپ نمیزنن، ضد اپوزیسیا خودشون گپ نمیزنن، چون در اونجا قاعده نیست. یعنی در پشت مردم خودشون مستحکم ایستادن. مردم تاجیک صرف میشوند. همین است که اونها در رسانه‌های بین‌المللی دست بالا دارند و جهان را متقاعد کردند که در این قضیه قرقیزها حق هستند و تاجیک‌ها. متوجه شدید فرق در چی است؟ اکنون بیاید یک چیز دیگر رو آقای کبیری ببخشید، یک چیز دیگر رو می‌خواستم روشنی بیندازم که نگاه کنید در همون پروتکل 39 وقتی که مادومارف رئیس شورای امنیت قرقیزستان بود به امضا رسید. مشکل اوزی در همون پارلمان قرقیزستان همین است که همون پروتکل 39 که مادومارف امضا کرده است همون رو به اعتبار میخوان کنن که در این پروتکل 39 دقیقاً در همون 275 متری اگر شما چیز با خبر باشید از همون پروتکل 39 همون پروتکل 39 هم میخوان بکار کنن. و ما هم دیروز همون در پارلمان قرقیزستان یک جلسه بود نگاه کردم که همون دپوتاتو خیلی واکنش دارن که اگر وضعیت همین ادامه بده بین تاجیکستان و قرقیزستان همین پارلمان باید به مرز بکشانه که وضعیت از نزدیک یعنی جدی‌تر ما با همین چیز کنیم. یک کشور نسبتاً آزاد، یک حکومت نسبتاً مردمی، یک پارلمان نسبتاً آزاد چگونه رفتار میکند که در این پروتکل 39 بعضی جایهای هست که به نفع قرقیزستان است، بعضی جایهای هست که به نفع تاجیکستان است. یعنی اونجا بالانس رویه شده است. پارلمان، روزنامه‌نگاران، جامعه فشار میارند که این پروتکل دنانسیرواد شود و اون نقطه‌هایی که به نفع تاجیکستان و به ضرر قرقیزستان بیکار کرده شود. اما جامعه تاجیکستان، پارلمان تاجیکستان، روزنامه‌نگاران ما، ملت تاجیک جرأت نمی‌کند از یتیموف و از رحمانوف طلب کند که اون قسمتی که در این پروتکل بر ضرر ملت تاجیک است اون اصلاح شود یا دنانسیرواد شود یا کار دیگر شود. فرق یک ملت نسبتاً بیدار، آزاد، یک کشور نسبتاً آزاد از یک کشور دارای پیشوا و دیکتاتور رو اکنون فهمیده ایستادید خودتون با همین من موافقم با حرف شما. بله با همین مثالا خودتون الکی نشان داده ایستادید که دست قرقیزستان همچون دولت و دست قرقیزها همچون ملت بالا هست و دست ما را رحمانوف بسته است، دست روزنامه‌نگاران را بسته است. فابریکه جواب و پول میتاد زیدی کبیری و زیدی اپوزیسیا درباره قرقیزستان از ترس یگان چیز دیگه نمیگن اینا.
اگر بگویند با نامه مستعار و در پارلمان این موضوع بحث نمیشه، قرقیز هم ساده نیست. میبیند که تاجیکستان چیکار کرده ایستاده است. همه چی در دست رحمان، میگه فقط رحمان رو ترسونده، یتیم رو ترسونده، مسئله‌تون حل. اما در طرف ما چی میگه؟ خب جبار رو ترسونده میگه. ملت قرقیز پارلمان میگه من با جبار اطاعت نمیکنم. ما چیکار کرده میتونیم؟ برد یک دموکراتیا، مردمی آزاد، ملت آزاد همین است. برای همین وقتی ما طرفدارای رحمان رو میگیم که برادر با فایده ملت و فایده ما و شما هممون هست که این حکومت باید عوض شود. شما پافشاری نکنید. شما هم آینده سربلند خواهید بود. برادر خیام‌الدین، برادر شاهرخ، شاهناز، هر کسی هستید فرق ندارد. این به نفع شما هم است. اما اون بیچاره‌ها یا مجبورن یا هنوز درک نکردن، باز همون گپای خود رو تکرار میکنن. همون نیروی شما صرف میکنید در همون برنامه‌هاتون با قرقیز بحث کنید، با مسئله مرز بردارید. نه این کارو نمیکنم. خب مسئله دیومتون برادر درباره ترکیه گفتید. من فکر میکنم که ترکیه در این کار دست ندارد، اما ترکیه همچون عضوی سازمان کشورهای ترک یا ترک زبان است، یک سازمان دارند. در اونجا میتواند به قرقیزستان کمک‌های تکنیکی و نظامی کرده باشد، اما در خود پیدایش این قضیه ترک‌ها دست ندارند، بلکه تا جای من میدانم ترک‌ها با حکومت رحمانوف اردوغان و حکومت ترکیه رابطه بسیار خوب دارند. اگر رابطه نمیداشت با امام علی رحمان ما را از اونجا بیرون نمیکرد. ما که در ترکیه بودیم مثلا نمیخواستیم اروپا بیاییم، ولی خب دیگر مجبور شدیم این طرف بیاییم. چند برادرای ما هم دپورت کردن از اونجا. یعنی این معنی را دارد که با حکومت تاجیکستان رابطه‌اش خوب است و آشکار طرف یگان طرف رو نخواهد گرفت، اما در چارچوب سازشنامه‌ای که اون کشورهای ترک زبان دارند میتواند بعضی کمک‌های نظامی رو به طرف قرقیزستان کند و فکر میکنم تا روز هم علاقه شاید کرده باشه. خب برادر عزیز منصور تشکر. شما رو سلامت باشید. سلامت باشید. بریم با یک برادر دیگر، نفر با نام گوته. حالا نه خواهش میکنم این یک لحظه. بله با این نفر رو بشنویم. نامی عجیب مونده است. فرمایید. بعد برادر ایمران آماده شدن. Добрый вечер. Приветствую вашу студию и приветствую вас, господин Кабири. Я рад еще раз иметь возможность с вами поговорить. Не буду занимать очень много времени. Сначала хотел бы обратиться к нашему народу, соотечественникам. Я хочу просто отметить кое-какие вопросы насчет разных групп и так далее. На сегодняшний день граждане Республики Таджикистан должны понять, что во всех нормальных цивилизованных стран должны быть разные, я не знаю, партии и так далее, и группы, и разные взгляды. Даже какие-то газеты или национальные какие-то именно ну, журналисты, так скажем, они могут быть всегда оппозиционерами. Поэтому Абдурахман или кто там задавал вопросом, что вы должны уступать или вы в преклонного возраста. Политика или должность, лицо одного человека не имеет возраста. На сегодняшний день мы видим, что президент Джо Байден, он президент США. То есть его возраст не дал ему помеху, чтобы он стал президентом. То есть таджикский народ и именно этот глупый менталитет, я называю это постсовковым глупым менталитетом, потому что на сегодняшний день народ не понимает, что во власти или в политике должны быть разные взгляды. Если будет однопартийная система, то мы не будем ничем не отличаться от того же Рахмонова или других диктаторов в Средней Азии. И у меня несколько вопросов касаемо господина Кабири и касаемо чисто экологической. Это чисто экологический вопрос на сегодняшний день. Мы знаем, что наша природа очень красива, она
очень заметно в Центральной Азии. И наша республика состоит из 93% горной местности. У меня просто такой вопрос очень удивительный на будущее, господин Кабири. Если вы или другие представители групп или организаций, которые хотят сменить нынешнюю власть, каковы будут ваши решения насчет экологии именно не только Таджикистана, но и Центральной Азии? Вы знали, что Аральское море, она высохла? Это несколько лет назад они, ученые, которые занимаются именно такими вопросами касаемо экологии, выяснили, что Аральское море полностью высохло. И мы знаем, что у нас течет две большие реки в Центральной Азии, это Сырдарья и Амударья, они берут исток именно с Аральского моря. Каковы будут решения в будущем, да, власти, чтобы предотвратить какие-то климатические изменения в Центральной Азии, касаемо именно Таджикистана, потому что мы знаем, что экономика, хоть какая-то часть держится именно на электроэнергии. То есть у нас очень водный ресурс очень насыщен, но и не только касаемо Сырдарьи и Амударьи. Мы знаем, что у нас очень большие накопления ледников, и каковы будут решения будущих властей касаемо, например, допустим, что вы придете к власти, и какие вы будете принимать решения касаемо экологии, особенности ледников, потому что они не бесконечны, вы понимаете? И давайте теперь второй вопрос такой. Касаемо Украины и России. На сегодняшний день мы знаем, что есть геополитика и так далее. Как вы оцениваете раздор между Украиной и Россией? И именно этот раздор, если, не дай бог, никто не хочет войны никогда, чтобы все было, везде было мирно, и это не круто. То, что в Киргизии, в Бадахшане происходит, это не знак радости, и мы знаем. И каковы будут последствия для Центральной Азии, особенно касаемо Таджикистана. Именно украинский вопрос и то, что члены НАТО подошли близко к границам РФ. Спасибо. Спасибо вам большое, дорогой друг. Я очень надеюсь, что вы по-таджикски прекрасно понимаете и поняли, о чем мы говорили здесь до вас. Судя по вашему выступлению, вы поняли, это меня очень радует. Да, я тоже согласен, что в обществе, в демократическом обществе должна быть возможность для всех возрастных групп, национальных, религиозных групп, идеологических и так далее. Я понимаю вот то, что вы говорили, что когда я был молодым депутатом, кстати, я был самым молодым депутатом, и в 41 год стал председателем партии, мне в парламенте, в обществе много раз сказали, упрекали меня в том, что ну ты еще молодой, куда тебе до большой политики, так что подожди еще, вам молодым еще рано говорить о серьезных вещах. И когда вот сейчас мне более 50 лет, уже я старый для некоторых, для таджикского общества. То есть они говорят, что ну, вам уже более скоро 60 лет, и надо освободить место для молодых политиков. И те, и другие по-своему правы, но в демократическом обществе вы привели пример Байдена, да и, кстати, Трамп и Байден, оба кандидаты были за 70 лет. Мухаммад Махатир, премьер-министр Малайзии, в 92 года стал премьер-министром. Таких примеров очень много. Также молодых, премьер-министр Финляндии 29 лет, Швеции 30 с чем-то, Саакашвили в 35 лет стал президентом Грузии и так далее. То есть сейчас возраст не играет особую роль. Главное, что у него в голове и какие у него планы. Молодым, можно быть молодым или старым дураком, я извиняюсь.
или можно быть молодым или старым гением, или нормальным человеком. Так что вот такие разговоры, когда человеку хочет что-то против тебя сказать, хочется сильно. Если ты молодой, тебе скажут, что тебе еще слишком рано, ты еще молодой. Если ты в возрасте, скажут, что ты уже слишком старый. А когда он хочет поддержать тебя, он говорит, что ты молодой, молодец, давай, работай. Или когда ты старый, он твой сторонник, он говорит, вот у тебя большой опыт, и ты понимаешь, что... Да. Так что это вопрос сугубо субъективный, персональный, поэтому не надо обращать внимание на такие вещи. А что касается экологии, кстати, я был членом экологической комиссии парламента 5 лет, и я, наверное, не очень красиво сказал о себе, но раз разговор, речь идет об этом, надо уже напомнить, что, наверное, в истории парламентаризма, в истории всех парламентов, впервые депутата парламента подали в суд на меня из-за экологических вопросов. Я когда критиковал руководство города Душанбе, что они одним решением срубают 1000 деревьев в Душанбе, чинаров. То есть, хотя по закону, а также по мировой практике, по каждому, даже там кустарник или особенно в пределах города, потому что это речь идет о экологии города, надо принимать отдельное решение. Мешает ли этот кустарник или это дерево архитектуре, там, дороги, или можно его сохранить? Я был однажды в Сочи, там тротуар провели для того, чтобы не вырубать деревья, они тротуар провели, они просто большое дерево старое, они сделали, скажем, такое большое отверстие. И дерево сохранилось, потому что через какие-то, не знаю, дополнительную биологическую поддержку они сохранили и дерево, и тротуар идет через это отверстие. Они могли, как лидеры города Душанбе, срубать несколько деревьев, никто бы им ничего не сказал, но они заботятся о экологии, о чистом воздухе своего города. А в Душанбе одним решением они, если кому-то надо построить какой-то небоскреб, высокоэтажку, они одним решением срубают и деревья, и кустарники, и даже небольшие аллеи там в центре Душанбе они уничтожили. Так что я, когда поднял этот вопрос в парламенте, на меня подали в суд. Кстати, они выиграли суд. Суд принял решение, что я должен извиниться, что я, конечно, не сделал. Я там сказал, что я готов даже сидеть в тюрьме. Я этого не сделал, потому что я как депутат парламента, как член экологической комиссии и как гражданин Таджикистана и житель Душанбе, я сделал все по закону и имею право. Так я и не принял свое извинение, и решение суда так и осталось невыполненным. А что касается наших ледников, на сегодняшний день уже по данным ООН 40% наших таджикских ледников уже таяли, растаялись, и этот процесс идет дальше, потому что это не зависит особо от Таджикистана, это зависит от глобального потепления. И Таджикистан тут играет самый минимальный роль, поскольку наши соседи, особенно Китай, Россия и Америка, хотя Америка она далековато, но другие государства, которые в регионе, они выбрасывают огромное количество газов, потому что у них огромное производство, и заводы, и фабрики, и так далее. Это влияет на наши ледники, так что тут мы ничего не можем делать, потому что у Таджикистана практически нет собственного производства. У нас заводы не работают, у нас государство хвастается всегда, что у нас экологическую политику проведем правильно. На самом деле это результат экономической отсталости. Но Аральское море, да, оно продолжает высыхать, к сожалению, а это как раз влияет на состояние наших ледников. Кстати, вы, наверное, знаете, что Федченко, бывший Федченко, сейчас, по-моему, Исмаил Сомони называется,
там нашли как раз солевые залежи и минералы, которые находятся в Аральском море. То есть ветер или шторм, они из тех регионов Аральского моря, которые высохло, это все яды, которые там скопились в течение столетий, оно выбрасывается, уже они находятся в наших ледниках. И когда ледники, они тают и спускаются уже в качестве воды вниз, мы эту воду и пьем, и в сельское хозяйство используем. Это уже яд, который идет со стороны Аральского моря. То есть экологическая система мира, она взаимосвязана, и я понимаю вас. А что касается будущего, если мы придем к власти, естественно, экология будет нашим приоритетом. Кстати, мы это заложили в нашей программе. Оно есть в нашей программе экологические вопросы. И, наверное, единственным пока решением, в наших возможностях, это перестать вырубить деревья и кустарники в Таджикистане. В результате этой экономической политики правительства, когда население вынуждено было для того, чтобы отопить помещения, дома, они вырубили сотни тысяч деревьев по всей стране. Это уже большой удар по экологической системе не только страны, вообще и региона. Так что для того, чтобы этого предотвратить, необходимо улучшить качество жизни, экономическое развитие, обеспечить население электричеством или другими видами топлива. Без этого они вынуждены будут продолжать разрушать экологическую систему. И коротко об Украине и России. Я надеюсь, что войны не будет. Я думаю, что это просто игра в мускулах. Они показывают, кто сильнее, кто круче. А для России расширение НАТО на восток – это больная тема. Вы знаете, что Швеция, Финляндия, Украина и Грузия собираются вступить в НАТО. Это означает, что НАТО как блок, когда-то воинствующий против Варшавского договора, естественно, Россия сейчас является правопреемником Варшавского договора, они считают, что это приравнивается как враждебный акт со стороны НАТО. И не хотят этого допустить. Это для них, как сказал Путин и Лавров, это граница, то есть черная зона или красная линия, и Запад не должен принимать в состав НАТО Украину и так далее. Но Украина хочет в НАТО, потому что они считают, что это единственная гарантия быть в безопасности. И Грузия тоже хочет туда вступать. Но дело в том, что когда Россия, это для нас очень важно. Опять повторюсь, что надеюсь, что не будет войны. Но если Россия все-таки не может и не будет в состоянии предотвратить расширение НАТО на восток, и Украина, и Грузия, и другие государства Балтики, Швеция и Финляндия будут вступать в этот альянс, тогда Россия вынуждена будет двигаться на юг, больше в сторону Центральной Азии. И за счет расширения своего влияния в Центральной Азии, может быть, даже в Афганистан, в других государствах региона, будет компенсировать тот потерь, который у них будет на Западе. Это, конечно, уже будет влиять на нашу ситуацию. Я думаю, что после Казахстана мы все поняли, что когда ОДКБ вступил в роль гаранта, это может быть началом для дальнейшего расширения войск ОДКБ по всему региону. Так что это мое мнение. Но очень надеюсь, что войны между Россией и Украиной не будет. Так, уже мы 2,5 часа, наверное, еще полчаса будем говорить. Тут один наш брат с видео включил Кудрат. Бuffarmayın, ben Farmuşkan ki Rusi Gavda'da başka şey diyorum. Салам алейкум уста. Алейкум салам. Ма масъалаи бисёр барномаро гӯш мекунам, бисёр гапҳои ҳаққа гап мезанӣ. Ҳамин бародари
که سخنورش با رسی گپ زد ممکنه من را جواب بدم که اول بعد دوام بدم. بله فقط خواهش میکنم کوتاه خیلی برادران نوبت ایستادن. Я с вами не соглашусь, потому что наш народ, у нашего народа менталитет стал очень высок. Просто нашему народу не дают свой менталитет воспроизвести. Поэтому вы посмотрите, какой наш народ стал во всем мире. И сделайте сами вывод, какие мы были и какими мы стали. Я вот нахожусь на территории Российской Федерации, и я полностью с вами не согласен. Это во-первых. Она как отрешено, втором, устот, гав заданием ки, ман масала ями вазурат корои дохила кати, манавай ватан омадум баргаштум 11 моҳ мубориза бурдум ки масалаи хариду фурӯши вазифа. Ман бисёр гӯш кардистам ва барномаотона гап мезанам. Ман ҳамин сухан дорам ба вазири корои дохила. Ман ранги шумо бисёр сол дар мақомот вазорати корои дохила кор кардагиам. Ахирон вазифаи ман сардори бахши корткови ҷиноӣ дар ноҳияи рӯдакии ду буд. Ман аз 2013 сол дар Федератсияи Русия ҳам кор мекунам, меҳнат мекунем, зиндагӣ мекунем. Ман ба вазири корои дохилада савол доданиям. Мумкина ман шуморо барномаи шумо кати медонам ки барномаи шумо дар Тоҷикистон дар ҳама вақт мебинам мардуми тоҷик. برادر قدرت مرا آماری که یوتیوب روان کرد 30% بینندگان ما از دوشنبه است از تاجیکستان. حالا چند هزاری که ببینن 30%ش از تاجیکستان است. از همین 30%ش من فکر میکنم نیمش کارمندان مقامات دولتی و وزارت قدرتی است. من همین را میخوام که همین مقامات قدرتی مرا تماشا کنم و ببینم که من 11 ماه مبارزه بردم. همین وزیر کروی داخله درباره من نمیگم درباره یگان شخصی بیگانه. ما درباره سر بچم گپ میزنم که مورا دزدی کرده برای خرید وظیفه 11 ماه در تمام مقامات ما عرض شکایت کردم نه که ما حقیقت نیافتم. برای همین ما دیگه نشد ما جمهوری برآمدم اومدم طرف فدراسیای روسیه. ما مثلا محترم وزیر دا پیشنهاد کردیم که محترم وزیر همین 2015 سال شما تشریف زده شوالیره از مقامات تماما آزاد کرده. 2 ماه پس تعیینش کرده ولایت سوق روانش کرده که ولی اگر ما محترم کبیری اگر دروغ بگم خیلی محترم وزیر کارو را خودش میدونه روان کرده. 2021 سال 16 فевраль ما اومدم ای خونه ما تمام مبلغ را برآورد که برای وظیفه خریدم که ما درک نداشتم. واقعا نمیدونستم که چی گپای اومدم در خونه ما تمام چیزا برداشتگیم با فند فریم با روی هواگری و تمام چیزا با تهمت و مرا خواستن که محکم کرد. اگه خیلی کتینو مبارزه بردیم ما پیش معاون وزیر در آمدم که شکایت کردم که امین آدم معاون سردار شعبه کارهای داخلی ناحیه 8 میباشه وظیفه خره ای خونه ما همون 1000 مبلغ برآورد. یا اون کس با داد ما نرسید. در تمام جا به نام وزیر ما عرضه نوشتم. با عرضه را نوشتم با روی کردن که با رفیق همو تشریف زده شوالیده که او هم شهروند همون ناحیه 8 بوده. فرقت نام داشته. او خواست که مرا پرونده جنایتی حوض کنه. شما میفهمه که اینه برای حقیقت مرا خواستن که پروستات همین محکم کنه. این کارشون هم نشید برای که بسیار با ناموس آدم‌ها هستن که در اون وزارت که اول هم موندگی هم شکل خدا که میفهمن حالتی کاره. من همیشه گفتنیم که من 16 فوریه مبارزه برده هستم. من فالوی نیستم استاد. این همین اخیران پیشنهاد
бурдан сардори шӯъбаи корҳои дохилара ноҳияи ҳамадонӣ московский пештара сардори шӯъбаш монданд як одаме ки як беномуса катиман 8 сари сол дар ноҳияи рӯдакӣ 8 сари сол кор кард оли як ҷиноята кушодагӣ нест як ҷинояткора дайдастш хапидагӣ нест ура ман дурӯғ бигӯм кормандони шӯъба ҳастанд марамад бибинанд бисанҷанд ман ҳаминро гуфтанем ки ай пишти ина мо дар Россия ина мо ай кор мерафтем мо дар Россия кор мекунем меҳнат обрӯи тоҷика мебардорем на ягон кори ғаразӣ намекунем шумо нигоҳ кунед ки хиср бачаҳо мебинанд хонатонро ғорат мекунанд барои чӣ барои $40,000 ки вазифа харидааст ман ҳамуро шоҳидои ман ду фарзанди ман не ки хай ҳамчун фарзандон вот дастгирӣ намекунанд ки маро нақл карданд не ки дигарро гуфта наметавонад ин вақти соат дорам ман ҳамиқа мегӯям ки муҳтарам вазира ҳамин соли 2015 вазифа озодш карде дар ноҳияи кӯйбеш сардори бахши кокикори ҷиноӣ буд ӯ вақт сардори шӯъбаи корҳои дохилӣ Назар Толиб буд 3 сутка ҳабсш кард ки духтари ноболиға дар вақти пиёниш нӯшокаи спиртӣ дааст ман со духтара ба мошин садама мекунам мезанам маҳкумот озодш кардам 3 сутка ман намедонам ки ин одама дар кадом вай ман ҳамуқа мегӯям ки бачаҳои маҳкумот маро тамошо мекунанд устод ҳар як мард аз дар он мақомото ӯ боб ҳамони ҷода ки аз ҳамон дили сазоворам не ки ӯ маблағи $40,000 надорад ин ҳаминро ман мегӯям ки ҳамин аз байн бирава ина рӯи ҳамин вазифа харид ман 25 сари сол оиладор будам ҳамин корро кард хонаи маро вайрон кард бале саломат бошед падар монданд хонаи як каса вайрон кардан ин шӯхӣ нест ман ҳаминро мехоҳам президенти ҷумҳуриро навиштам не ки дар уҷа як гап мегӯям ки о бес ки брат маҳкамат мекунам ман маҳкаматшавӣ наметарсам ман вақте ки дар раи ҳақ гап мезанам дар сардори шӯъбаи корҳои дохила ман зангш мезанам ки биё вобихӯрем биё ҳамин гапҳоро масъаларо ҳал кунем медава ба номи вазир арза менависа ки маро даштон кардеста маро куштанӣ худо бизанад ки бари начальник милитсияра вот як кас тира савол намедад ки ҳамин язнат барои чӣ тира файродат кард 11 моҳ ман хафоӣ будам устод 11 сари моҳ саломат бошед даже ҳаму бифаҳманд ки ҳаму фарзанди кия дар вақти ҷанг падари ӯ соли 92 начальник милитсияи Шаҳртуз ташриф Турахон по кличке Штирлиц ки ман шуморо савол метиём соли 92 ташрифи шӯъбаи корҳои дохилаша партод гирех шаҳрвандои ҳамун ноҳияра партод Шаҳртуза агар ман дурӯғ бигӯм шаҳрвандо ҳама зиндаву саломат бурд оилаша дар худи хонаи оилаш бурд дар помир монд гирех рафт шаҳрвандоро дар хатар монд зердастоша партов ярокора партов анами бо фарзанди ҳамия имрӯз хонаи ма дар ворид шуд ман барои мардуми ҳами ҳамадонӣ мардуми бисёр баномусаи мардуми московский обрӯ дорад эмон дорад эҳтиёт кунед ҳамин одам пул кати харидагии вазифаша ин шуморо ғораткунӣ омада ман рушод мегӯям ман дар ӯ синни сол нестам ки ман битарсам ҳамин чизе ки ман медонам худои бародар қудрат ҳарфи дилтонро гуфтед иншоалло бо дар барномаҳои баъдӣ агар ворид шавед бод боқимондоша бигед паёми шуморо ҳам ман бовар дорам ки Рамазон Раҳимзода гӯш кард аллакай ё гӯш мекунад то Эмомалӣ Раҳмон ҳам мерасонанд фақат як хоҳиш дорам ки худтон эҳтиёт кунед
چون که درست که شما حق خودتون رو گفته ایستاده، دروغ نمیگید از روی قانون، اما عزت امان هم حق خودش هم میگفت و باور داشت به قانون. دیگر برادرام این بچه هم همه را از روسیه گرفتن. من خواهش میکنم شما احتیاط کنید به هر صورت. ولی اون چیزی که شما میگید برادر، ببینید اگر همین حرفایی که برادر مردم عزیز گفته ایستادم که همین حرفایی که برادر قدرت گفت، اگر من میگفتم محمد اقبال یک اپوزیسیون دیگر میگفت، شما میگفتید که اپوزیسیون گفته ایستاده است، کارش همین تهمت حکومت است و دروغ و همین حکومت تنقید کردن. همین آدم خودش به زبان خودش گفته است که من کارمند حکومت، میلیسیا در کجا کار کردم، چی کار شد، منصبا فروخته می شود و این دیگر. اول هم چیزی که شما برادر قدرت گفتید یگان چیزی نو نگفتید. ملت تاجیک همش همین را میداند که در تاجیکستان منصبا فروخته می شوند و گناهکارا اصلا جزا نمیبینند. شما یک جوان مثلا امام رحمان یک نفر گفت که جای 15 سال زندان است از تالار، ولی گفت جوان هستی برای همین یعنی عفوش کرد. اما یک جوان دیگر نمیگه که این جوان است. داملا نصرت لام همسال همون جن استاد نوری همسال همون بچه باید شاید باشد، ولی نمیگه این حیات این جوان هم میسوزاند. برای چی دیل است؟ برای اون جوانی خودش میسوزد، برای که خب باز اون جوان از خودشون هست. اما اون جوانهای ملت که میبرن از روسیه از جاهای دیگر زندانی میکنن براشون اهمیت نداره. بنابراین برادر ما یک چیز گفتم شما دا استاد، ما نمیفهمم که چه بچه یوشا میمونن که نیمی سوادی زیر دستاشا نمیدونن او را راهبر میمونن. ما همین را برای همین پرزیدنت جمهوری رسوندنیم که همین مرده که فریب کرده استن، با همین فریب کرده استن، با همین زیر دستاش. ما همین خلاصه دا اومدگی هم چرا فریب کرده میگید شما؟ امام علی رحمان؟ بله امام علی رحمان هیچ کس فریب کرده نمیتوند. امام علی رحمان همه ما و شما را فریب کرده شده است، همه ملت فریب کرده شده است. چی خیال امام علی رحمان را فریب کرده شده؟ کی فریب میکند؟ یتیموف، رمضان رحیمزاده، همون خودش اینا را هم تعیین کرده است، هم سفارش میدهد که این کارا را بکنید. من نمیگم که رمضان رحیمزاده آدم خوب است یا یتیموف یا اینا، نه، اینا آدمای بگن با تعریف نیستن. اما 80% جنایتایی که صادر میشود از خود امام علی رحمان سفارش میگیرن. همون جوان کی از تالار جواب داد؟ رمضان رحیمزاده یا که رئیس گمرک یا پروکورور؟ وقتی خودش میگه که تو جنایتکار هستی، میگه و تو جواب برای که جوان هستی. ولی چرا دیگر برای چی مسئله خودت حل نمیکنه یا یک نفر دیگر؟ بنابراین برادر ببینید، ما بیاید همین یک بحث کنیم که برادر قدرت که ما امام علی رحمان نمیفهمد، نمیداند و اطرافیاش فریبش میکنن. تا 5-10 سال پیش همه ما همین فکر میکردیم. حالا خودی مقامات به داد آمدن میگن شروع تا کار همین ما را سفارش میدن. ما همین برادر این نظر ما. بله بفرمایید. خب کوتاه اگر چیزی گفتنی باشد برادر قدرت، بعد خداحافظی کنیم با شما. ما همین را گفتنیم که هم برای تشریف زاده شوالی را انشاءالله تو جزا تا میگیری. همین را بدون همین نویه احمدونی همین مردمش فهمید تو کیه، تو برای چی اومدگی. انشاءالله جزا تا میگیری. خب سلامت باشید. برای گوش کردنتون بخشش وقتتون زیاد گرفتم. نه خواهش میکنم. خدا نگهبانتون. ببینید مثلا که برادر خودش کارمند حکومت درباره خرید و فروش منصب‌ها گفت، یعنی این یک واقعیت است. من حالا چرا ما نمیگیم کمتر؟ برای اون که میگن که دروغ میگید شما اپوزیسیون. من وقتی که ببینید دپوتات بودم عضو پارلمان، یک جوان پیش من آمد همراه پسرم، یکی از پسرهم هم کورسش بود است یا جورش. من گفت که همین هم شناسی من از جوره من است، با شما صحبت کردم میخواد. خب صحبت کردیم، گفتم چی میخوای؟ گفت که میخوام ما را کمک کنین. پدرم خودش نخواست پیش شما بیاد و بلکه مرا فرستاد چون دوست پسرتون هستم و شما میخواهد که شما کمک مالی کنید با پدرم و چون شما خود دیگه مردم میدونن که تجارت دارید و مبلغ دارید. گفتم چی کمک کنم؟ گفت $300,000 ضرورت دارید. گفتم چیکار میکنید؟ گفت آشکار میگن. گفت پدرم گفت که نه نگو، من میگم.
پدرم میخواد که رئیس ناحیه شود. فلان یکی از ناحیه‌های تابع جمهوری اطراف دوشنبه را نام بود. این تقریبا سالهای 2008 2009. بعد گفتم که منصب رئیس همین ناحیه شهر همین قدر از حدود 1 میلیون است و ما جمع کردیم همین از خیش و تبار و پدرم خودش از منصب دیگر جو کار میکرد داشت ولی یک 300,000 نمیرسد. از شما خواهش داریم همین کمک کنید و ما در دوام 1 سال برمیگردیم. گفتم از کجا برمیگردونید؟ خب با منصب رئیس شهر در ما نیت داریم که در 1 سال هم 1 میلیون درآمد بگیریم و برگردونیم به همه قرضداران ما و همین چیز میشه. و گفتم شما بدونید که جنایت است. اولش که من پولم داشته باشم نمیتونم به شما، بعد این جنایت است خرید و فروش منصب. بعد گفت خب چیکار کنیم؟ میخوایم همین کارو کنیم. اگر کردنی نباشه خیلی بگید نمیکنم ولی جنایت هست نیست این کاری ما. نگفتم ما نمیکنیم. خب ناراحت شد رفت. بعد چند وقت من فکر کردم شاید این جوان میخواد خودش پول کار کنه از نام پدرش ولی بعد اعلام شد که پدرش رئیس همون ناحیه تعیین شد. منم واقعا البته یک طرف تعجب کردم از طرف دیگر خب یه جای تعجبش نبود. و بعد چند وقت پسرم گفت که همون دوستم گفت که خوب کردی ندادی پدر، چون من گفتم که پدرم نمیتید ولی باور نکرد. گفت یک مرتبه خودم صحبت کنم ولی گفت حالا قطعا جورگیرم بس کرده است قطع کرده است میگه که شما در وقت شما رو کمک نکردید و آدمگری نکردید اما به شما هم کار منبوط شد و منصب گرفتیم. و اتفاقا در همون شهر که با ما خیلی نزدیک است و کارهای هم تجارت داشتیم هم خیش و تبار دیگر با ما و خیش و تبارمون اصلا فرصتی برای تجارت و نفس کشیدن و حتی برای حزب هم دیگر مشکلات رو با وجود آورد و تا امروز در دیگر مقام منصب هم که باشد با وجود آورده است. یعنی این یک چرا من این رو پیشتر نمیگفتم برای اینکه اگر میگن خب یک دروغ گفته ایستاده است، اما وقتی که این کارمند خود حکومت از خودش گفته ایستاده است که در وزارت داخله منصب ها و پست ها خرید و فروش میشوند دیگه خب ما هم علاوه میکنیم که بله ما برادر عزیز در این مسئله ما هم شاهد هستیم و از سر ما هم همین چیز گذشته است. خب یک نفر با نام سرحد برادر سرحد بفرمایید و فقط خواهش میکنم کوتاه‌تر چون ما دیگر دوستانم کوتاه نوبت بتیم بعد خداحافظی کنیم. بفرمایید برادر. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام. امیدوارم که برادر محیدین کبیری سلامتیتون خوب است. الحمدلله شکر خداوند خوبیم. امیدوارم شما هم خوب باشید. بله رحمت ما هم خوب هستیم. من در اول میخواستم که کمتر به تنقید برادرانه کنم. من از همین ناراضی ام که شما چند شده بود در افیر نبودید، چند وقت شده بود که نبودید، خیلی وقت زیاد گذشت و من میخوام که حداقل این رو بسیاری میخوام که حداقل شما در یک هفته در یک هفته هم نباشد در یک نیم دو هفته یک بار برآمد کنید. و این شما در همین رفت که صحبتتان هم یک را قید کردید که همین حکومت تاجیکستان در یک سال 2 بار همین نشستی مطبوعاتی میکند و اون کارهایی که در همین رفت 6 ماه میگذرن اونها باید جواب دهند ولی این وقت نمیشود و عیناً همین طور وقتی که همین حادثه هایی که میشوند ربط دارن به تاجیکستان مثال ما سوال های زیادی داریم که میخوایم از شما پرسیم ولی شما نیستید. مثال شما چند وقت میگذرد که نیستید و ما هم سوال ها ما را دادن نمیتوانیم. میخواستم که همین شما حداقل 2 هفته پس برآمد کنید و این یکم و ایمان. خب حالا همین سوال دیگه تا برادر همین جمال یک نکته رو بگم. من ایراد شما را قبول دارم برادر. 2 چیز میگم. اولش این که واقعا منم حس میکنم که کم از افیر باید بیشتر باشم اما برادرانه میگم که خیلی خیلی سرکاره. یعنی همین روز الان که من دویده آمدم حتی عبیه نکرده و ضبط نکرده به افیر برای آنکه از یک چاره‌بینی مهمی دیگر با کارشناسان اروپایی در موضوع منطقه بود و همون آمدم با همین لباسا در همینجا نشستم افیر کرده ایستادم و ما هر روز چندین جلسه در پیمان نهضت ملاقات ها هزارها پرابلم های دیگر هست که وظیفه من هر روز در افیر بودن یا زیاد بودن نیست. من رهبر یک تشکیلات سیاسی باید کارهای دیگر زیادی را انجام بدم و مطالعه باشد ولی من قبول دارم که
باید با مردم بیشتر صحبت کنم. حالا ما دوستان خیلی یک طرح راه اندازی کردیم برای شما. انشالله از این هفته آینده ممکن هر روز یک روز پس کوتاه می رود. 100 سوالی که شما فرستادید به ما، اون 100 سوال من شروع کردم به جواب دادن. الکی شروع می شود از هفته دیگه و کوتاه هر روز به سوالات شما جواب داده می شود، اما به شکل ثبت شده، نه به شکل آنلاین. من خودم انشالله کوشش میکنم که هر 2 هفته در افیر باشم. اگر مبادا با سبب بیماری یا سفر یا کار تاخیر شد، عذر ما رو بپذیرید. برادر، سوال دومتون. بله، من هرچند از شما مثال خیلی خورد هستم، ولی میخوام که شما رو نه جناب نه همین خیلی چیزا استاد گفتم، چون برادر وای کنم مثال فریاد کنم و امیدوارم که شما از این خفه نمیشوید. نه، برای خودتان میشم، چون وقتی برادر میگیم ما خودمون مثل شما برادر رو جوان احساس میکنیم. استاد که گفت یا حضرت و فلان، یک آدمای معمولا کلانسال میگن. بله برادر محیدین کبیری، من در این گپ من خدا شاهد است که میدونستم که شما کارهایتون بسیار است، سرکار است، ولی چی کنیم که ما هم میخوایم که شما رو در افیر بیشتر ببینیم. و در این در قضیه قرقیزستان، سرحد قرقیزستان گفتنی بودم که شما نگاه کنید که از طرف قرقیزستان آنها سخت مثال تیاری دیده ایستادن با یک جنگی مثال اگر با روسی گویم پالناماسштабний، همین خیلی تیاری دیده ایستادن و بسیار همین چیزای نظامی خریده ایستادن، برانی تکنیکا و همین هواپیما و همین خیلی خریده ایستادن. و خودی قمچیبک توشیف هم در همون خبرنگاران گفت که ممکن است که همین بر روزهای نزدیک یک جنگ تمام عیار شود که مطمئن باشید که ما در آنجا تاجیکستان را شکست خواهیم داد و پیروز میشویم. مثال شما به همین چی گفتنی هستید؟ ولی ببخشید و ما باید به همین آیا باید خاموش بیستیم؟ وقتی که ما صدا بلند میکنیم اون برادری قرقیز میبرن میگن که ما مسلمان هستیم، ما برادر هستیم، ما باید این خیلی نکنیم. وقتی اونها این خیلی کارها میکنن ما باید در این خاموش باشیم، هرچند که باشه که در قدرت حاضر امام علی رحمان است، ولی ما نباید که همین خیلی تکنیکا ها رو بخریم برای روز مبادا. سلامت باشید برادر عزیز. واقعا حرفای خوبی زدید شما. اصلا این مسئله به اسلام هیچ ربط ندارد. خب اگر یک برادر مسلمان با من هجوم کرد، مسلمانی خوب هم باشد، 5 وقت نمازش هم میخواند، خب بعد چی؟ به خانه‌ام هجوم کردی، به وطنم هجوم کردی، من فقط برای آنکه مسلمان هستی از خودم دفاع نکنم؟ اگر مسلمان هستی به من هجوم نکن. هجوم که کردی یک فرق ندارد. مسلمان هستی، کافر هستی، باید جوابت رو بگیر. این یک مسئله دیگر این که ما بعضی‌ها میگن که فقط به خاطر آنکه امام رحمان پرزیدنت است و بیزنس خانوادگی و این مشکلی مرز به خاطر تجارت رحمان است، باید که خاموش بایستیم و از وطن و از مرز دفاع نکنیم. نه، این موقع درست نیست. رحمان رفتنی است، انشاءالله این روز نرفت پگاه نرفت پگاه دیگر این حکومتش هم میرود، اما واروخ و چارکو و وطن و مرز باقی میماند. بعد سرای ما انشاءالله تا روز اول باقی خواهد ماند. تاریخ از ما سوال خواهد کرد که ما در همین مقطع زمان، در همین وقت چیکار کردیم. من که اپوزیسیا بودم چیکار کردم، چی کمک کردم برای حل این قضیه. بعضی‌ها فکر میکنن از طرفدار امام علی رحمان که ما و شما کمکمان به قضیه این است که باید در همین شب و روز تنقید رحمان نکنیم و تعریف کنیم و بگیم که امام علی رحمان درست رفتار کرده است. نه، من همچون وظیفه خود میدانم، همچون اپوزیسیا که از امام علی رحمان یتیم و کمندش تنقید کنم که برای چی در مرز کمکاری کرده است. همون طوری که یک اپوزیسیونر وطن دوست قرقیز از تاشیف و از جباروف تنقید میکند، او را مجبور میکند که بیاد مستحکم بیستد. من وقتی که از رحمانوف تنقید میکنم، از یتیموف، از کماندش، به معنای آن است که اینها هوشیار شوند که ملت بیدار است و اونهایی که ما را متهم میکنن با آن که شما خائن هستید، شما در همین وقت شب و روز دشوار بازم از حکومت تنقید کرده، من میگم شما خائن هستید که در همین شب و روز بجای که آن بیاد مجبور کنه حکومت که بیاید موقعی درست بگیرد، مستحکم بگیرد، بازم چاپلوسی و تعریف حتی طلب نمیکنه که یک بار معلومات بگیرد. این دو. مسئله سوم، چرا قرقیزستان امروز قوی‌تر صحبت کرده است و حرفش بالا است؟
حکومت قرقیزستان اعلام کرد که در سال 2021 بودجه این کشور پروفیسیت داشت. یعنی شما میدونید بودجه این اصطلاح اقتصادی را که بودجه یا دفیسیت دارد یا که پروفیسیت. دفیسیت این که وقتی که خراجات از درآمد بیشتر است. بودجه تاجیکستان در سال 2022 در نظر گرفته شده است با دفیسیت، همه سال دفیسیت دارد. یعنی حکومت بیشتر از مبلغی که در اختیارش هست خرج میکند. حالا چاره‌بینی دارد، رقص و بازی میکند رحمان، هر کاری که میکند. حالا برای یک پشتوازگیری امامعلی رحمان در یک منطقه، در یک ناحیه چند میلیون سومانی خرج میشه. این از حساب چی؟ از حساب بودجه و این در نتیجه این دفیسیت بودجه با وجود میاد. بعد رحمان مجبور میشد که از طریق نلات صاحبکار را فشار بیارد، مردم را از خارج قرض بگیرد. اما در قرقیزستان برعکس تاجیکستان خود حکومت اعلام کرد که امسال بار اول در بودجه قرقیزستان پروفیسیت شد. یعنی درآمد قرقیزستان، درآمد حکومت از خراجاتش بیشتر است. بعد گفتن چیکار میکنیم این پول پروفیسیت رو؟ این رو برای خرید سلاح صرف میکنیم. همین است که قرقیزستان از لحاظ عدد تکنیک جنگی و سلاح و آمادگی حربی از تاجیکستان پیشتر است. ما ضعیفترین ارتش در آسیای مرکزی و شاید یکی از ضعیفترین ها در جهان باشیم. برای همین برادر عزیز در این مسئله دست قرقیزستان یک کمی بالاتر هست. بعد روحیه مردم هم میبینن، روحیه مردم قرقیز چگونه است و همکاریش با حکومت چی است و روحیه مردم تاجیکستان چی هست، چون که ما همسایان رفت آمد دارن، معلومات دارن که مردم تاجیکستان احساس کرده است که حکومت در پهلویش نیست. حکومت مشغول بدخشان و مشغول پیمان و مشغول افسانه بافی رمضان رینزاده است درباره کدام همکاری داعش با پیمان و نهضت و اینا، ولی درباره قضیه واروخ اصلا در نشست مطبوعاتی گپ نزدن. اما برای قرقیزستان مسئله مرز مسئله پریوریتت هست، اولین درجه هست. پارلمان جلسه میکند، حکومت جلسه میکند، شورای امنیت، رئیس کمیته امنیت ملی، حتی یک برادر گفت در اینجا که پارلمان گفته است که ما پارلمانت رو در مرز میگذاریم. جلسه همش در باکر میشه. اما مردم واروخ چیکار میکنند؟ یگان وزیر را دید، یگان دپوتات را دید، پرزیدنتش را دید، یک مرتبه امامعلی رحمان با ورتلیات وارد واروخ شد و رقص و بازی تماشا کرد و با چند میلیون سامانی مردم واروخ را خرج کرد، برگشت رفت. همین قدر کاری امامعلی رحمان. برای همین نتیجه هم همین میشود برادر عزیز و از این بیشتر دیگر ما نباید نتیجه رو انتظار باشه، مگر اینکه ملت خودش اکنون بیاید درک کند که تقدیرش رو باید به دست خودش بگیرد، هم از گریبان حکومت بگیرد، هم به این نتیجه برسد که باید اکنون خودم آماده شوم. اگر در کار است جنگ کنم، از وطنم حمایت کنم، اگر در کار است میتینگ کنم ضد حکومت، اگر در کار است حکومت رو عوض کنم باید، چون دیگر راه نیست. برای همین است که آن میگیم که خدا آن ملت را سروری داد که تقدیرش به دست خویش بنویسد. اینجا باید تقدیرمون رو به دست خویش بنویسیم، به دست خودمون، نه به دست رحمان. با آن ملت سر و کاری ندارد که دهقانش برای دیگران کشت. دهقان تاجیک برای کی کش نکند؟ برای خانواده رحمان و برای تجارت و برای در روسیه برای حکومت روسیه کار میکند در جنگل. حال ملت همین است. به این گونه ملت نه خدا کار دارد نه یک کسی دیگر کار داره، یک توشیف بس است. برای همین گونه یتیم و فهمی گونه رحمان حتی لازم نیست که دیگر جبار و وارد کار شد، اما توشیف مسئله اینا رو حل میکنه. تشکر برادر. بله برادر، التماس یک سوالی آخران دارم. از سبب که شما کم برآمد میکنید برای همین حداقل این یا 5 سوالی دیگر دارم، ولی همین یک تاش رو همچون سوال نمیگویم برای که طولانی جواب ندهید. مثال همچون توصیه میگویم که همین بینید که شما همین در همین آخران حادثه که در قرقیزستان مرز تاجیکستان و قرقیزستان گذشت، اونها یک وای رو کشتن، یک راننده یاری تجلی را کشتن که در وقت همین جنگ و چیزها یگان دولت حق ندارد که مثال روزنامه‌نگارا و همین کارمندان یاری تجلی همین را هدف قرار دهد، ولی قرقیزستان با مینامیات بود، با گراناتمیات بود، نمیدونم این مینا اگر گویم همین راننده یاری تجلی را هدف قرار داد که این جنایت بین المللی حساب می شود. مثال من میدونم و
мисол чаро ки ҳамин тоҷикони муқими аврупо муқими амрико чиз вай накардан, тазоҳурот накардан бар зири қирғизистон. ҳамин хуб мешуд ки тазоҳурот мекардан. خب سلامت باشه برادر عزیز. ببینید واقعا این جنایت جنگی است، جنایت بین المللی است، اما وقتی حکومت تاجیکستان خاموش است، مثلا ببینید که حالا ما پیمان ملی تاجیکستان باید روزی پگاه باید در برلین خانواده استاد نوری باید میتینگ کنه و ما هم دعوت کردیم که مردم برن شرکت کنن. برای داملا نصرت هیچ کس غیر از ما میتینگ نمیکنن، اما برای اون شهیدی که کارمند تیوی بود و به شهادت رسید همه تاجیکستان میتوند میتینگ کند. ما باید میتینگ کنیم، شما باید میتینگ کنید، اوانگارد باید میتینگ کند، حکومت تاجیکستان باید بیانیه بتید، اظهارات بتید، پخش کند، اما حتی در نشست مطبوعاتی هیچ کس گپ نمیزنه. پس باید ما اپوزیسیون تاجیک برای خودمون میتینگ کنیم، برای زندانی خودمون میتینگ کنیم، برای شهیدان اصفهان میتینگ کنیم، برای برقه که در فرانسیا مکرون معمول میکرده است، این نماینده حکومت میگه ما باید میتینگ کنیم. یک تاش امروز گفت که شما چرا واکنش نمیکنید، اعتراض نمیکنید. در آفریقا یک کسی دیگر کشته شود، ما باید میتینگ کنیم. برادران عزیز، ما زورمون به همه نمیرسد، امکان نداره. ما اپوزیسیون هستیم، در هجرت، در خارج، دور از وطن، امکانیات نداریم، مردم تحت فشارن. اگر ما برای همین زندانیا کاری رو انجام داده بتونیم بازم خدا را شکر. من خواهش میکنم که از ما بیشتر از امکاناتمون انتظاری نداشته باشه. ما هم جزئی از ملت هستیم، اما در اختیارمون نه بودجت هست، نه آدم هست، نه این حکومت همه چیز دارد. پول ما در اختیار حکومت، ارتش ما در اختیار حکومت، گازیت و تلویزیون و کارپوس دیپلماتی در اختیار حکومت. او اقدام نکند، عمل نکند، من با این افراد محدودی که در اروپا دارم دستی ما بر چی میرسد که هم برای داملا نصرت‌الله میتینگ کنیم، هم برای زید سعیدوف کنیم، هم برای محمد روزی اسکندرов و محمد علی حیاتو، با هم برای شهیدان مثلا واروخ میتینگ کنیم. شما میدونید که برای در برلین جمع شدن از تمام اروپا یعنی چقدر یک انسان، یک شهروند، یک تاجیک خرج میکند خودش که از پولشا، از استریا، از دیگر گوشه آلمان یا فرانسه به برلین بیاد. حداقل رفت و آمد با خوراکش حداقلش 200-250 یورو میشه. اون کسایی که از برلین آلمان میاد، این حداقلش. یعنی یک انسان این رو خرج میکند. اما از کجا ما گفت حکومت میگه خواجه خارجی دارید و شما را پرداخت میکنه. خب مایدش خواجه خارجی و بودجت ما در دست شما است، پول ما ملت در دست شما است. شما اقلا خرج کنید همینا برای همون شهیدا، برای همون انسان‌ها. همون بیچاره شهیدی که یاری تعجیلی شهید شد، شاید در طول همین 40-50 سالی که زندگی کرد 20-30 سالش به دولت انداز سپارید، ملاک سپارید، خدمت کرد. خب حق ندارد که یک مثلا یاد بوده، یک نمیدونم قهرمانی با او داده شود، یک اصلا در یک نشست مطبوعاتی از او یاد کنن، یک دقیقه حالا یک فاتحه بخوانند، یک دقیقه خاموش بشوند. نه، اصلا بیا انسان نمرده است و این کارم باید اپوزیسیون کنه. من فکر میکنم این وظیفه انسانی ما است. اگر توانیم کردن در حقش دعا میکنیم، اما اینکه برای میتینگ کنیم و واکنش کنیم برای همه حادثه‌ای که در تاجیکستان میشه، برادر قدرت ما به این نمیرسد و این راه یک قسمت مسئولیت رو دیگر هموطنان هم بگیرن خوب است. خب سلامت باشی برادر عزیز. خب اینجا حالا اگر نفرانی که با عکس و ویدیو هستن نیست، همه با نام هست، هموطن بفرمایید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. علیکم السلام. با امید تنصیحاتی همگان اشتراکچیان این برنامه و همه مردم تاجیکستان، با اجازت شما یک نقطه آخرانه که شما ذکر کردید اوید راننده اتومبیل یاری تعجیلی، این جنایتی نظامی حساب می شود و باید در این مسئله حکومتداران جمهوری تاجیکستان قضیه را در سازمان‌های بین المللی بردارند. ببینید چقدر غیرحساب بعد حادثه های 28 اپریل با تمام درهای مؤسسه های بین المللی را کوبیدند، ولی از تاجیکستان یگان صدای هم نیست. اکنون به اصل مسئله برگردیم با اجازت شما.
نسبت حادثه‌های آخران قرقیزستان و عموما سرحد جمهوری تاجیکستان. با قول گویم با اجازت شما پیش از سوال‌هایم را دادم کمی توضیح دهم با اجازت شما. بله فقط کوتاه برادر. С вашего позволения, давай вернемся к предысторию всех этих событий, конфликтов на границе Республики Таджикистан и Кыргызстан. Нас, наверное, многие киргизы тоже слушают, поэтому я хотел бы вот эту предысторию привести. После ухода Бакиева, Курманбека Бакиева, все остальные президенты, которые пришли, руководство Кыргызстана, которые пришли руководство Республики Кыргызстан, свои деятельность как-то начинали с конфликтов с соседними республиками. С Казахстаном, с Узбекистаном. Но, подходя, изучая всю обстановку, где они зубы поломали, не получилось у них с Казахстаном, с Узбекистаном, они нашли, по моему мнению, слабое звено Таджикистан. Почему слабое звено Таджикистан? Потому что относительно мы в транспортном отношении зависим от них в экономическом плане. Вот сейчас мои слова, может и вам, может нашим слушателям кажется, что я защищаю правительство Республики Таджикистан. Нет, это ошибочное мнение. Я не защищаю руководство Республики Таджикистан. Это семейное правительство Республики Таджикистан нисколько. Я защищаю таджикский народ. Факты свидетельствуют, что агрессивные действия и намерения последних руководителей Кыргызстана целенаправленно направлено на направление обострения обстановки именно на границе Республики Кыргызстан с Таджикистаном. И на этом зарабатывать свои и политические очки, и финансовые. Мы все знаем, это ни для кого не секрет, что там осуществляется и законная, и большая часть контрабанды всех видов товаров народного пользования, начиная от ГСМ, потребительских товаров. Даже я не обладаю фактами контрабанды наркотиков, но народ об этом говорит, народная молва, она всегда исчерпает свои источники из конкретных ситуаций. Вот слабость нашего руководства приводит к таким трагическим обстоятельствам, инцидентам. Но вот еще раз повторяю, чтобы нашим зрителям не показалось, что я защищаю правительство и этот семейный клан руководства Республики Таджикистан, но в целом никаких противодействий, никаких агрессивных действий, никаких провокационных действий ни со стороны руководства Республики Таджикистан, ни со стороны народа Республики Таджикистан на границе не осуществляется. И даже семейный клан правительства Республики Таджикистан не заинтересован в том, чтобы на этом участке были такие случаи. Это вредит их личным даже интересам, личным мотивациям даже, по моему личному мнению. Теперь, с вашего позволения, вот вы приводите многие, не только вы многие приводите один факт, что этим они хотят, то есть отвести основные проблемы на границу, отвлекать народ от внутренних других проблем. Это, конечно, факт, но это не аргумент, что мы, таджикская сторона, и в лице руководства, и в лице таджикского народа заинтересованы в дестабилизации обстановки на границе с Кыргызстаном. اکنون با احترام با سوال‌ها برمیگردیم. با اجازت شما من با شما یک سوالی من برای اکثریتی، این سوالی که من به شما میدهم، این سوالی من با اکثریت شنوندگان ما
بینندگان ما بسیار خنده‌آور می‌نماید محترم کبیری. ولی من باوری دارم که برای شخصا شما سطح دانش سیاسی و فهمیش سیاسی شما همچون شخص تجربه دار سیاسی که در خارج کشور هستید و در افغانستان بودید در سالهای مدهش جنگ شهروندی، همه این چیز را از من به نهایت نقص‌تر میفهمید. برای شما این سوال من باید خنده آور نباشد و امید دارم که خنده آور نیست. سوال چنین است: در زمان در دوره حاضره تاریخی اگر به طور از نقطه نظر اسلامی گوییم خداوند کریم سبحانه و حق تعالی و از نقطه نظر علمی گوییم تاریخی گوییم، حالا به اندیشه شما تاریخ به ما اون شانس را یا اون امکانیت را نداده است که همه خلق تاجیکستان را متحد شدیم، سرزمین های خود را از آن جمله ببینید حالت خلق تاجیک در آن طرف دریای آمو که آنها نیز به گنوسید گرفتار شدند. ما در درون تاجیکستان غلام شده ایم و اندیشه شما آن نیست که یک با منظور با در نظر داشت حوادث عمومی سیاسی جهان، تحولات های زیدیت های ابوالقدرت، حالا تاریخ به ما چنین امکانیت را نداده است که عموما خلق تاجیک یکجا شود. منظورم نه خلق تاجیک نه، منظورم تمام سرزمین تاجیکستان. و در اینجا این را اضافه کردم که البته بدون این حکومت، با این حکومت این اجرا نشونده است. این سوال یکمی من. سوال دویمم، خب شما یک سوال دیگر بعد صحبت کنیم چون مردم منتظرند. یک سوال دیگر کوتاه فقط. یک سوال دیگر من به شما همین است که آیا شما نفران را که اگر بگذار طرف حکومت نباشند یا طرفدار حکومت هم نیستند ولی ضد نقطه نظر شما یا که به نقطه نظر شما راضی نسبتا راضی نیستند، آنها را شما دشمن یا که رقیب آشتی ناپذیر خود حساب میکنید یا نه؟ سلامت باشه برادر. خیلی خوب برادر عزیز، بسیار صحبت خوب کردید شما. اولش اینکه من در افغانستان نبودم در سال جنگ شهروندی، من وقت دانشجوی اکادمی دیپلماتی مسکو بودم و یعنی در همونجا تا آخر جنگ و اینا در مسکو بودم، در روسیه بودم. ولی برادران و خواهران و نهضت در افغانستان بودن. من افغانستان بعدا چندین سفرهای کاری کردم، همچون وکیل و همچون رئیس سالهای بعد. اما شما چند مسئله رو در اینجا مطرح کردید بسیار خوب. اصلا شما را هیچ کس حق ندارد و دلیل هم ندارد که برای حمایت از حکومت متهم کند، برای اینکه شما هیچ قوت ندادید. و برعکس خیلی تحلیل خوب کردید که تاجیکستان حلقه ضعیفترین در نزد کرگیزستان بود و گپش در دیگر جا نگذاشت و خواست قدرت خود را در تاجیکستان نشان میدهد و نشان داده ایستاده است. و اینجا دیگر کمبودی حکومت تاجیکستان است که اجازت میدهد که هم ملت تاجیک همچون یک ملچ گلابیتیا شود به گفت روسا. و کمبودی دیگرش این است که بجای آن که ملت را حمایت کند، نیروی کمی تاجیک ارتش را در ضد ملت تاجیک استفاده میکرد در بدخشان و در زورش دیگر نمیرسد که هم با ملت جنگ کند هم با همسایه‌ای که علیه ما جنگ اعلام کردند. این در این مسئله شما با ما موافق هستید و دیگر جای بحث است. اما درباره آن که ما یک شانس تاریخی داریم آیا نرسید؟ بله، من اتفاقا والا اون جای چیرو اصلا چیزی نیست. ما در همین اروپا هم خیلی هستن تاجیکانی که از کشورهای دیگر هجرت کردن، از افغانستان، از جاهای دیگر و خیلی شخصیت‌های ملی که با معنای تاجیک هستند و می‌خواهند که ملت تاجیک اگرچه در یک دولت هم متحد نشوند، شاید امکان پذیر نباشد که همه تاجیک‌ها در یک دولت متحد شوند، اما در دولت‌های گوناگون هم باشند ملت باید متحد باشد. فقط تاجیکانی تاجیکستان، تاجیکانی تمام دنیا و خصوص تاجیکانی که در همسایه‌ها زندگی می‌کنند در افغانستان و دیگر کشورها، چون متحد شدن یک ملت به معنای این سپاراتیسم نیست که ما مثلا بگیم که خدای نکرده تاجیکان ازبکستان میخواهند که یک قسم ازبکستان رو جدا کنند، نه، یا تاجیکان افغانستان هم. اونا بگذار در اونجا باشد، اما
ملت به حد آزاد باشد. مثل که الان مثلا بگیرید در اروپا آلمانی هایی که در یک قسمتشون در چکسلواکی زندگی میکنن یا چخیا و در آلمان یا در قسمت بعضی منطقه فرانسه دیگه فرق نداره برای اون آلمانی که در فرانسه زندگی میکنه یا در آلمان یا در چخیا، یا برای یک فرانسوی که در بلژیک زندگی میکنه یا در فرانسه، چون زبانش فرهنگش فرانسوی است، آزادانه بدون کدام مشکلی با هموطنانش رفت و آمد دارد، خود را در یک دولت تصور میکنه. ما تاجیکان در منطقه این امکانیت رو داریم به یک شرط، به شرطی که تاجیکان در یک دولت‌های دموکراتی زندگی کنند. بدون دولت دموکراتی و آزاد و رفت و آمدی آزاد این امکان ندارد که ما تاجیکان یک باشیم. بخصوص با همین حکومت‌های حاضره شما خودتون هم گفتید که این امکان ندارد. ما با این تاجیکانی که هستن از افغانستان جاهای دیگر وقتی که صحبت میکنیم به این نتیجه میرسیم که مصیبت امروزه ملت تاجیک در جهان این است که در یگان گوشه دنیا در یک دولت دموکراتی زندگی نداریم. در افغانستان یک دیکتاتور رفت، یک دزد و قلابای به نام حکومت اشرف غنی و هر چی بود اونا رفتن دزدیدن غارت کردن سپاریدن حکومت رو بود به یک گروه دیگری که در مسئله آزادی و حقوق بشر از اونها بدتره. یعنی ملت تاجیک در یک اون قسمت بعد پس دریا هیچ شرایطی نداره. در این طرف هم همون خیلی است، در دیگر کشورها هم همین است. ما ملت هستیم که خونی ما حالا خمیر ما را با آزادی و با دموکراتیا آمیخته کردن، شوریدن. ما در یک محیط سربسته دیکتاتوری چه در تاجیکستان باشیم چه در یک کشور دیگر رشد نمیکنیم. تاجیک بودن نمیتواند. تاجیک باید حتما در یک فضای آزاد باشه، زندگی کنه تا اینکه رشد کنه. ممکن یک ملت دیگر که فرهنگش طبیعتش با همین خانیگری و کنیز و با امیر و با همین شمشیر و بادیانشینی من نمیدونم ممکن در اون محیط وای رشد کرده تا اوند و رشد هم میکنن. بعضی ملت‌ها اتفاقا باز در همین خیلی شرایط بیشتر رشد میکنن، اما ملت تاجیک نه. برای وقتی ما درباره میگیم شانس تاریخی اون وقت میشود که ما حداقل یک دولت داشته باشیم تاجیکان که دولت دموکراتی باشد و بتواند تاجیکان را جمع کند. آیا این دولت در افغانستان میتواند باشد؟ نه، چون در اونجا تاجیکان یا حداقل اکثریت قاطع نیستند. آیا در ازبکستان میتواند؟ نه. یگانه جایی که میتواند امیدگاه همه تاجیکان باشند که اونجا را همچون دولت و وطن و ملت خود بدانند که به آن تکیه کنند، این تاجیکستان میتواند باشد. برای این ما با تاجیکان دیگر جو اتفاق نظر داریم. اتفاقا همین هفته ما صحبت داشتیم، ملاقات داشتیم، باز ملاقات‌های بعدی هم هست. اما مشکلی در این است که همین یگانه امید تاجیکان دنیا تاجیکستان در اختیار یک خانواده است که اصلا فقط شعار میپرتاید. خود برادران افغان هم یعنی تاجیکان افغانستان هم این حرکت درک کردن که این یک شعار از یک بازیچه است. وقتی ما گفتیم که حداقل 100 رهبر تاجیکان افغانستان رو باید در دوشنبه آشکار جا بدهند، رفت و آمد آنها رو آزاد مانند، امکانات بگذار آزاد باشند. طالبان در قطر آزاد بودند، دفتر داشتند، ملاقات میکردند، یک کشور اونها رو پشتیبانی کرد که به این حد رسیدند. در پاکستان در جای دیگر. ولی جبهه مقاومت در کجا دارد؟ حالا امریکا اجازه داده است که اون چند هزار کیلومتر دور است. یا در اروپا هم کنن چی فایده؟ در ترکیه هم کنن چی فایده؟ بهترین جا کجاست؟ تاجیکستان است. ولی چرا نمیکنن؟ برای اون که میترسن، منفیتش اجازه نمیدن، شعار پرتایی میکنن. بنابراین ما برادر عزیز برای همین در این مسئله نقطه نظر ما این است که تاجیکستان اگر آزاد شد و دموکراتی شد و حقوق بشر در آن رعایت شد، تمام تاجیکان دنیا رو میتواند متحد کند و اصلا دیگر تاجیکان خودشون آرزو میکنن که شهروندی تاجیکستان شوند. حالا تاجیک آرزو کرده است که شهروندی روسیه شود، شهروندی قرقیزستان شود. کدام یک تاجیک افغانستان و ازبکستان میخواهد که شهروندی چنین کشوری شود که برق نیست، آزادی نیست، مطبوعات نیست، جای کار نیست و کی لازم چنین شهروندی؟ خب درباره اون که کسانی که با من مخالفت، برادر عزیز شما شاید جلسات ما رو در نهضت اسلامی تاجیکستان یا در پیمان نمیبینید. یعنی با اون حد تنقیدا هست، حتی کار به حد میرسد که دیگر یعنی مجبور میشیم از خودمون دفاع کنیم بالا است که نه برادرای خیلی اینش درست نیست، این تنقیدها سخت است ولی کرده میشه. ما یگان نفرات دشمن نگفتیم، همه برادران. برعکس گاه باز میگیم که تنقیدها بیشتر شود، کمبودی گفته شود، بلکه
اون دوست است که مرا تنقید میکنه، تنقیدی صمیمی آشکار. میگه دوست میگه تبروار، دشمن شکربار. یک نفری مرا تعریف کند و کمبودی ها را آشکار نکند، اما تنقید قاعده دارد. بعضی برادرانی که میآیند در شبکه ها، حالا با خودت صحبت نکرده، با من کمبودیم رو نگفته، در میان نگذاشته، اون که تلفنم رو میداند، رقم رو میداند، حداقل میتواند به واسطه یاردمچی جانشین به من رساند، اما این کار را نمیکند و خودش رو حقیقتگو، عدالتجو و یک شخص آزاد میاد که حتی بینید که من تنقید میکنم در فیسبوک در یک جا یک حرف راست یا دروغ رو مینویسد، بگذار راست هم باشد، اما تنقیدی برادران این است که به من خودم آشکار بیاد. اگر قبول نکردم، اصلاح نکردم، گفتم نه دروغ میگویی، بعد حق دارد که در شبکه و رسانه ها آشکار کنند، چون اون اپوزیسیون نیست. اپوزیسیون قاعدش این است که اون با خود آدم نه یک بار در مطبوعات میده. این قاعده اپوزیسیون در تمام دنیا. اما یک برادر، یک دوست، یک شریک، یک رفیق، قاعده این است که باید اول به خود آدم برساند، قبول نکرد بعد در مطبوعات بگه، چون فرهنگ اسلامی هم طبق احادیث هم همین طلب میکنه. تشکر برادر عزیز. و خب خیلی کوتاه یک برادر بالا میخواست صحبت کنه، بفرمایید. فقط خواهش برادر خیلی کوتاه. بعدش برادر مهاجر اگر باشند، چون یک برادر با نام عمران بود به نظرم صحبت کرد، حالا اگر دیگر نفر باشد بفرمایید برادر، نفری که خود را سلام علیکم. و علیکم السلام. اول سلام به همه بینندگان، به همه شهروندان جمهوری ترکستان که این حال ما و شما را گوش میکنند. محیدین کبیر، ما اصلا از شما 3 سوال دارم، میخوام که امروز مفصل‌تر شما جواب بدید. با فکرم انا تمام مردم تاجیکستان میخواهد همین سوال از دهان خودم شنود. سوال یکم همین است که اول ما میبخشید با اکای قدرت یک بگم. وقتی برآمدش گفت که انا خونه ما را کوفتند، مقصد مبلغ برای وظیفه خرید چیم خیلی افتاد. شما اکای قدرت ما پیش میشناسم وقتی که در وزارت کار داخلی کار میکرد، اگر گوش کیسته باشه این گپا، شما نعیم سولیف گفتنی شخصیت به یگان جنایت برده ترمه کردین، از خانواده‌اش قریب $1000 آمریکایی طلب کردین هنگامی که شما کار میکردین در وزارت کار داخلی. امروز که شما ای وظیفه رفتین، مقصد با پورگیری شما را قبلا یا که ما با دیگر جنایتو امروز که هستین، انا باز مقابلی همین وزارت کار داخلی گپ زده شدین. ما دیگه مسئله شما دا کار ندارم، وظیفه شخصی شماست. انا باید مرد خیلی باشد. وقتی که شما دا وظیفه بدین همین کارا کردین، نمیشه که دا این وظیفه بدن تو اصلاح شه شما. سوالی ما پیش از آن که به دیگه سوال بگذارید، من خیلی حرف شما را قبول دارم. یعنی ببینید خوبی برنامه ما این است که این نفر آمد درباره دزدی‌های وزارت گپ زد و همین فکرم در ذهن من رفته بود که همین برادر وقتی خودش کار میکرد آیا این دزدی‌ها را در داخل دوشنبه نمیدید، چرا نمیگفت؟ این در ذهن من هم گذشت، ولی گفتم خب حالا اون وقت نگفت، حالا الان که فرصت شده است نمیترسد میگه، اینم خوب است. و خوبی این است که باز شما آمدید کمبودی برادر رو آشکار کردید، هر دوش هم خوب است. یعنی باید بدانند مردم که کارمندان وزارت داخله، وزارت قدرتی، چی کسانی که در حاضر کار میکنن، چی کسانی که رفتن دیگر جا، خود سیستم چون فساد زده هست، در فساد غوطیده است، همشون یا پاره میگیرن یا به عجز زندانی میکنن. تمام وزارت همین کارو میکنن، در داخلش آدمان سالم هم هستن اما کم شمارم، از دست اونها اون کار نمیاد. برای این کار شما هم درست است، گپ شما هم درست است، من قبول دارم. بله بفرمایید. یکم سوال همین است که انا محیدین کبری، شما در همه برآمداتون، در همه سخنرانیاتون، چی خطتون، چی اعضای قطاری و چی اعضایی که هنوز در خود کشور قرار از عدالت، از حقوق انسان حرف میزنیم، یعنی دموکراسی. نمیدونم کدام سوال بود. فرزند شما، فرزند مقصد پسر شما یک کودک بوده که نابالغ و در ماشین زیر میکند، در جای حادثه به هلاکت میرسد. ولی شما چون وکیل پارلمان بودین، شما در اون زمان مقصد که با صاحبکاری مشغول بودین، با کدام راه شید نشید نمیدونم شما مسئله حل کردین؟ چرا همچون یک حمایه حقوق انسان، چرا همچون یک مقصد پدر شما فرزند خودتون نبوده در مقامات نسپردین؟
اولین سوال. خیلی خوب. دوم سوال و سوالی بعدی. نه سوال برای که فراموش نشود. ما اگر استاد اگر ممکن باشه من سوال بکنم باید شما مفصل تر فقط بگید. سوالتون ما قطع نمیکنم شما رو، بعد سوالتون بده برای که مسئله آمیخته نشود. برادر عزیز شما درست گفته پسر من محمد در روزی جنازه مادرم یعنی مادر کلان خودش همین حادثه شد. محمد را گفتن که برود زود دوشنبه عمم را بیارد به جنازه و محمد در دهه اندیگان یک پسر بچه رو که راه را میخواست بگذارد میزند با ماشین. محمد اون پسر بچه رو برداشته میبرد به بیمارستان، دیگر جنازه نمیرود، در جنازه مادرم شرکت نکرد، عمم رو هم نآورد، فقط فکر و ذکرش نجاتی همون پسر بچه بود، نگریخت از جای حادثه، میبرد به همون بیمارستان. من در مسکو بودم، همون بیگاه به من زنگ زدن که فلان دارو در تاجیکستان نیست، التماس از مسکو داروی قیمت بوده است همون رو پیدا کنید بیارید. من نگفتن چی حادثه شده است. من خریدم و دارو را گرفتم، فرداش سحر پرواز بود. اون وقت از مسکو در یک شبانه روز فقط ساعت 12 یک پرواز میشد، ساعت 12 روز از مسکو، دیگر دیر شده بود. برای من در جنازه مادرم رسیده نتونستم و وقتی که دوشنبه آمدم گفتن که نه یک حادثه شده است، همین خیلی بود، پسر بچه به شهادت رسید یا اون دارو در کار نیست. خب چی شد؟ آمدن محمد رو بردن زندانی کردن، حبس کردن. ما یکم چیز نگفتیم، کاردار نشدیم، گفتیم حادثه شده است، باید از روی قانون جواب کرد. اکسپرتیز شد، فامیلای پسر من محمد طلازاده است، کبیری نیست. هیچ کس نمیدونست که محمد طلازاده پسر کبیری است. ما هم نگفتیم که پسر ماست. شعبه کارهای داخلی ناحیه وحدت او رو بردن محکم کردن، اکسپرتیز شد، شاهدا رو آوردن و دیدن که این پسر بچه در پهلوی از طرف بوفر ماشین اکسپرتیز نشان داد که از پهلو زده است، یعنی روبرو نزده است. یعنی بعد حادثه رو خیلی مفصل نمیگم چگونه. سرعت ماشین هم به درجه چی بوده است، یعنی قانونی و از روی بی احتیاطی حادثه صورت گرفته است. خلاصه محمد رو جواب دادند، گفتند که برای تحقیقات بیشتر پرونده رفتن میگیرند، حالا شما در خانه باشید. بعد تقریبا 10 روز فهمیدن که محمد طلازاده پسر محیدین کبیری است و من دیپوتات بودم. بله محمد را زود بردن از نو محکم کردن، اکسپرتیز مستقل را بیکار کردن. وزارت کارهای داخلی بود به فکرم یک اکسپرتیز علاهیده تعیین کرد، آمدن تحقیق کردن و فلان و اون پدری جوانمرد رو، پدری همون پسر بچه که جوانمرد شد، پدرش رو مجبور کردن، فشار آوردن شاهدیت رو عوض کن و میگه برای چی عوض کنم؟ من فرزندم، شاهدیت رو عوض کن و اینجا عریضه نیست که کبیری به ما پول داد، به همین خاطر ما رو خرید و ما خیلی شاهدی دادیم. والله قسم من نه پول دادم، یک انسان بسیار صمیمی خوبه بودم، آدمای مسلمان. خب دیگر همه حادثه رو نقل کردن، ما هم رفتیم خبر گرفتیم و گفتن که نه ما پول نگرفتیم، پول هم نداده است، حادثه همین خیلی شد. خب دیگر چیکار کنیم؟ ما چی بگیم دیگر؟ نه شما باید همین حرفا رو بگید، نه اونا گفتن که ما مسلمان هستیم، از خدا میترسیم، این حرفا رو نمیزنیم، تهمت نمیکنیم. خلاصه چیکار کردن؟ آمدن تحقیقات بردن و با تمام اون کوشش به محمد بالاترین سراغ یا جزایی که برای یک چنین حادثه داده می شود. ماشین در سرعت قانونی هست، از طرف پهلو زده است و معلوم است که تلاش کرده است که ماشین یک طرف کنه نزند، خب دیگر نشده است و محمد رو کی میگه که از جزا خلاص کردن؟ محمد بالاترین جزا رو از روی همون استاتیا گرفت. اون استاتیا پیش بینی میکرد که یا همین جزا داده شود یا اینکه آزاد کرده شود یا جریمه. 1 سال حکم زندان، $10,000 وقت 40,000 سامانی جریمه پرداخت کرد که این بالاترین جزا برای این استاتیا بود و محمد فرار نکرد، هیچ کار نکرد. اما بچه کدام وزیر در دوشنبه زد کودکا را چند نفر را کشت با سرعت بلند مست در مرکز دوشنبه با جیپ که همشون مردن و چیکار شد؟ اونا را فقط 270 سامانی پدر و مادر را جریمه کردن یا چیزی جزاشون دادن. من همچون وکیل مجلس نمایندگان و پسرم گفتم که محمد یگان نفر رو زنگ نمیزنم، خواهش نمیکنم، قانون چیزی که میگه همون رو تحمل کن، چیزی که قانون میگه و همین کار رو کردم. و من یک دلیل بیار، یک میلیسیونر، یک
کارمند مقامات بگوید که حالا اگر این کار کرده باشه میایم برای اینکه زیدی کبیری گپ زنن و فایده میگیرن، میگن که خب خودت به من زنگ زده بودی. یک نفر بیاد بگه که پروکورور، کارمند میلیسیا یا اون کس که کبیری پول داد یا اون کس زنگ زد. من اصلا به هیچ کس کاردار نشدم. برعکس محمد میتوانست که جزای پایانتر بگیرد یا اصلا بگن که به احتیاطی بود است، تو اینجا عیبی این نبود، حادثه ناخوش شده است. اول جوابش دادم وقتی که فهمیدن که پسر کبیری نیست، فکر کردن، اما بعد از اون فهمیدن که پسر کبیری است، بالاترین جزا را دادن، مجبور کردن که شاهدا کمیسیون را بیکار کردن، شاهدا را مجبور کردن. ما وقتی که چند مرتبه رفتیم برای فاتحه خانه اون خدا رحمتی و اونها، دیگر از همسایه‌ها میشنیدیم که میگفتن این چیکار است بالای ما آوردن که مجبور میکنن شاهدی رو تعریف کنیم. و شما یک سخن قید کردن که الو ببین حالا شما متقاعد هستید، باور دارید که همین حرفی که گفته استاده در حق متقاعد نه همین رو بگید برادر. همین از من گفته استادم به شما حقیقت رو، آن چیزی که خودم شاهد بودم. شما قبول دارید که همین حرفا غرضناک و خب نه اول همین جواب بدید. غرضناک نه ما دلیلتون چیه؟ اینا شما که میگن که مقصد بعد 10 روز فهمیدن که پسر ما است، هر جنایت اقتصادی رو میشود وقتی که شخص با مقامات قدرتی دعوت میکنن حتما از مادر، پدر و برادر میپرسن شما چه دلیل میورین که وقتی فرزند شما را در مقامات وزارت کار داخلی میبرند محکم میکنن، حتی یا بر نمیگن که پدر تو کیست، مادر تو کیست، بعد 10 روز میفهمن که فرزند شما است. محمد 15 ساله 16 ساله نبود، از 18 بالا بود. اون شهروند تاجیکستان رفت در اون نه مایل شو 18 بالا باشه وقتی که شما وقتی که نه وقتی که شما اگر که ممکنه گفت بزنید ببینید شما بیاد میدان بازی نکنین برادر، که شما برای آن که بخواهید نشان بدید مسئله میدان بازی او را وقتی که دیله میکنن قاعده ملی چرا میدونید دیله میکنن میبیند همون تفتیشات اولیه میگوید که این آدم باید حبس پیشکی کنیم یا خانهش برود و پرونده رفتن میگیرد. و بعد فهمیدم، بعد پرسیدن که پدرش کی است، مادرش کی است. نه مویدین کبیری میبخشین، نه عذر چی میبخشین، نه میبخشین در کمی میبخشین، نه ولی ببینه بعد از اون پرسیدن فهمیدن که پسر ما هست، رفتن نتیجه اون اکسپرتیز اول بیکار کردن. شما چند پیش گفتن که بعد 10 روز فهمیدن. این خیلی مقصد که در حتی در مکتب وقتی که بیانات می‌نویسیم از پدر مادر حتما میپرسیدن چه در مقامات میبرن فرزند شما را پرسپوز میکنن، بعد 10 روز میفهمن که فرزند شما است. یه برای یگو منطق داره درست نمیاد. حالا ببینید همون میلیسیونر شعبه کارهای داخلی شهر وحدت، یک میلیسیونر عادی گیشنی، حالا میلیسیونر او سیاستمدار نیست، او تصمیم سیاسی نمیگیرد. برای فرق ندارد که محمد طلازاده بچه کبیری است، ممکن کبیری را هم نشناسد، یا بچه رحمتی است کسی باشد، او پروتکلش پر میکنه، اصلا به من یکون غرض نداره. محمد گفته است که من پدرم محیدین کبیری، مادرم فلانی، مثلا در فلان جا. خب اون پروتکلش پر میکنه، کارش در شعبه کارهای داخلی شهر وحدت تمام کرد، او را میفرستد به دوشنبه. حالا چند روز میگذره، دوشنبه مشورت میکنه با پرزیدنت و با کلان که جناب پرزیدنت پسر محیدین کبیری همین کار کرده است، همین حادثه چیکار کنیم؟ حالا من گفتم نمیتونم که اینا پرزیدنت سپارش داد یا که وزیر سپارش داد. تصمیم شما بیروکرات حکومتی رو میدونید که این پرونده از ناحیه وقتی به دوشنبه میره، یه هفته میره و 10 روز میگذره، تصمیم برادر در دوشنبه گرفته میشود که این بیکار شود. این ممکن 2 هفته میگذره، یعنی اونا فکر میکنن که چیکار کنیم الان همین پرونده پسرش رو بر ضد کبیری استفاده بریم یا نه. در تاجیکستان حالا همین نشست مطبوعاتی وزارت کارهای داخلی که دیروز رخ داد، شما میدونید که چند تا صدمه رخ داد همین در 6 ماه در تاجیکستان؟ گوش کردید؟ نه ما خوندم، یعنی هزارها صدمه آمار هست. ببین برادر، هزارها صدمه در تاجیکستان در 6 ماه رخ داده است، ولی صدمه پسر کبیری از سال 2012 10 سال هست که موضوع صحبت شما است برادر. شما همین رو میدونید که صدمه پسر کبیری با کدام خاطر با کدام خاطر نه با اون خاطر است که شما نه با کدام نه میبخشین
نه وقتی که شما از حقوق انسان حرف میزنید، وقتی شما ای حمایت حقوق انسان میزنید، وقتی که فرزند خود شما جنایت صادر میکند، انا شما ما گپی که شما گفتن ممکن که خانواده صنف 11 باور نکند که بعد 10 روز پسر شما را فهمیدن که پسر شما است. اینا باید شخصا شما همچون یک وکیل بعد 10 روز وزیر خبر شد یا بعد یک هفته بعد 15 روز من نمیدونم شما خیلی وزیر در دوشنبه خبر شد که پسر کبیری کرده است همین کار. همین مشورت میکنن که ما چیکار کنیم. یعنی مقامات ملیسا وقتی تفتیشات شروع کردن ممکن همون روز فهمیدن که پسر کبیری است، ولی تصادف یک گایشی در شهر وحدت او براش چی فرق داره که پسر کبیری است؟ میگه خب پسر کبیری هم آدم است، میتونه پسر پرزیدنت همین جنایت کنه. اینا فرق بگذارید برادر عزیز. وقتی من میگم که پرونده پسر کبیری سیاسی است، دلیل همین است که 10 همین سال خاموشی شما ببینید خب بله با ماشین من بله با ماشین خب ماشین پدرش خاموشی شما بله خاموشی من نه چی؟ خاموشی شما در برابر همین که همچون یک وکیل، همچون یک انا شما وکیل پارلمان دیدین که شما یک عرض داد یک منطقه را شما در پارلمان حمایت میکنید، یک مردم منطقه شما در پارلمان حمایت میکنید. وقتی فرزند شما جنایت صادر میکند، برای که شما از سال 2015 در خارج کشور زندگی میکنن، ایران و ترکیه و اروپا رفتین، برای چی همون که فقط خودی از حقوق انسان حرف میزنید، انا فلان جنایت کرد، چرا شما دامون چنو که دبیرن انیا برنا گفتین که خب فرزند من جنایت صادر کرد و همچنین اظهارات رسمی هم چه ندادین که فرزند من چرا صادر کرد، هم در نزد قانون جوابگر نشد. ببینید ژورنالیست‌ها با من زنگ زدن گفتن که شب و روز اینا تصور کنید که یک پدر پسرش همین کمبودی رو میکنه، والا باید پرزیدنت است، دیپوتات است، دهقان است، معلم است، فرق نداره. ژورنالیست یک زنگ میزنه که پسر شما همین کارو کرده است، بله پسر ما همین کارو کرده است. موقع شما چی است؟ موقع من این است که قانون جزا بگیرد. من دیگر باید چی بگم؟ یعنی هر یک پدری که پسرش یک جنایت صادر میکنه باید او اظهارات بتید، بیانیه بتید یا چیکار کند، یا بیاد بگه که پسر مرا مثلا اگر از روی قانون جزایش همین قدر است شما 5 برابر زیاد کنید یا بیاد که این رو آزاد کنید. نه، یک پدری معمولی نرمالی میگوید که پسر من جنایت کرده است، طبق قانون جواب بگیرد. تمام، فرق نداره دو پسری من پسری که ما همین وقتی که همسایه ما فرزند چند ما را شما گوزه نمیونین خیلی وقتی همسایه ما فرزندش با همین خیلی حادثه که مثل شما دوچار میشود، خود پدر انا فرزند رو گرفته با شعبه وزارت کارهای داخلی بودن میسپرد، میگه فرزند من جنایت صادر کرد، ما فرزند ما جنایت صادر کرد، شما میگین در دور قانون. نه که شما خودی خودتون گفتین که انا ما خاموش بودیم اول تا 10 روزه بعد که فهمیدن برادر من گفتم سوال ما بود کنم برادر عزیز، ولی شما همین یک مثل یک طرز صحبت میکنید. من نمیخوام صحبت شما رو قطع کنم یا ببرم برای اینکه باز نگید که امکانی گپزایی نمیتونید، اما مثل یک نفر صحبت میکنید که هدفتون فقط کمبودی یافتن و بحث کردن. مثلا شما همیشه کمبودی میکنید. که در مسکو بودم، من بعد دوشنبه اومدم، روزی دیومش خبر شدم که این حادثه شده است و من نگفتم و همون اومدم که الکه محمد در شعبه کارهای داخلی است، دیگه نیاز نیست که من برم او را بگم پسری مرا حبس کنید. شما حرف مرا گوش کرده اید یا نه؟ مثلا وقتی سوال میته مقصد شما فهمیدن حقیقت نیست. از اول وقتی شما مقصد فهمیدن حقیقت اگه ما شما سوال نمیدادیم. نه ببینید وقتی من به شما فهمونده ایستادم شما همین گوش نکردید که من چی گفتم. من گفتم که من از مسکو اومدم، محمد الکه زیر تفتیشات بود. خب من چی گونه برام تفتیشات که خودش را دمونجا رفت از با پای خودش بچه را برد از بیمارستان، زنگ زده است گفته است همین حادثه شده است، میلیسیانی رو اومدن بردنش. باز چی کار کنم یادم میگذاریم دیم سوال. نه که خواهش میکنم صحبت ما قطع نکنین، خواهش میکنم که مخاطب صحبت کنین. شما هم ببینید برادر، اولش که نام خودتون هنید مونده، معلوم است که اعضای هیت نیستید. خب این کار شخصی شما، اعضای هنید میمونید، پیمان امونید مخصوصا. دیگه‌اش این که وقتی وارد صحبت شدید خودتون طرف دیگر مردم احترام کنید. اینجا این نیست که شما بیاید هر چی دلتون میخواد ما فقط برای اینکه دموکراتیا باشه بشینیم سفسطه و افسانه گوش کنیم. دلیل داره، دلیل رو گپ زنید، سوال کردید. من چرا با سوال شما جواب دادم برادر؟ برای اینکه من فکر کردم که همین برادر شاید معلوماتی غلط داره،
اصل قضیه رو نمیدونند 10-15 دقیقه 20 دقیقه با شما مشغول شدم شهر داده ایستادم. اما شما برمیگردید به اصل همون موضوع. بله ببینید شما برمیگردید به اصل همون موضوع که مقصدتون سوال یکم ما داشت جواب گرفتم. فقط شما سوال بکنید. من به شما گفته ایستادم اکنون حقیقتی که من به شما گفتم شما اعتراف میکنید که غلط گفته ایستادید مثلا اقلا شما حقیقتی گفته هستین. شما دیگه میگین مردمی که در اون جای حادثه بودن همون تلویزیون‌های دولتی شما مردم رو کی پرسیدید؟ ما کی پرسیدیم شما کی؟ مثلا شما ببینید شما تفتیشات بودید خودتون تحقیقات بودید؟ نه ما یا ساکن شهر وحدت وقتی که ما همه جوانو در میشنه وقتی از کدام ده هستید شما وحدت رایون رایونی که در پیش بازار هست کو من وحدت رو شهر وحدت رو 3 سال در همونجا خوندم تمام کوچه ها و محلش هم میدونم. شهر وحدت کدام کوچه؟ کوچه رحیموف دوم 34 خانه 3. خب شما اندیگان چقدر میشناسید؟ ده اندیگان اون قدر میشناسم که ما راستی گپ خودم در شهر وحدت نام یکنیم گوش کنید ما خودم در شهر وحدت یکنیم سال زندگی میکنم. انا همینجا هم کار میکنم هم فعالیت میکنم. وقتی که انا صحبت‌های شما در شبکه اینترنتی فقط بیاید برادر اکنون وقتی که آموزگار هستم نه ما مسئله خونگی ما آموزگار هستم در همینجا دیگه مفصل‌تر شما معلومات دادن نمی‌تونم. یا لحظه آموزگار هستید یا لحظه خواهش میکنم یا لحظه شما آموزگار هستید 1 سال پیش 1 سال پیش به شهر وحدت آمده از کجا از کدام ناحیه؟ اگر با فکرم با سوال رفت نداره ببینید من میخواهم بدونم که مردم شهر وحدت نخود 10 سال شد که دیگر کار ندارن مسئله برق و بهبود نیرو هنوز هم هنوز هم مسئله صدمه پسر کبیری در دهه اندیگان رو بحث میکنن که شما آمدید و امروز فهمیدید و گویا که همین نوع پیدا شد. شما فهمیدم. ببینید مردم من حادثه را شما را بفهمونم. چه رسد به مردم وحدت همین افسانه شما رو کی باور میکنه که حادثه را شما را بفهمونم. حادثه را کی ما چه فهمیدم. نه ما سخن بگم. نه یا لحظه بگو من کی باور میکند همین افسانه را که یک آموزگار آمده است در شهر وحدت کار میکند آموزگاری و مردم وحدت هنوز هم مسئله صدمه دهه اندیگان رو بحث میکنن در یاد دارن درباره بحث نمیکنن در یگان مسئله دیگر. ببینید برادر همین موضوع شما حداقل 5-10 مرتبه شد در صحبت با من صدا میکرد برای آن که یک بهانه بیان بگن که خب پسری تا همین کار کرد تو چه حق داری درباره عدالت گپ میزنی. برادر ممکن خودت بار اول در صحبت من شرکت میکنی من بار پنجم است که در این باره جواب میگویم و باز یک نفر دیگر باز از کارمندای مقامات میان میگن که خب اونا تیار میکنن روی خط که با کبیر همین سوال بده. خب باز همین سوال چرا در جنازه مادرت شرکت نکردی 5-10 مرتبه چرا پسرت اوریه کرد یا همین حادثه شد فلان کردی چرا فلان و برادر دیگه ما کار نداریم با همین شما بعد دروغ میگید که آموزگار هستید. آموزگار وقتی که با من میاد صحبت نکنید دروغ میگید شما معرفه میپرسد آموزگار مسئله طلبه‌ها رو میپرسد دانش میپرسد. آموزگار چیکار دارد با مسئله مثلا صدمه پسری من 10 سال پیش در دهه اندیگان نام اون پدری همون شهید رحمتی چی است؟ نام خودش نام پدرش مردم صحبت میکردن از کدام کوچه اندیگان است. نه ما میگم حادثه را شما نقل کنید شما را اجازه سخن دادن شما ببینید از سوال من جواب کرد بعد نقل کنید. نه ما وقتی که قطعا همه جوانان داتای دانشته صحبت میکردیم و که برآمده شما را نمیدونم کسی مونم خیر و گفتم که این محیدین کبیری مقصد که همین خیلی همین حادثه را گفت اگر از حقوق انسان گپ میزند اگر حقوقدان میبود این مقصد حمایت مردم میکرد فرزند خودش هم چنین حمایت نمیکرد. خیر ما سوالمون گرفتیم و شما رحمت کردن دیم سوال دا بگذاریم اگر اجازه باشد. باور کردید که همین گپ دروغ بوده است. حالا همین جواب که شما یعنی همین مردم نه باور نمیکنه واسه هر یک کس فرزند خودش حمایت میکنه. فرزندم حمایت نکردن بلکه
از قانون حمایت کردن، گفتن قانون چیزی میگه جزاشو بگیرد و همون جزاشو گرفت. 1 سال حکم، 40,000 سومانی جریمه و پاسپورتش گرفتن که از خواندن اما یعنی بالاترین جزا برای همین استاتیا. پس من چگونه حمایت کردم؟ آیا او را از جزا آزاد کردم؟ آیا جزا در برابر جان انسان هیچ نیست؟ جزا در برابر جان انسان هیچ نیست. مثلا ممکن اما قبول است، یعنی این مسئله بحث نیست. یعنی حالا شما که درباره قانون گپ زدید، درباره اون که من پسرم را حمایت کردم، شما بگید که من چی دلیل داره چگونه حمایت کردم؟ مثلا جای گفتن که پسر من جنایت نکرده است، یا جای گفتن که باید حکم نمیگیری؟ پس قبول داره که تهمت کرده است؟ نه، ما تهمت نکردیم. ما چیزی که شنیدیم و شما پرسیده استیم. دیگه سوال دارم بگذاریم. قبول داره که همون کسایی که همین گفتن غلط کردن، معلوماتی غلط داشتن، اینا قبول داره؟ نه، من ودا بسیارتر باور میکنم برای که و ساکنای محلیان یا خوب میدونن. ساکنای کدام محله؟ ساکن اندیگان که نیستن؟ مثلا ساکنای شهر وحدت هستن. برای همین برادر ببینید، وقتی که شما از من سوال کردید من جواب دادم، میگم دلیل بیار، من دلیل آورده ایستادم، کدام روز آمدم، کدام روز در کجا بودم، پسرم در همون دلیل در دلهاش هست که خودش برد جزا گرفت. شما اصلا میدونید که پسر من جزا گرفته است و بالاترین جزا را گرفت؟ اصلا همین نمیدونید؟ من میدونستم جزا گرفتنش، برای که ما پرسیدیم چی جزا گرفت، گفتن هم تو یک اشتراف کردن رفتن، نه که برای این جنایت آدم محبس روان. یک زندان شرطی 40,000 سومانی جریمه بالاترین جزا برای همین استاتیا هست. یعنی هر یک استاتیا 3-4 جزا پیش بینی میکند. حالتهای سبک کننده، حالتهای وزنی کننده. حتی امام علی رحمان اون جوان جزا نداد، گفت که جوان است. جوان بودن و بار اول جنایت کردن یک دلیل سبک کننده است، حالتی سبک کننده جنایت است. اگر واقعا من کوشش میکردم کسی گپی من نمیگرفت، حداقل همون حالتهای سبک کننده جنایت به نظر میگرفتن. جوانی، روزی ماتمی جنازه مادر، حالت عصبانیت، اینا را هیچ کدامش به نظر نگرفتن، بالاترین جزا را دادن. حالا بعد همین شما انصاف میکنید میگوید که پسر کبیری جزا نگرفت یا اینکه پدرش حمایت کرد. حداقل اگر انصاف داشته باشید یک مقدارم قبول کنید که خب یک کس غلط فهمیده است، معلوماتی غلط بوده است، ما غلط فهمیده. یعنی پافشاری میکنید که نه پس معنی را دارد که شما مویدین کبیری شما یک بار خودتون بسین فکر کنید که ماشین وقتی از روی 80 اومده است، مثلا قانونا 60 یا 80 اومده است، در 80 خیلی که مردم نقل میکنند آدم فهمیدن غیر امکان است. ممکن سرعت ماشین بلندتر بوده است، 120 100 تا 130 بوده است. شما با اکسپرتیز وزارت داخله، وزارت عدلیه باور دارید، اما حکومت تاجیکستان که یک بار اکسپرتیز را بیکار کرد، دوم بار کردن. بیره هم پرونده را برداره بگه که من یک آموزگار از وزارت، حالا نمیدونم با یک آموزگار پرونده را میتونن، اگر آموزگار باشد نمیتونن 100%، ولی اگر کارمند مقامات باشد میتونه گرفته. بیره که پرونده پسر کبیر رو به من بگید، من میخوام نتیجه اکسپرتیز را ببینم و بیایم مقایسه کنم که چی گونه بوده است، در کجا کدام حالت، بعد بیاید با من گپ زنید برادر. حالا چرا ما تخمینات خود گپ زنیم؟ ما آینده در برنامه شما حتما باز از همسایگان پرسپوس میکنم، باز همین از ساکنای شما پرسپوس میکنم. در برنامه آینده شما میپرسم. همسایه شما در کوچه رحیموف، در کوچه کروبسکی شهر موسو گاگارین شهر وحدت از کجا میدوند؟ من گفته استم بره از وزارت کارهای داخله بپرس. وزارت کارهای داخله ما امیر حتما پیگیری میکنیم، در برنامه آینده شما با حتما صحبت میکنیم. سوال دیگه فقط جوان مردانه با من بگو که از ما جوان مردانه میپرسم. نه من جوان شما اگر که از سال 2015 در حدود تاجیکستان نباشین، تمام مردمی حادثه را در یاد دارن، تمام مردم وحدت تا حاضر میگن که همین خانواده است که پسر مویدین کبیری با خونه همین فلاکت آورد یا بدبختی آورد، مثلا فرزند یا گرفته. همین تو حاضر مردم همین گپ میگه. خیلی خوب، همین بگذار گپ شما راست باشد. مولا بگذار با قبول سوال در بگذارم. شهر وحدت تا حاضر میشیند میخیزد، فقط درباره حادثه سال 2012 پسر کبیری صحبت میکنه
من حداقل برادر عزیز بعد همین حادثه حداقل 10 بار منزل همین برادر صاحب شهید رفتم، حداقل 10 بار 20 بار دهه اندگان در معرکه رفتم. خیش و تبار دوستان زیاد دارم در فاتحه، در مرگ و میر، در تو، در همه جا. اونا هم شهریای من هستند، اونا هم دههای من هستند. برادر عزیز، ما رفت و آمد داشتیم، داریم هنوزم. شما این افسانه رو برای من نگویید دیگر. حالا بگذار حرف شما درست باشد، شما بیروید دیله رو بردارید، پیدا کنید، بیارید. حتی همون وزارت داخله اگر بفهمد که شما با من در این برنامه بحث میکنید، بگذار همون اکسپرتیز رو تغییر کرد، بگید که سرعت ماشین 120 بود. یعنی همون رو بیاره، بگید که من سرعت ماشین شما 120 بود، من قبول میکنم. میگم خب 120 بود است، جزاش گرفت، جنایت کرد، جزاش گرفت. خب حالا بحث ما دیگه معلش دیم سوال. شما وقتی ما گرفتیم برادر، همین سوال مربوطم با تمام. همین سوال مربوطم با تمام. باز همه موضوع اضافه سر فرزندتون و اضافه موضوع سر شماختون. باز شما از زمین حقوق زن حمایت میکنید. خب من مخصوص این چه کردم برای که معلوم است که این برادر آموزگار میآید در اینجا نشسته است، جمع کرده است درباره من که حالا حقوق فرزند، حقوق زن، مسئله های حالا تکرار میکنه. حالا اگر این صحبت ما، بحث ما جای آدمای جدی است. حالا خودش هم وقتی که با نام اعضای حزب در آمده است، یعنی هنی معنی را دارد که دیگر یک آموزگار تصور کنه که از شهر وحدت خودش اعضای حزب میگیرد و بیاد صحبت میکنه، از هیچ کس نمیترسد، آدرس کوچه‌ش هم میگه. خب به این مگر باور کنیم. برای همین دیگر برای احترام مردم و خودمان و دیگران باید که این گونه آدم‌ها قطع شوند. خب یک برادر دیگر با نام تاجیک بفرمایید. سلام علیکم استاد، امیدوارم که خوب و صحتمندید. سلامت باشید برادر. استاد از دیگه منبر شما استفاده برده هم با مردم تمام تاجیکستان، هم با مردم مخصوصا با مردم بدخشان و واقعیتایی که خودم که زاده بدخشان یک پیشنهاد بود از منبر شما استفاده بریم، چون که تلویزیون محلی مخصوصا تلویزیون دولتی معلوم دارست که بچه مشغولم. امروز خیلی که میبینیم در همه تمام اینترنت فلش موبایل رفته ایستادن مردم آزادی چهارشنبه، امردین و دیگه برادران طلب دارن. ما باید یک چیز باید دقیق کنیم، بدونیم که پیشنهاد ما با حکومتی با مانندی که از گرگ بپرسی که گوسفند نخور، این با خیال به همین مانند است. این حکومت بگیریم خوب میدونه که همه عملایی که کرده است تا امروز همش غیر قانونی هستند، مخصوصا در بدخشان. تا امروز محمد باقر اونا جنایتکار میگفتن، معلوم بود که تا امروز یگان پرونده نبود. نه 2 روز پیش یعنی با یک سپیکتاکل دیگه گفتن در بالای دو شخص با پرونده شدن. یعنی هر یک اثباتی هم عملای غیر قانونی اونو این قطع اینترنت از دو زیاد میشه در بدخشان است. و مخصوصا اساسا مقصد من چی بود که بعد از این هم برادران مبارز و دیگر برادرانی که از حکومت دیگر خواهش نشود، برای که این خواهش نمیفهمد. ما برای عزت ما هم خیلی بگیریم خواهش طلب کردیم، اینو نکردن. بعدی که بابای دونا را اینو مسافر 90 ساله را 8 سال زندانی کردن، شخصا من تمام باوریم از این مقامات گفتیم برآمد. ما برای خودم سال زیاد در مقامات کار کردم و بسیار اصلا را آگاه هستم. تشکر زیاد استاد. سلامت باشید برادر عزیز. واقعا درست گفتید، نباید خواهش کرد. اصلا در هیچ کجای دنیا از حکومت هیچ کس هیچ خواهش نمیکنه. از حکومت فقط طلب کرده میشه. فقط در ما در تاجیکستان است که از حکومت خواهش میکنم، باز خواهش میکنم که ما رو نزنید. التماس ما زارا توالا میکنیم و واقعا درست گفتید. من هم 100% با شما راضی هستم. برای هم گفتم که ترحم بر پلنگ تیز دندان، ستمگاری بود و دوستاندان.
حالا اگر هم قصه های مردمی را اگر زیاد خوانده باشیم و بحثی های کریلوف اینا را، بعضا ما ملت تاجیک شما چه خیلی گفتید از طبیعت گل خوردن هم گوسفند است، ولی این زارا و تولا فایده نمیکنند. یک روز یک رژیسور تاجیک وقتی دوشنبه بودم به من گفت یک اشتباه شما در نهضت و خصوصا گفت اشتباه خودت کبیری همین است که شما اصلا ما گفت رژیسورها در صحنه وقتی که اسپکتاکل میگذاریم طبیعتی هم رول ها را پرسوناژ ها خوب میآموزیم. من گفت چند تا اسپکتاکل گذاشتم درباره منیاک ها. وقتی که قربانی ژرت و منیاک را زارا و تولا میکند، خواهش میکند که من رو نکش عذاب نده، منیاک بیشتر به غضب میآید که میگه این از من نمیترسیده باشد یا چرا من زارا و تولا میکند. اما وقتی که قربانی گفت که وقتی که مقابله میکند با قدرت زید منیاک از این آرام میشود گفت و طبیعت منیاک ها گفت شما اگر اهمیت بتید همین است. گفتم چی گفتنی هستی؟ گفت که من در رفتارهای حکومتی امروزه رفتار یک منیاکی رو میبینم که احساس میکنم و در رفتارهای شما یک قربانی رو که با زارا و تولا و با گپی خوب میخواهد که این خطر را این ظلم رو از بالای خود نابود کنید. این اشتباه شما است. با منیاک باید که با قدرت رفتار کنید و اگر قبول ندارید نتیجهش رو باید خواهید دید. و واقعا من امروز حالا اون دوست برادر رژیسور حتما اگر ما رو بشنود، من اینجا اعتراف میکنم که حرف او حق بود است. یعنی من واقعا اینا دیگر خودمون در پوست استخوان مسنجیده این اشتباه رو باید دیگه ملت تاجیک نکند که با منیاک با گرگ باید که مقابلت کرد، اگرچه گوسفند هم باشی و مثلا خرگوش هم باشی ضعیف هم باشی باید که مقابله کرد و مردم تاجیک دیگر نه گوسفند است نه خرگوش است نه پرنده ضعیف است، بلکه یک ملت قهرمان و جسور است. برای در یک مدت معین میان ملت را شکستند، جسارتش را بردن. ان شاء الله همونطور که شما گفتید همون که مقابله خواهد شد، نه تنها بدخشان بلکه همه تاجیکستان. سلامت باشید برادر عزیز. خب یک نفر با نام برادر مهاجر اینجا نوبت گرفته است. بفرمایید برادر. سلام علیکم. آواز هست؟ بله هست. استاد محیدین کبیری، یک سوال مهم داشتم درباره همین و که اگر همین اپوزیسیا گویم به قدرت آمده برد کردن به این حکومت ایزون برد کنیم، همین گپ هست که همین اولادی جناب گویم همین خودش خطی چند نمود بانک های در اروپا بسیار پول شد دارد. همین ممکن است که اگر همون ما به قدرت آمدیم همون پولا را برگردونیم یا که یکم بلوکه را به تایشون برگردونیم که بعد همین قرضای همین دولت نظر به خطای برگردونیم. میشه تا خیلی کار؟ بله 100% این تنها ممکن است بلکه لازم است، چون این پول ملت است و این تجربه در جهان هست. حالا که چندین دیکتاتورها بعد از اون که از قدرت رفتن، مثلا پولهای لیبیا محمد قذافی میلیاردها که در صورت حساب خودش فرزنداش بود از اروپا به لیبیا برگردونده شده است، از تونس، از ازبکستان. حتی چرا ما افریقا دور رویم؟ ازبکستان هم سرمایه و دارایی‌های خانواده اسلام کریموف رو از اروپا برگردونده شده است. بانک‌های اروپایی مسدود کرده شدن این صورت حساب رو و شاید به زودی صورت حساب فرزندان خانواده نظربایف هم در قزاقستان شود و الکی تا قیف کار شروع کرد. یک فوند ملی قزاقستان تشکیل کرد و تمام خش و تبار نظربایف را مجبور کرده شده است که به این فوند پولها را گذارانند. الکی در دوام یک هفته یا زیادتر چندین میلیارد تنگه وارد این فوند شد از حسابی خش و تبارها و بیزنسمن هایی که نزدیک به خانواده نظربایف بودند و این کار ما هم باید کنیم. یک مشکلی است که بانک های جهانی بخصوص NBF و بانک های قوی تنها با درخواست حکومت ها این کار میکنن، چون یک شخصیت من یا کسی دیگر نمیتونیم این گونه پرونده رو باز کنیم و حکومت که عوض شد 100% با درخواست حکومت جدید و رسمی از بانک های خارجی طلب کرده میشد و اون مقداری که دیگر میتوانند سیستم بین المللی آشکار کند که این پول این است، چون اینا در بانک‌های آفشوری و در نام‌های گوناگون پولاشون پیمان کرده شده
و که بعد ما خبر شدیم که بعد از حادثه قزاقستان اینا خیلی در ترس افتادن و دو کار کرده ایستادن. یکی پولها را از داخل کشور برآورده ایستادن، برای همین یک مقدار در نرخ و نواها تاثیر رسانده ایستاده است و در وضع اقتصادی، و از طرف دیگر پولهای در خارج بوده را از نو در نام شخصهای دیگر کرده ایستادن، صورت حسابها را، چون این حادثه قزاقستان خیلی خیلی ترسان و چندین معلومات در ما هست که این گونه حرکت‌ها در داخل بدن حکومت بخصوص خانواده امام رحمان رفته ایستاده است. خب نفر دیگر، تشکر برادر مهاجر. یک نفر برادر عمران، بفرمایید برادر. سلام علیکم. علیکم سلام. یک بار سوال مطرح برادر. مسئله همین تروریست میگن همراه شریفوویچ در یک دولتی که همگی بسیار زیاد گیرمی 10 میلیون اهالی دارد، چند تروریست داشتنش ممکنه امکانیت داره که شهروندو تروریست باشن و همین نمیشه اگر مثلا اگر حساب کتاب کنیم چقدر همین مهاجری که در برلین گپ زدن بر ضد دیکتاتور همه تروریست شدن. چی پیشروی کلان شد که پیشروی که اوزن چوبلوسا میبرن قدر پشت گیری میکنن، معلم هم در برای مقصد پلیتیکا گپ زده است، بیزنسمن شم، رقاصه شم، بازیگر شم، همشون یک حساب کتاب کنیم و برای همین یک گپ میزده که چقدر تروریست داشتن میتونه در از 10 میلیون اهالی چند نفر اگر همین فقط چهره‌های شناس هم اگر گیریم چقدر بسیار آدم را میشه تروریست گفته به منطقی به عقلانه شریفوویچ. بله این صدا قطع شد برادر، بخشش زیاد سوال فهما بود. تشکر برای سوال. بله من پیشتر در همین صحبت به فکرم گفتم که تاجیکستان چیز استحصال نمیکند غیر از 3 چیز: مهاجر استحصال میکند، تروریست استحصال میکند و فابریک جواب یا آوانگارد. یعنی تمام محصولات تاجیکستان در بازار جهانی همین 3 چیز است. ما دیگر نه تکنولوژی استحصال میکنیم نه محصولات کشاورزی داریم و حالا خدا رحمت کند باباها ماماها گذشته‌ها میگه خیرت همین چکن و اطلس هم فکر کرده برآوردن و هم طبقه‌های چوبی رو. اگر همون هم از گذشته‌هامون نمی بود، همین چکن و طبق کوتاه چوبی و هم اطلس، من نمیدونم دیگر حکومت چی دستاورد داشت که به جهان معرفی میکنه. اما چی فایده میکند حکومت از این کار؟ حکومت چون مشکلی با حقوق بشر دارد، اقتصادیات وزنین هست و زندان‌ها پر از هموطنان ما هست، در خط کشورهای دیکتاتوری جهان هست. وقتی که جهان از او سوال میکند که برای چی خیلی چرا اینقدر شماره تروریست در شما زیاد است، چرا همه زندان‌ها پر از زندانی، چرا حزب‌ها بسته، مطبوعات نیست و خود شما 30 سال شد یک کشور اداره کرده ایستاده، اینا یک جواب داره. میگن برای آن که ملت ما پر از تروریست است، ما در مبارزه علیه تروریسم هستیم، شما از ما هیچ نپرسید، هیچ طلب نکنید، از ما حقوق بشر نپرسید، دموکراسی نپرسید، رشد و معاش بلند نپرسید. برای چی؟ برای که ما در حالت جنگ هستیم. جنگ با کی؟ جنگ با تروریستان. تروریستا کی هستن؟ همین ملت تاجیک، حزب نهضت، پیمان، مهاجرین، بدخشان. منطق همین است برادر عزیز، دیگر یگان منطق نیست اینجا. ما اگر بشینیم فکر کنیم که منطق امام رحمان چی است یا حکومت تاجیکستان چرا ملت رو تروریسم معرفی میکنه، برای که دیگر کاری نیست دیگر. حالا اگر تصور کنید که اینا خودشون رو همچون مبارز با علیه تروریسم معرفی نکنند. اتفاقا همین روز من گفتم که یک ملاقات با اکسپورت‌ها بود، چند تا سفیران سابق اروپایی در تاجیکستان از من سوال نبود، به هر شکل گفتن که امام رحمان خودش رو در اروپا در نزد ما فقط یک مبارز علیه تروریسم هم معرفی نمی‌کنند، خودش رو همچون مبارز برای حفظ ارزش‌های اروپایی و دنیوی و مثلا این سکولر و اینها معرفی می‌کنند. میگه که اگر من نباشم، زندانی نکنم و حبس نکنم، دیگر در اونجا این ارزش‌های دنیوی و دموکراسی و این آزادی و زن‌ها و اینها از بین می‌رود. این اسلامیست‌ها و اصولگراها و
تروریست ها میان تاجیکستان رو مثل افغانستان میکنن، میگه با این منطق میخواهد در اروپا نشان بدهد که من یکی از شما هستم، ولی مجبور هستم که دیگر زندان کنم و بزنم و سرکوب کنم، برای اینکه اگر این کارو نکنم تروریسم است و افراطگرایی هست. بعد میگم که بیشتر میشینیم که شما رو متهم میکنن، برنامه شما چی است، شما چی میخواهید، آیا واقعا اون چیزی که رحمان میگه درست است یا نه. خب باید ما مجبور هستیم که دیگر حقیقت رو بگیم که ما کی هستیم، چی میخواهیم، چی برنامه داریم و اسلامی که ما میدانیم و از پیامبر اکرم به میراث گرفتیم چگونه اسلام هست و که مناسبتش با دین‌های دیگر چی است، با مردم دیگر چی است، با زن چگونه است، با مرد چگونه است، با آزادی بشر چگونه هست. بعد وقتی که اینها رو میشنن میگن چرا رحمان این حرفا رو میزند، میگه تاجیکان اکثریت تروریست یا اکثریت افراطگرا هستند. خب جواب آن این است که برادران دوستان، برای اینکه شما از اینها دیگه از اون دیگه سوال نکنید که چرا حقوق بشر نیست، چرا اقتصادیات نیست، چرا کروپسیا هست و چرا دیگر مشکلات هست. چون باید بهانه داشته باشد که ملت ما همین گونه ملت است و شما باید از ما دیگر هیچ نه تنها سوال نکنید بلکه باز خدا بگید که من در سر قدرت 30 سال شد ایستادم، باز قدرت رو حفظ کنم و با فرزندم بگم. این منطقی است برادر، برای همین ملت رو تروریست اعلام میکند و اکستریمیست دیگر. من دیگر دلیلش رو نمیبینم. سلامت باشه برادر عزیز. حالا دوستان خیلی زیاد وارد شده ایستادن برادران، بیاید یک چند دقیقه دیگر هم باشیم، تقریبا از 3 ساعت گذشت. حالا من میفهمم شما سوالات زیاد دارید، اما برادران و دوستانی که در دوشنبه هستن، اون برادران قبلی که جواب یا کسانی که مسئول هم که بشینن تا آخر کامنت بنویسند و علیه ما سوال بدین، اینا از ما خواهش کرده بودم پیشتر، این دفعه و چند وقت پیشتر که التماس برادر عزیز غم ما را هم بخیرید رحم کنید. در شما مثلا اگر ساعت الان در اینجا 9 گذشته است، در دوشنبه میگن ساعت 12:01 شده است، ما باید خانه رویم، از جای کار در اینجا میشینیم و رحم ما رو بخیرید و کوتاه‌تر صحبت کنید یا ساعت‌های بر وقت که ما پیش زن و بچه‌ها ما بریم. برای همین اونا رو خوردن در کار، بالاخره اونها اگرچه علیه ما هم باشند کارمند مقامات هم باید که حالا این برادری که با ما صحبت کرده است ساعت مثلا 12:01 شب آموزگار و باید که دم بگیرد پگاه پیش طلبا رود، اگرچه خب روز استراحت هم باشد کارهای آموزگاریش کند، ولی اون بیچاره مجبور است که حالا بشینه در اینجا ما رو گوش کنه. برای همین کوتاه‌تر صحبت کنیم. چند نفر دیگر رو هم نوبت گرفتن، خیلی وقت شد. یک نفر با نام یک برادر بفرمایید. سلام علیکم برادر موحدین کبیری. و علیکم السلام. بعد برادر شبان یک نفر از قبل بود، اونم آماده شدن، ایشون هم خیلی وقت شد منتظرم. بفرمایید. من سوال داشتم که شما آیا با مقصد ولادیمیر پوتین یگان بار از نزدیک هم صحبت شده اید؟ اگر شده باشید نشدم. زود جواب میگم، کوتاه نه هم صحبت نشدم. میشه طریق آنلاین با وای صحبت شد که مقصد تاجیکستان در همین وضعیت است؟ نه، طریق آنلاین هم نمیشه. پوتین همچون پرزیدنت فقط با پرزیدنت ها آنلاین یا حضوری ملاقات میکند. با مبارزان هم صحبت نمیشود. بله؟ با مبارزان هم صحبت نمیشود. نه، اصلا با یگان اپوزیسیا، با یگان کسی که در حکومت نیست، پوتین تجربه رو نداره. ولی من با پرزیدنت دیگر کشورها هم صحبت بودم، هم صحبت میشم، اما با پرزیدنت های کشورهای سابق شوروی امکان ندارد، چون که اونها اصلا طبیعت یا خواهش با یگان نیروی مردمی اپوزیسیونی صحبت کردن نمیخواهند، چون نمیخواهند که با اپوزیسیون خودشون هم یگان پرزیدنت خارجی ملاقات کنند. مثلا تصور کنید که پوتین اگر با ناوالنی ملاقات میکرد، پس یا که با یک اپوزیسیون دیگر مثلا با من، پس دیگر حق نداشت یک نفر دیگر رو بگه که چرا دیگران با ناوالنی ملاقات میکنن، یا تیخانوس که امروز دیگران قبول میکنن ملاقات میکنن، مثلا لوکاشنکو تنقید میکنن. برای چی؟ برای که خودش با اپوزیسیون اون کشور دیگر ملاقات میکنه. همین از جواب مبارک. یک سوال دیگر هست؟ نه، سلامت باشین. خدا برادر نقشبند بفرمایید سوال باشه. متاسفانه اون کس خارج شد، قطع شد.
حالا اگر پیدا شدن چون خیلی بروقتر در نوبت بود. برادر حافظ. الو سلام علیکم برادر محیدین کبیری. سوال اولی من این است که همین یگان پلان هست که به نزدیکی برمیگردیم به وطن خودمون. خب اگر پلان هم بود برادر حافظ من در اینجا نمیگفتم. البته پلان هست ولی پلان به این معنی که من روزی دقیقش را بگویم یا داشته باشم در خانه. اما پلانی بازگشت به وطن حتما هست، باید باشد، چون اگر اپوزیسیا پلانی بازگشت به وطن نداشته باشد اون چگونه اپوزیسیا است؟ مثلا چگونه مبارزه میبرد؟ و اما پلان‌ها دو خیلی پلان‌های هست که عملی میشوند، اما پلان‌های هست که شما زحمت میکشید، تلاش میکنید که شاید دیگر خداوند نخواسته باشد و ملت نخواهد عملی نشود، اما پلان 100% هست و به پلان نمیشه کار کرد. سوالم میخواستم اضافه کنم برادر محیدین کبیری، همین باور کنید ما با تمام جان، با تمام خون، با تمام بدن، ما شخصا من خودم تیارم که چیزی باشد که همین دموکرات باشد، آزادی باشد، من تیار هستم. من نمیدونم چیکار کنم. این ملت باور کنید ملت ملت уже خواه است، خیلی در فکر سیاست نیست. مقصد من همین است که ما همین کوچ بسته بیایم همین طرفای خارج خواهی که یا که همین امید مونه که باز هم زیادتر کنیم. کم در هیجان هستم، امیدمون همین وای شود زیاد شود خواهی که یا که ما کوچ بسته بیایم، چون که در همین ماه ینور برادر محیدین کبیری 80 عائله را من خودم میدانم، 80 عائله با گواره و با کوچ همیشه بسته آمدن مسکو. 80 عائله در ماه ینور 2022 من دکزد میکنم فقط خطیر. نه این اصلا نیاز به دکزد کردن، اثبات کردن نیست. این معلومات آمار رسمی است. شما فقط سایت سفارت روسیه در تاجیکستان برایید، هر روز 270 نفر از تاجیکستان شهروندی تاجیکستان رو نوبت میستن، عریضه میتونن برای شهروندی روسیه رو گرفتن. شما حساب کنید در یک سال چقدر میشه؟ شما از 80 نفر میگید 80 نفر فقط به روسیه رفته ایستادن، 80 نفر دیگر به قزاقستان خود پیشتر میرفتن، ترکیه، اروپا سفر دارن، با کشورهای دیگر میکوچن. یعنی بهترین های ملت مغز متفکر، کسی از دستش یک کار میاد و هنر دارد برآمده رفته ایستاده. باز تکرار میکنم در داخل اگر هم که رفتن بگیرند و مردم ناامید شود، همون چاپ پیرمرد و پیرزن و چاپلوس و فابریکه جواب و همیشه آموزگارها به نام آموزگار میمونن که میآید دیگر خواب یک معاش دارد، سپارش دارد، در اینجا با ما شما صحبت میکنم. اما چی است برادر؟ ناامید نباید شد، بلکه من در صحبت قبلی هم گفته بودم که کسانی که در داخل کشور هستند مشکلات سیاسی ندارند، مثل ما که در اونجا باشیم زندانی میشویم. نه، انسانان عادی هستند، با رحمان فهم مشکلی ندارند، اینها باقی بمانند، از حکومت طلب کنند که جای کار در داخل کشور شود، چون که حتی اگر بررسی برای کار و زندگی رود، این به معنای دگراداسیون ملت است. باور کنید دوستان، یعنی همه ملت ها مهاجر دارند، امریکایی هم دارند، آلمانی هم دارند، این یک روند طبیعی است. اما گر در سر فائز می رود، چند درصد یک ملت باید هجرت کند؟ خب 5%، 10%. شما میدونید که ما همگی بیشتر از نزدیک 5 میلیون شهروندی قابل مهنت داریم از 18 ساله بالا. یعنی من این آمار رو برای چی میگم؟ حکومتی رو کم میگم. یعنی همگی 44%، 50% نیست، 47 یا 48% شهروندان تاجیکستان حق آواز دارن. وقتی انتخابات این آمار رو ما از کمیسیون انتخابات میگرفتیم. یعنی بیشتر از 50% اهالی تاجیکستان کودک هست. خب از همین 4 یا 5 میلیون، نیم میلیونش یعنی که مرد، نیمش مرد است دیگه، نیمش زن. یعنی اگر 5 میلیون باشه 2.5 میلیون مرد، 2.5 میلیون زن. از همین 2.5 میلیون مرد قوه کاری، حتی قوه کاری هم بالغ، ما نزدیک، حالا حداقل رو اگر گپی پوتین رو باور کنیم 1.5 میلیون در روسیه، گپی رسانه ها رو باور کنیم میگن نزدیک 2 میلیون در روسیه است، در مجموع یک چیز در خارج 2 میلیون. یعنی شما میدونید که از 2 میلیون 2.5 میلیون قوه کاری مرد یا سن بالغ رسیده
یعنی نزدیک 2 میلیون اشینه حدود 70% در خارج است. در داخل کشور چقدر مرد مونده است. یعنی وقتی میگیم که زنی تاجیک شوهر چینی میکند و یا چه، گپ در سر هجرت نمی رود، گپ در سر شماره می رود. چند درصد، چند فایز یک ملت باید در داخل کشور باشد یا در خارج باشد. نیمی قوه کاری تاجیکستان در خارج است و از مردم اکثریتشون. پس امامای رحمان کی را اداره کرده ایستاده است؟ پیرمرد، پیرزن، کودک و همین چند تا طرفداران خودشون. ملت در خارج است. این به معنای آیسته آیسته اگر رفتن میگیره و بخصوصا با عقلهای سالم بیشتر رفته ایستاده، یک کسی که دیگر میبینه در تاجیکستان برای خودش و فرزنداش آینده نیست، نه معارفی درست است، نه اقتصاد، نه هیچ چیز، او مجبور است دیگر بیکوچد به یک جا. پس ملت آیسته آیسته از بین میرود. در جایش کی میآید اکنون؟ از همسایه کشورها، کسانی که تاجیکستان رو به یک پالیز تبدیل دادن، چراگاه میان در اونجا تجارت میکنن از کشور بزرگ همسایه و دیگر سایت ها درست کردن در خطای، سایت های مخصوص که زنی تاجیک چند پول است و چقدر زیبا است رکلام کرده ایستادن، توریستی مردمه خطایی جلب میکنن. این دیگر برای اون برادر آموزگار و برای اون طرفداران حکومت است که یعنی شما دارید ملت رو به کجا برده ایستادید. حالا دیگر کمتر یک طولانی شد برادر عزیز، همین است دیگر جوابی من به شما. بله برادر، سوال دویمم رو کوتاه میدهم. من همین یک چیز رو نمیفهمم برادر محیدین کبیری. امروز در همین شخصا در مقامات جمهوری تاجیکستان من یگام شهر یگام کارگر امنیت یا همین مقامات بخش آبشه همش یک جای گپ زنم، یگام با ایمان رو نمیبینم. امروز کسانی که در مقامات کار میکنن، باور کنیتون محیدین کبیری، باور، چون که شما در وطن چند سال شد نیستید، من با چشمان خودم میبینم حداقل بانو مسلمانان در تنشون ایمان ندارن، همین رنگی مهری زهر دارن، همین سبب همین چیز. بعد به همین یک تفسیر دید که همین مردم حداقل کمتر ایمان، همین خداشناسی را، خدا را شناسند، حداقل همین الحمدلله میگم باور کنیتون. بله شما با من باور دارید؟ ما الحمدلله باور دارم با شما. با شما ما باور دارید که من شما را فریب نمیکنم؟ الحمدلله من اگر باور نمیداشتم اینجا برآمد نمیکنم. اگر باور داشته باشه من به شما میگم که در بدنه حاکمیت، در وزارت‌های قدرتی، من دهها و صدها انسان‌های با ایمان، وطن دوست، ملت دوست رو میشناسم، دیدم، با آنها شناس هستم و امروز هم در بدنه حاکمیت کار میکنم. یعنی وقتی با من باور داره، من این رو دیدم، خب در اونجا من کار کردم، با آنها میشناسم، در پارلمان، در جایهای دیگر. اینا بسیار انسان‌های شریف هستند، دلشان بر ملت و وطن از من و شما کمتر نمی‌سوزد، اما علاج ندارن، میترسن، چون مسئله تنها خودشان نیست. من والله قسم نفر از خود کارمندان حکومت وقتی که روبرو شدیم و وقتی هم فشار سخت بالای نهضت بود و بالای ما دیگر در اون مرحله بستن نهضت بود، بعد گفت که محیدین برادر یک چی میگم و من همین گپی که من به شما گفتم، از گفت به من باور دارید، من گفتم که در چون ما گوشی صحبت میکردیم گفتم یه روش و پریردش نیست. گفت که اگر که باور داری و پریردش نیست، من گفت مسئله شخصی نیست، منم میتوانم گفتم ولی تا نبیرم و نابود میکنم. یعنی از خودم بود دیگه نمیترسم. من گفت طریق پیسر رفته شدم، من همه چیز دیدم، وزیر بودم، فلان بودم، ولی گفت من میترسم که نبیرم و حتی نابود میکنم. شما فکر نکنید که من ترسانچکم، یا چون ما صحبت کردیم گفتم که چرا شما همین جنایت ها رو میبینید، یک انسانی وطن دوست و ملت دوست، خودتون وزیر بودید، حالا مقام دولتی کار میکنید، خاموشید، اقلا نصیحت نمیکنید. گفت که تا همون کودک نبیره رو نابود میکنن. شما اصلا گفت تصور نمیکنید. یعنی مسئله این است برادری عزیز، گپ در اون نیست که اونها به ایمانن همشون، بله سیستم درست میگه. من به این برادری دیگر هم گفتم، و جناب شاهیان هم گفتم که انسانی بد نیستن همونا، من اونها رو شخصا میشناسم. شاهیان دیگرها با اونها من سفر خارجی کردم، در کمیسیون هشتی ملی کار کردیم، خب شش خیز داشته، همچون انسان بد نیستن، اما در یک سیستم فساد زده کار میکنن که اگر که مثل آنها رفتار نکنن
دشمن همون سیستم میشه. اون سیستم همچنین یک عنصر بیگانه چوجای المنت این رو میپرتاید. چند نفر از وزیران سابق کشته شدند. محمد نظر صالح کجا شد؟ رئیس دستگاه پرزیدنت بود، پروکورور گنرالی بود، وزیر داخله بود با فکرم. یعنی یک آدمی که در سیستم کار میکنه. چرا نابودش کردن؟ بعد گفتن خودش رو پراند و فلان بگردن. ما میدونیم کی رو پراند. اپراتسیا رو برای کشتن محمد نظر صالح کی عملی میکرد امروز معاون وزیر هست. یعنی برای آن که او گفت که بس دیگر ما نمیتونیم تا این حد دروغ بگیم و ظلم کنیم. خدا وعده داده بودی که رحمانوف گفت که 7 سال پرزیدنت میشوی دیگر مردمی کلاب مبارزه برد، مردمی دنگره مبارزه برد، ختلان مبارزه کرد. ما با اون خاطر نکردیم که یک خانواده یک نفر در سر قدرت بیاد. اینقدر مردم کشته شد. یعنی اونا در فرانت خلقی بودن، جنگیدن در پهلوی رحمانوف، رفتن از ازبکستان از همه جا سلاح آوردن، حکومت قانونی در دوشنبه بودا رو بیرون کردن و گفتن ما مصلحت کرده بودیم که یک جایه باشیم، این نه که یک نفر همه را صاحب شود. چی شد؟ تقدیرش نابودش کردن. تقدیر محمد نظر صالح و غفار میرزایف و یعقوب سلیموف و 10 نفر دیگر برای باقی مانده دست عبرت شد. برادر اینو ما باید درک کنیم. من خیلی ها را میشناسم. برای همین روزی که بیاید مطمئن باش برادر، من این را کفالت میدهم، نه اینکه از گذشته، از حاضر میدانم. روزی که مردم خیست جسارت کرد اون روز فرا رسید، حادثه قزاقستان تکرار نمیشه، مطمئن باش. در قزاقستان تماما مسئله دیگر بود، چون که مردم خیست قیام کرد، یک بار آمد یک تاکای با نظرگاه خودشون این عملیات بعدی رو با ADKB انجام دادن. اما در تاجیکستان جوان مردان ملت در ساختارهای قدرتی و استعفا رفته در بدنه حکومت وجود دارد. اونا منتظر همین ساعت هستند. من رو با کمال مسئولیت میگم اگر با من باور داشته باشید. تشکر برادر عزیز. برادر زنده باشد. با شما چی گفتنم؟ با شما وابشه هم صحبت شدن امکانیت داره در علاهیدگی. من میتوانم کمک خود را به شما به همین حزب نهضت اسلام کمک خود را رسانم. بله شما رقمتون رو یا که یگان چیز رو مانع در یگان جای شبکه کارمندان مسئول این شبکه حتما خواهند گرفت و با شما در تماس میشوند. چقدر مانع همون رقم ما حالا نمیدونم شما از نزدیکان ما یگان نفر رو میشناسید؟ از پیمان در تماس هستید؟ ما تنها محمد اقبال صدرالدین رو میشناسیم. خیلی خوب، اما رقمتون رو با محمد اقبال صدرالدین پرتایید. بگوید که در صحبت آنلاینی رئیس پیمان همین گپ شد و نامتون چی بود اینجا بگوید که من بگم که نام شما. حافظ. بله؟ حافظ و میفرستن به یاردمچی های ما، حتما با شما در تماس میشن. اگر خودم هم که نتونستم مستقیم با یکی از یاردمچی های ما در تماس خواهی شدم. خدا نگهبانتون باشه. زنده باشه. سلامت باشه برادر. خب با من اشاره کرده استادم که کارمندان استودیو به فکرم از ما بیشتر خسته شدن. برادر دلشاد اگر باشد، حالا مردم میشه که سوال دارن چند نفر دیگر هم گوش کنیم. بفرمایید. من استاد کبیری همو و معلم هستم. شما از سوال ما گرفتین؟ خب برادر من از سوال شما نگرفتم. شما ببینید وقتی که بحث موضوع زیاد مطرح کردیم شما آماده استودید موضوع بعدا تقریبا من با شما چند دقیقه صحبت کردم، حدود نیم ساعت قریب. یعنی با هیچ کس این مقدار صحبت نکردم. اگر شما برنامه دیگر در آماده باشید نوبت رو با دیگر کس بدیم. خدا حافظتون برادر. یعنی یک برادر احترام میکنید، حالا به خاطر آموزگار است یا هر کسی است، نیم ساعت صحبت میکنید، یک قضیه را برای پیسر نیم ساعت شرح میده، در آخر باز میگه که نه و باز میگه که مسئله فلانی و اینا باز برنامه دیگر میگیره. خب برادر خیال حالا خودتون احترام کنید، دیگر رو احترام کنید. خب برادر مهاجر اگر که نوبت نگرفت صحبت کردید بفرمایید، اگر نه دیگر سلام علیکم. خوب باشد. شباتون بخیر. اویدی چخلگون
این بحث و دهنجمانی و شفشف زیاد خیلی گپ زدیم. راستی گپ 1.5 ساعت زیاد وقت من بی‌فایده صرف کردم. بیاین که پالیتیکا و پالیتیکای خارجی را یک طرف میمونیم، با تاجیکستان برمیگردیم. خب تاجیکستان زیاده از 3 میلیون اهالیش در مهاجرت مهنتی ان، غلامی دارن. میگن توری حساب میشه. نکن سوال همینجا دا میبیره که شما مثال درد میگین، ده سیمتوماش میگین که سبب تبابت همین درد نمیگین. خب مقصد ما در چیه؟ پوتین میگین، اودکبه میگین، نظربایف میگین، تاچیف میگین، قمچیبه و کیمچی دیگه گپ میزنین. شما با فکرم تجربه حربی ندارین. اگر به هر حالی که خیلی دیپلمات همچون دیپلمات ختم کرده باشه دانشگاهتون هم تجربه حربی ندارین و وضعی خیلی حربی تاجیکستان هم ناز نمیدونین. این دیگه اکن سوال اساسی سببی که حکومت رحمانوف در درون تاجیکستان تا حال مستحکم است در چیست؟ به فکر شما؟ سلامت باشید. بسیار سوال خوب. برادر عزیز شما درست گفتید که ما درباره سیمتوما گپ میزنیم، درباره تبابت نه. بعد بیماری هست که تبابتش فقط آمپوتاسیون است. یعنی شما وقتی که تبابت کردنی میشوید میبینید که نه دیگر اون تمامی بدن فاسد میشود، اون گانگرین میگذرد. بعد دکتر میگه علاج نداره. بله باید که آمپوتاسیون کنیم پا را که بدن سالم ماند. ملت تاجیک واقعا نیاز به یک آمپوتاسیون دارد. آمپوتاسیون چی است؟ همین حکومت از قدرت دور کرد. من تبابت ملت بیمار ماند، بیمار به معنای اونه که ملت بیمار است، به معنای اون که واقعا ما مشکل اقتصادی داریم، اقتصاد ما بیمار است، سیاست بیمار است. شما فهمیدید؟ یعنی هم آمپوتاسیون هم قسمت بیمار رو باید برید، قسمت سالم بدن باید بیسته. قسمت سالم بدن کی است؟ همون ملت است، مردم است، اهالی است. قسمت مریض حالا یک لحظه برای قسمت مریض همونه که فاسد شده است، دست به فساد میزنه، پاره‌خوری میکنه، همون قسمت حکومت است. بله من شاید که آدم نظامی نیستم، اگرچه در ارتش خدمت کردم و رتبه نظامی هم دارم، در دانشگاه هم کافدره حربی را گذاشتم و بله در میدان جنگ و معلوم ورزش نبودم، اما راه حل مشکلات تاجیکستان رو من در جنگ نمیبینم، بلکه در آمپوتاسیون که مردم خودش همچون طبیب بگیرد دیگر جراحی کند. اما چرا رحمان؟ ببینید چرا رحمان گفته قوی است؟ رحمان قوی نیست، اما چرا حکومتش بردوام است؟ برای آنکه دو عامل دارد. یکی اینکه ما در یک منطقه قرار داریم که در همسایه ما چین و روسیه و دیگر دیکتاتورها هستند و ملت تاجیک باید در مقایسه با دیگر ملت‌ها 2 برابر بیشتر مبارزه برد، هم با دیکتاتور داخلی خودمان و هم با اجازت ندهیم که دیگر دیکتاتورها بیایند و دخالت کنند. این یکی هست. دیگرش این است که ما ملت فریب خوردیم، ما اپوزیسیون ملت هم در مجموع. رحمان همیشه گفت که من با ازبکستان پرابلم دارم، با افغانستان و 7 سال دیگر ما رو نوبت بیتید دراز کنید، کنستیتوسیون رو عوض کرد. امروز درد سر همه ملت شد. دیگر ملت باید فریب نخورد. من همین 2 عامل رو میبینم برای دراز عمری حکومت. نظر خودم اگر شما دلیل دیگر داشته باشید گوش کنید. خب نظر من همینه که مثال حکومت رحمان رو در داخل کشور تاجیکستان اینترس روسیه را پیشنهاد میبره. از این اثبات من همینه که 201 دیویزیا را تا 2035 و 45 دوام دادگی و موقعش در تاجیکستان. انا کن دیگه سببش که با وقتی که گنرال نظرزاده را از بین بردن 201 دیویزیا گفتی که و یک کمک به همتای هم کرده بود در این و چورابینی. یکمین راه حل همین مشکلی ما این از حدود دولت تاجیکستان بیرون بردن 201 دیویزیا است. برای که من کتاب نیکولا ماکیاولی گسوداری خواندگی، مثل بوبه غرزی، پلاتون، اریستوتل، چاک پالانیکا، جورج اورویل و مثل یک چند پالیتیک دیگر رو مثل دیگر زمان و دیگر عصرها. مقصد گپ همین که یکمین درجه باید لشکری خارجی را درون حدود دولت خودمان بیرون بروریم. دویمش با مقابل حکومت حاضره مبارزه بریم. مبارزه چه خیلی میبرد؟ بایکوت بردن در کار با مثل بلاروسیا، کازاخستان بریم مثال. عموما مثال من در این باره مثال نظریه محمد اقبال صدرالدین هم گوش کردم و یگان سناریو را انتخاب کردن نیست. نمیخواد که مثال سناریو بلاروس پیش بره، نمیخواد که سناریو کازاخستان یا قرقیزستان پیش بره. اما
як чиз дигар мегум, фундамент каждого государства строится и укрепляется на крови костей своего же народа, но не зачастую за счет других народностей. мақсади ман ҳамине ки то хунрезӣ нашава ягон чи иваз намешава. Ивай чорабиниҳое ки мекунанд ҳар рӯз мисол 1 соати 2 соати вай чӣ мегӯям оиди ҷиноятҳои вай кормандони давлатӣ ира бе ҳамин видеоҳо мардум худаш медонад дар дохили кишвар дар бораи коррупсияам медонад, таҷовузшонам медонад, одамкуштишонам медонад, мисол чӣ хелгун қалбаки кор карданиҳошонам медонад, ҳамашам медонанд. Ин муҳтоҷ ба гуфтан неста. Ягон план надоранд ки ҳамин чӣ хел бигӯм як роҳи ҳалли ҳамин чорабинӣ мисол як ҳамин душвориро пеш баранд. Ман 24 сола мешавам, шидагием уже 98 соли таваллудам. 6 сол донишгоҳ дар хондагиам. Дар Россияам хондум, дар Тоҷикистонам хондум. Мисол дар банки миллӣ рафтам, гуфтам 500 сом метем, биёй на кор кӯ мега. Бо мега 1 сол 2 сол кор кӯ, баъд бо дар бораи маошта бардоштан ва фикр мекунем. Мо муҳтоҷ шидагием ки мисол Россия биём 140 рубл соатда ғуломӣ кунам. Дар вақте ки ман 6 соли умр ман сарф кардам дар ҳам шумо рост дига ман таърихи Тоҷикистонам хондагиам, дар бораи 30% ва 70% медонам. Медонам ки чӣ хелгун власт дар даруни дохили давлат тақсим шуда буд. Шумо то ба ҳамин Раҳмонов, ба ҳамин режим а як пиёла чой мехӯрдем то вақте ки як будем. Вақте ки шуморо нонтона камтар кардан ба муқобилиш гап задестина ки ҳозир. Як гапи дига мегӯм. Никола Макиавелли мега ки дар хориҷи кишвар таҳассус ёфтан, мисол ҷо гирифтан. Шумо дар Америкаен, дар Вашингтон фарқ надорад. вазъияти дохилии кишвара иваз кардан намешавад. Баъд бо роҳи ду намуди роҳша нишон метад тарзи иваз карданаш. Ё шумо лашкари Америка хати медроен, вазъията иваз мекунен ки дар натиҷа Россия ва Хитой ба муқобилтон меҷангад, ҷанги сеюми ҷаҳон дар гуфти гапҳо сар мешавад, ё ки ба қувваи мардуми дохилӣ. Шумо ки дар дохили мардум нестед, мардум шуморо тарафдорӣ намекунад. Идаи ютубу чи одамое ки шумо қати гап мезананд савод надоранд. фаҳмидестед шуморо савод надоранд. мактаб хондагӣ нестанд, ё ки даври ҷанг дар хондагианд, ё ки рангиам ҳамкурсои Тоҷикистон будагӣ ма пул додагӣ муаллиморо даҳаншона маҳкам кардагианд, боҳоша гирифтагианд. саломат бошед бародар. тамом шуд суҳбатон ё бахшиш дар вақти ман гирифтам инҷа шаба. саломат бошед. бисёр бисёр суҳбати хуб кардед ва мана хушум омад аз шунидани суҳбатҳои шумо. умуман мара бо одамои таҳсилкарда ва донишманд суҳбат кардан ҳамеша маъқул аст. агарчи маро танқид мекунанд, масалан танқиди шумо аз танқиди он фабрикаи ҷавоб ин аст ки уно пешакӣ омода мешаванд ки барои камбудӣ биёванд, камбудӣ гап зананд. аммо шумо як таҳлили мантиқӣ мекунед, аз он ҷумла ишора ба камбудиҳои мо ҳам кардед ки чанд камбудиро ишора кардед. ман ба як қисмаш розӣ ҳастам ки мо дур ҳастем. аз дур таъсир расондан ба ҳаёти сиёсии кишвар хеле душвор аст, қариб имконнопазир аст. ман ба ин мувофиқам. ина фақат Макиавелли намегӯяд. ина дигар ҳатто исботаш дар ҳамин фаъолияти оппозитсияҳои дигар кишварҳо ҳам ҳаст. танқидатон ин буд ки дар шакли гирифтани вазъияти имрӯзаи кишвар мо оппозитсияам саҳм дорем. ман ина қабул дорам, борҳо гуфтам ва қабул мекунам ки мо ҳам саҳм дорем, иштибоҳ кардем, сабр кардем, таҳаммул кардем. ба гуфти шумо дар дегу табақи ҳукумат шарик будем бо 30%, аммо дар як қисматаш бародари азиз розӣ нестам дар чиаш. ки шумо гуфтед ки вақте ки моро аз ин дегу табақ дур кардан, баъд дар хориҷ танқид кардану сар кардед, дар ҳамин қисматаш ман розӣ нестам. чаро? барои он ки мо танқидро дар ҳамон дохил шурӯъ кардем. дар ҳамон дохил ҳанӯз аз соли 2010-11 гуфтана сар кардам, ман шахсан худам ҳамчун депутат ва ҳамчун раиси ҳизб. ва ҳамин танқидҳо буд ки моро саркӯб карданд, заданд, шикастанд, моликият моро гирифтанд, бинои ҳизбро хароб кардан. ин қабл аз ҳиҷрати мо буд бародари азиз. яъне агар шумо ба ин бовар бошед ки ман баъд аз ҳиҷрат кардану ба хориҷ омадан Раҳмоновро танқид карда истодам, дар ин ҷо иштибоҳ мекунед. шумо як маротиба сар бизанед ё ба ҳамин канали манам ворид шавед, видеоҳое ки ман дар душанбе суҳбат кардагиам. баъзе ҳарфҳое ки дар душанбе гуфтам аз ҳарфҳои имрӯзаам сахттар аст. ман дар душанбе дар бинои ҳизб ба Эмомалӣ Раҳмон гуфтам ки ҷаноби Эмомалӣ Раҳмон, агар ҳунар надори кишварро идора кардан, ҷоро холӣ кун, каси гар биёр.
این در دوشنبه بود برادر عزیز. برای همین گفتیم که ما را به این روز آوردن. اگر نمیگفتیم ما را کاردار نمیشدن، برعکس میگفتن همینجا باش و حتی پیشنهاد کردن. گفتن سال 2013 وقتی که بازار ما را گرفتاری شدن در شهر ترسونزاده، معاون رئیس پارلمان انوشا میرالیوف دعوت کرد، گفت که همین خیلی پرابلم است، بیا من رفته گپ میزنم. این مخصوص اومده بود که فقط همین خواهش کن بازارت رو میدم. گفتم من خواهش نمیکنم، من چیکار غیر قانونی کردم که باز خواهش کنم؟ از روی قانون رفتار کردم. برای همین برادر عزیز من در این قسمت با شما راضی نیستم. اما یک چیز رو بگم، شما از ماکیاولی بسیار مثال آوردید. ماکیاولی رو منم خوندم و چند کتاب درباره ماکیاولی خوندم، نه تنها کتاب خودش رو، باز چندین کتاب درباره نظریه ماکیاولی. دو تا مسئله است. یکم این که مثل شما یتیم فهم بارها در صحبت شخصی با من از ماکیاولی اقتباس می‌آورد. یعنی تفکر رهبریت امروزه تاجیکستان بخصوص بخش قدرتیش، بخصوص بخش امنیتی بیشتر تفکر ماکیاولی است، ماکیاولیسم هست. اونا میگن که میگن چرا این کارا کرده استودید با ما با مردم؟ میگن ماکیاولی این خیلی گفته است. و برادر ماکیاولی اولش که در عصرهای میانه در ایتالیا بود. دومش این است که درباره خارج گفته است. در اون وقت در ایتالیا، در فلورانسیا، در این شهری حالا خیلی مشهوره که در همون شهر است وینیسیا، اونا شهرچه ها یا دولت شهرها بودن که با یکدیگر جنگ داشتن و فلورانسیا در احاطه بود. برای آنکه حمایت کنه خودش رو از دولت‌های خرد همسایه، ماکیاولی و رهبر کشورش این توصیه ها را میداد که نسبت رقیبان بیرونی چی باید کرد، نه اینکه نسبت شهروندی خودت. و بعضی ها ماکیاولی رو غلط فهمیدن و حتی تهمت هم میکنن. این یک مسئله است. دوم مسئله، در عصر ماکیاولی برادر اینترنت نبود. این رو فراموش نکنید که اینترنت امروز تمام معادله های سیاسی را تغییر داده ایستاده است و نه همه چیزی که ماکیاولی گفته بود، حتی بهترین افلاطون و سقراط و مثلا دیگران درباره دولتداری یا کتاب‌ها نوشتن. عنصر المعالی کیکاووس کتاب دارد و دیگر نظام الملک کتاب دارد از بزرگان خرما. این معنی ندارد که همه چیزی که آنها در عصرهای گذشته و میانه گفتن همش به شرایط امروز مطابقت میکنه. قسمت درست است، من قبول دارم، اما قسمت دیگرش اگر ما ماکیاولی این گفتو با ماکیاولی رفتار کنیم خیلی دچار مشکلی میشویم. بعدش یادم نرود که من به این راضیم که مردم باید در داخل تیار شود و تیار شده ایستاده و مثل شما برادرها، مثلا شماها مثلا اگر در یک جای دیدید احساس کردید که کبیری با پیمان و با دیگران غلط رفته ایستاده است، من خواهش میکنم شما بیاید یک گروه خودتون رو تأسیس بدید، وارد مبارزه شوید و نشان بدید در عمل که راه شما درست است. کبیری دیپلمات است، رو نمیفهمد و شما اثبات کنید. ما درصد شما رو جانبداری خواهیم کرد. بفرمایید برادر. یکم مبلغگذاری کلان در کرای برای یک حزب شدن، مبلغگذاری در کرای باز دیگه 140 روبل معاش میگیرن ساعت شده. خب با ملت مراجعه کنید. ببینید برادر، همین کسانی که حزب و گروه تشکیل کردن چیکار میکنن؟ شما ایده خودتون رو فرمولیت کنید با گفتی روسا، درست برنامه کنید، به ملت پیشنهاد کنید، بگید ملت عزیز برادران، انا این برنامه رحمانوف، انا این برنامه کبیری، انا این برنامه گروه 24، اینا همه راه غلط رفته ایستادن. انا این برنامه من برای آنکه من حس کرده توانم مرا کمک مالی کنید. ملت تاجیک اگر واقعا حس کند که شما برنامه تان درست است، از پس شما رفته می شود، شک نکنید که کمک میکنه. به کمک ملت شما جا رفته نمیتونه. این حرفا دروغ است که یک کشور خواجه خارجی یک بیزنسمن باید کمک کند و یک روز کمک میکنه، دو روز یگان کشور خارجی، یگان خواجه خارجی، یگان بیزنسمن شما را 5 سال و 10 سال اینقدر کمک نمیکنه. نهضت اسلامی تاجیکستان 40 چند سال فعالیت داره. خب یک خواجه خارجی اگر میداشت 1 سال تمام شد رفت دیگه. ولی ما فعالیت کرده ایستادیم. یا دیگر گروهی که اصلا مگر از پول خارجی کار میکنن. برای برادر این دلیل نیست. شما ایدهتون درست اثبات کنید و مردم جانبداری خواهد کرد حتما. رحمتی کنم. خب سلامت باشه برادر عزیز، بسیار صحبت خوب کردید. خب یک نفر دیگر با نام هموطن اگر باشن در خط بفرمایید.
بار دیگر سلام علیکم. یک نکته رو فراموش کردم گویم در مسئله پروفیت دیفیسیت بودجت قرقیزستان و پیشروی جامعه قرقیزستان با اجازت شما. خب این پروپاگاندای حکومت قرقیزستان میباشد که این سال گویا آنها در اقتصاد پیشروی کردن و پروفیت بودجت به وجود آوردن. این البته برای باز همون بال گرفتن سیاسی میباشد. در حقیقت آن است که آنها آرخان را بر عوض پهپادهای بسرنشین ترکیه عوض کردن و از آنها بین همدیگر البته این شرطنامه ها مخفی میباشد ولی تحلیل نشان میدهد که از آنها یراقهای نوی حاضر زمان دسترس نمودن و به جنگ بزرگتر آمادگی میبینند. انا مقصد من همین و یک خواهش دیگر دارم. هنگامی که من صحبت میکنم مرا زود قطع میکنن، نمیمانند که با شما تا اخیر صحبتمان رو ادامه دهیم و موقعمان رو باز روشنتر نماییم. من از دوستان خواهش میکنم که دیگر شما رو قطع نکنن، یعنی زود قطع نکنن. صحبتتون الان تمام شد؟ در این موضوع من با شما راضیم. حکومت قرقیزستان خیلی تبلیغات برده ایستاده است، پروپاگاندا کرده ایستاده است. من گفتم الکی که مثل حکومت تاجیکستان فابریکه جواب تشکیل کرده است. فقط فرقش این است که فابریکه جواب آنها برای خارج کار میکنند ضد تاجیکستان، فابریکه جواب حکومت رحمان ضد ما کار میکنند. و دلیلشون چی است؟ این حکومت تاجیکستان میگه دشمن داخلی، یعنی ما برای آنها دشمن داخلی خطرناکتر از دشمن بیرونی است. ما اول اینها رو نابود کنیم بعد نوبت به خارجی ها میرسد. وقتی که من بعضی از زمان کسانی که در عراق و سوریه و در اونجا رفتن جنگیدن میخواستن از این گروه های اسلامی، در یک جواب گفتن شما چرا مسلمان میکشید؟ والا به نام داعش به نام اینها، چرا شما که هدفتون میگه ما مبارزه با ضد کافرها اینا هست، ولی در عراق، در سوریه، در افغانستان فقط هم مسلمانان رو کشته شده، سر میبرید. میگن که دلیلشون چی است؟ مثل همین دلیل حکومت تاجیکستان. اینا چون دشمن داخلی هستند، اینا مسلمانای درست نیستند، منحرفند، مرتدند، مشرکند، طرفدار دموکرات اینا هستند. اینا خطرناکتر از دشمن‌های بیرون هستند. اول ما اینها را نابود کنیم بعد به آنها میرسیم. هم عراق رو خراب کردن، هم سوریه و مسلمان کشی و دیگرها. یعنی یک منطق بسیار غلط است. حکومت تاجیکستان برادر عزیز با همین منطق که اول ما را بیزنه بعد به دیگرها به یک جا به هیچ جا نخواهد رسید. برای چی؟ برای که زورش نمیرسد که هم با ملت خودش بجنگد هم با خارجی ها. اما حکومت قرقیزستان حالا دروغ میگه، پروپاگاندا میکند. ممکن در این مسئله بودجت دروغ گفته باشد، میگه که ما پروفیتی داشتیم و با این مبلغ‌های ایلاوگی سلاح خریدیم، ولی در اصل ممکن ترک‌ها به اینها پهپاد داده باشند. خب این هنر اونها است که هم دروغ گفته میتونن ملتشون رو متقاعد میکنن، هم پهپاد رو از یک کشور خارجی میگیرن. حکومت تاجیکستان اقلا از یک کشور خارجی، از روسیه، از ایران، از ترکیه، از هر کجایی که از اسرائیل بیارد سلاح میخرد، به پول میگیرد، میطلبه ارتش را قوی کند، بعد بیاد به گوش ما هم لفشه آویزان کردن بگیرد که ما در تاجیکستان پروفیت بودجه داشتیم، اینقدر مبلغ جمع کردیم، با اینقدر مبلغ سلاح خریدیم. خب اقلا همین کار را بکنه؟ محترم ولی در همین کار هنر نداره. بازم قرقیزا مهم که قرقیزا امروز دارای سلاح بیشتر شده ایست بودن. ما شما در این محترم کبیری، تجربه تاریخی نشان میدهد که تمام دولت ها محصولات بهترین، لباس بهترین، خوراک بهترین، شرایط بهترین را برای در نوبت اول به نظامیان خود تامین میکنند تا که حکومت و اقلا بگذار امو حکومت خودشون را اقلا حمایت کند، بگذار خلق را نه و امو حکومت را. در جمهوری تاجیکستان این برعکس میباشد. از همه محصولات پسترین، لباس صفت پسترین، من با باوری کامل به شما میگویم که کارتوشکایی از همه خوردترین، پیازی از همه پوسیده را به سربازان و ارتش میدهد. لباسی که آن لباسی داشتی فعالیت نظامی را ندارد، در یک ماه فرسوده می شود، آن را به سربازان تامین میکنند و همه این بودجه دزدیده می شود.
در نشاندادها دیگر رقم در حقیقت تماما رقم دیگر نشان داده می شود. من واقعا یک چیزهای به یادم رسید بعد این صحبت شما تمام کرد یا دوام کرد صحبتتون؟ من فکر کنم تمام کرد. من دو چیز دیگر را اینجا علاوه کردنی هستم. وقتی که سرباز در هنگام اجرا کردن وظیفه خدمتی از نقطه نظر طبی و فیزیولوژی اون کالری خود را ارگانیسمش طلب میکند، علاوه خصوص جوانان که کالری خود را گرفته ارگانیسمش تامین کرده نمیشد، او از عهده اجرای وظیفه خدمتیش هم برآمده مقابلت هم کرده نمیتواند. نمیدونم این راهبران ما از کجا آمدن، از کدام سیاره فرآمدن، چی اندیشه دارند. عموما در حیران میشوم. من از این نقطه نظر اندیشه کردم. سلامت بشه برادر عزیز. واقعا بسیار یک مسئله داغ و دردناک برداشته. من چند چیز به یادم رسید. حالا که اینجا ما را بیشتر از 3000 هموطنان تماشا کرده هستند در پخش مستقیم، یک نکته را میخوام یادآور شوم که همین چیزی که برادر گفت الان کدام سال بود یادم نیست، در روز عید بود، عید قربان یا رمضان، در منزل نشسته بودیم که در یک گروه خود مردم یان گردک و دعا فاتحه. یک روز سربازان آمدن، من خانم در منزلم در همون طرف فرودگاه بود، کوچه احمدی دانش، و خب یا سربازان مهمانداری کردیم در آمدن و همراهشون چند تا بارخلطه و اون چیز نیم پر بود جاهای دیگر چای نوشیدن و خوراک آوردیم. گفتن که ما در خانه همسایه جای دیگر خورده بودیم. ما از قسم نظامی آمدیم، قسم نظامی که نزدیک همون فرودگاه بود و سربازا گرسنه‌اند و از ما خواهش کردن که برویم و از همین خانه‌های اطراف در روز عید جمع‌آوری کنیم، نان، کلچه، گوشت، هر چیزی که هست بیاریم برای سربازان، چون که مردم گرسنه‌اند. خودشون هم سربازان بسیار لاغر، معلوم بود از چهرهشون که بسیار آدمان غذای خوب نخوردن. چون من خودم خدمت ارتش کردم 2 سال در سالهای شوروی، میدونم که خوراک و غذای ارتش چگونه بود و چگونه باید باشد و واقعا درد میکرد آدم رو. من وکیل مجلس نمایندگان بودم و خب دیگه از نبگم چیکار کردیم. دیگه گفتم که همون دسترخوان هم را بگیرید برای دو با چند کمک دیگه کردیم. اما بعد در پارلمان رفتم لایحه قانونی خدمت حربی رو پیشنهاد کردم، قانون درباره خدمت حربی، و در اونجا همچون وکیل پیشنهاد کردم که همون کاری که امروز حکومت کرد بعد 10 سال از پیشنهاد من، ولی به شکل دیگر. گفتم که به این هم مردم تاجیک بلیت حربی رو خریده ایستاده است، تا 5000 تا 10000 هم مردم شاهدی میتونن که بلیت حربی رو برای فرزندان میخرید. مردم بچه‌هایی که بی‌سوادن و فرزندانشون رو وارد دانشگاه کرده ایستادن که همین دانشگاه داخل شود دیپلم میگیرد از خدمت حربی گریختن، ولی جای اون در اون جای بچه بی‌سواد که سوادش کمتر بود، چند تا بچه فرزند همین ملت با سوادان محروم میشن. اما با پول مردم مجبورن برای از خدمت حربی فرار کردن فرزندان رو وارد دانشگاه میکنن، روسیه رو میگریزونن، بلیت حربی میخرن. من پیشنهاد چی بود کنم؟ لایحه قانونی که من پیشنهاد کردم در ارشیو پارلمان هست، بگیرن مردم را نگاه کنن. بیاد گفتم همین خدمت الटरनेटिव جاری کنیم. مردم کسی که نمیخواهد خدمت کند مبلغ بسپارد و بودجه دولت یک فوند پشتیبانی از ارتش تاجیکستان تأسیس شود، بگذار در زیر نظارت پرزیدنت یا مستقل و وزارت دفاع. برای مثال ما حساب کنیم که یک سرباز برای آنکه غذای خوب داشته باشد، خوراک خوب، لباس خوب، دندانشویک، پاستا، صابون و $100 معاش ماهانه بگیرد یک سرباز وقتی خدمت میکند تا اینکه خانوادهش رو کمک کند در یک ماه. بعد ببینیم که مردم چگونه به خدمت میروند. اگر معاش بگیرد، زندگیش خوب باشد، خوراکش خوب باشد، لباسش خوب باشد، و کسانی که بای هستند نمیخوان خدمت کنند، همین مبلغی که برای 2 ساله خدمت
یک سرباز که میخواهد خدمت کند میرسد، همین رو پرداخت کنند. من حساب کردم یک چیز اطراف $3000 برآمد، حساب میانه، که اگر مثلا $1200 سال معاش بگیرد، 2400 سال در 2 سال و باقی موندهش برای خوراک و برای چیز یا $3,500 یک نفر می سپارد و این از خدمت حربی آزاد می شود. مردم پول دارن، به اینم بلیت حربی رو $5000 $10,000 خریده ایستادن و این پول با کجا می رود؟ به خودی سربازی که خدمت میکند، به خوراکش، به لباسش، به خانوادهش. بعد بینید که مردم تاجیک از خدمت حربی میگریزد یا نه، بعد ابلاغ لازم است یا نه. میدونید چقدر دلیل آوردن حکومت، پرزیدنت، سروزیر که وزیر دفاع اون وقت شیرعلی خیرلوف اینا بود، رئیس کمیته پارلمان که نه این نمیشود و نباید شود و این فلان بسیار. من گفتم شما برای آن نمیخواهید که از حساب خرید و فروش بلیت حربی میلیاردها دلار پول کار کرده شدید. این یک بیزنسی کلان هست، از حساب ابلاغ و از حساب خرید و فروش خوراک سربازان. یعنی من این چیزایی که خودم تجربه کردم و خودم پیشنهاد کردم. امروز حکومت از نام خودش لایحه قانون رو پیشنهاد کرد، باز از مردم پول میگیرد اما با سرباز معاش نمیگیرد. لایحه‌ای که من پیشنهاد کردم باید به سرباز معاش داده میشد. بعد ببینید که پدر و مادر $100 هم برای یک عائله کم نیست، فرزندشون میگه برو خدمت کن، هم خدمت وطن مادر است، هم خوراک در اونجا خوب است، سانیتری هست، هیچ کس لطو کوب نمیکند، هم با یاردن میگیریم. و از همه مهمش من حادثه‌ای را میدونم با قسم‌های نظامی، بعضی خش و تبار پرزیدنت، حالا اگر زنده می بود من نامش رو میگرفتم اما درباره فوتیدگان نباید گفت. و من کماندان‌های قسم‌های نظامی شکایت آوردم که گفتم که محصولات پوسیده رو میارن و میگن که همینجا برای ما کیتن سته که مثلا فلان مقدار گوشت رو از ما قبول کردید، گوشت پوسیدگی بو میکنه، کارتوشک پوسیدگی. حتی باورتون نمیآید دولانه رو سپارش دادن به همون خواجگی دهقانی، دولانه رو جمع میکنن، دولانه رو میارن به قسم نظامی میسپارن، میگن که اینجا امضا گذار که با فلان مقدار مبلغ شما از ما محصولات خوراکی برای سربازان قبول کرده. برای چی؟ برای که کیفیت رو میبرن از وزارت مالیه، پول همون دولانه و سیب و کارتوشک پوسیده رو 10 برابر میگیرن. اون سربازی که از دولانه در صحرا است، یعنی که بجای اون که اون گوشت بخورد و مسکه و نمیدونم در ارتش شوروی با ما این چیزا رو میدادن، سوگوشانکا و اینها، سرباز تاجیک چی میخورد؟ و همین سرباز باید که براد مرز را دفاع کند در برابر قرقیزا؟ البته این کار ندارد. بنابراین برادر عزیز، من این رو برای چی گفته ایستادم؟ برای اینکه شما مسئله را گذاشتید که خاطره من تازه شد و بیدار شد و من با اون کار 10 سال پیش و اون خرید و فروش خوراک سربازا و اینا، حالا اگر لازم باشد من 10 مثال دیگر میارم اما دیگر نمیخوام وقت شما عزیزان رو هم زیاد بگیره. تشکر زیاد برادر. اگر گفتنی نباشد دیگر خداحافظی کنیم. دو چیز رو قید کردنی هستم با اجازت شما. بعد خب یکم اینکه نسبت اون که از خرید بلیط های حربی بسیار مبلغ به دست می آوردن، در این با این گفتی شما من 100% طرفدار هستم، ولی اون که باید شخصان پول دهند و بلیط حربی بخرند، این راه حل مسئله نیست. من قطعا با این مقابل هستم. باید هر شهروند حتما یک تیاری مخصوصی نظامی را یک مهلت کوتاه گذارد که جمهوری تاجیکستان همه وقت مردمش آماده باشد و در حالت ضروری آنها را سفربر کرده تواند. اکثریت باید اقل مردم جنس مرد باید که به خدمت حربی سفربر کرده شوند، نه وابسته از آن که وای کمبغل است، باید پسر وزیر است یا پسر کمبغل است، باید که حالت آمادگی و تیاری آنها حتما داشته باشند، نه مهلت 1 ماه، اقلا 1 سال باید که خدمت حربی حتما برای همه به استثنا باید باشد که خلق باید در حالت ضروری حمایه خودش را حمایه وطن را حمایه کرده تواند. نسبت یک چیزی دیگر رو در اینجا از شما بسیار می‌ندارم که با ما
هم صحبت میشه و اجازت میدهد که نقطه نظر خود را بیان کنم، ولی از استودیای شما با دیگر برادرانی که چنین برنامه ها را تشکیل میکنند مراجعت میکردم که مثلا شخصا مرا برای چنین عقیده هایم که گویا من گماشته خدمات های مخصوصی جمهوری تاجیکستان بوده، در اینجا چنین سخنرانی می نمایم و اخبارات جمع نموده با دیگران به حکومت پیشنهاد می نمایم بگذار این با ایمان آن نفرانی که این نقطه را نظر را اشاره کردم با ایمان آنها را من به خدا میسپارم، ولی خواهش می نمودم که به یگان دلیل و سند آدمان رو در بین عامت چنین تهمت نکنند و شرمنده و شرمسار نکنند. بعد من با شما راضیم و مثلا در این برنامه چند کس ما را تنقید کرد، شما هم ایراد گرفتید، یک برادر دیگر با زبان روسی چند کس دیگر تنقید کرد. من به هیچ وجه یعنی حق ندارم و حتی گمانم نکردم که شما گماشته کسی هستید، اما بالاخره گماشته را ما میشناسیم. ما و شما وقتی که با اون طرف میفهمونی وضعیت بازم برمیگردد به اون مسئله خودش، دیگر عمیق است که 100% اون یک آدمی غرضناک است. اما شما که دیگر ببینید چرا ما را تنقید نکنید؟ این برادری که ما را تنقید کرد که شما هم همکاسه رحمان بودید، کمبودی دارید، ولی ما تنقید قبول داریم، ولی ما هم در حکومت بودیم، در پارلمان بودیم، ما هم گناهکاریم برای اون که رحمانوف دیکتاتور شد. خب اینو باید قبول کنیم، چرا ما را تنقید کنیم قبول نکنیم؟ اما در مسئله خدمت حربی برادر ببینید، من برای که طولانی نشود صحبتم همه چیز رو نگفتم، بله هر کسی هم که پول میسپارد باید یک ماه از 2 ماه دوره کوتاه آمادگی حربی رو بیند و در مکتب‌های میانه تاجیکستان درس آمادگی حربی بود، حالا نمیدونم هست یا نیست، پیشتر بود، باید باشد. تاجیکستان در یک جای هست که باید همه شهرونداش باید که آمادگی حربی داشته باشند. در جهان بعضی کشورهای هست که مرد و زن باید خدمت حربی کنند، در اسرائیل مثلا، در کشورهای اروپایی همه مردها وظیفه دارند، یعنی حتی اگر تا سن 50 هم برود باید که حتما خدمت حربی را 3 ماه، هر 3 ماه یا هر 6 ماه، اون 2 ساله باید پورا کنند. باید بله در تاجیکستان هم باید یک مدت کوتاه بیند، اما کسانی که واقعا خب ببینید اقتصادی ما شاید که برداشت آن نداشته باشد که به سرباز یک شرایط خوب تامین کند. حداقل ما میگیم موقتی هم باشد از حساب کسانی که پول دارن، امکانیت دارن و به این هم در تاجیکستان همون کروپسیا هست و همون ویکامات ها بلیط ها رو میفروشن و یک بلیط میدونه چند نرخ دارد، تمام این سیستم از همون درآمد میگیرن. همین پول با کیسه یک بیچاره برود، یک فرزند کمبغل که فرزندش خدمت میکنند اقلا $100 ماهانه معاش بگیرد. مقصد این بود، من به معنی اون نه که دیگر اونا اصلا آمادگی حربی نبینن، نه این خیلی هم نبود و من به خاطر کوتاه بودن اینو همه سلامت و آخرون با اجازت شما. بله با با شما این تعلق ندارد، ولی به نسبت همه اون مخالفانی که از طریق چنین برنامه و برآمد میکنند یک روند رو من حس میکنم و میبینم و خودی آن برادران تصدیق میکنند. همه ما دعوای حقوق بنیاد رو داریم، شما، من، دیگران و دیگران و دیگران دعوای دولت حقوق بنیاد رو داریم. کسی حقوق ندارد که دعوا داریم که به قرار سود، یگان کس حقوق ندارد که کسی را به چیزی متهم کند. ولی متاسفانه من در برنامه‌های برادران دیگر میبینم که میگوید که ها ما رفته وای رو خبر گرفتیم، فهمیدیم وای برادر خود بوده است، یعنی نفری که نسبت آنها مقابل آنها برآمد کرده است علاقه او را تهدید میکنند. به مانند سالهای 37 و 39 علاقه وای شما این مفهوم را نقد میکنید، علاقه وای سودهای سیاری ترویکا تشکیل کردن، حالا در نیمه راه به مقصد نهایی نرسیده، در نیمه راه علاقه وای سودهای سیاری ترویکا تشکیل کردن که خودشون قرار میبرن کی گناهگار کی بیگناه، به یگان اساس رفته کسی را تهدید میکنن. این به قولی که به قول روسی بیم نوینی سیسترس و خراشی، این رفتار برای شخصا به من قاطعانه مقابل این حکومت خودکامه می باشم
ولی طرفدار چنین دموکرات یا چنین حالا که در نیمه مردم رو تهدید میکنند، این غیر امکان است، غیر قبول است به فکر اندیشه من. برادر عزیز، من شخصا نیاز بر شما برای انسان ها دارم، آشکار میگم. به من نه این طرفداران حکومت در کار و نه اون طرفداران خودم که میآید مثل که شما گفتید به دلیل، به حکم، به قاضی، به سود حکم صادر میکنند. خودش هم قاضی هست، خودش هم پروکرور است، خودش هم اجراچی سود هست. یعنی این گونه افراد اگر در حکومت دموکراتی هم باشن، منظورم دنیوی هم باشن، تبدیل به یک دیکتاتور میشن. اگر در یک حکومت دینی هم باشه، این تبدیل به یک دیکتاتور دینی میشود. من آشکار میگویم که نیاز به مثل شما انسان ها دارم که هیچ نوع دیکتاتور رو قبول ندارم، نه دنیویش رو نه دینیش رو. یعنی در اساس فکت و رقم، در اساس عدالت، در اساس منطق صحبت میکنن و خدا را شکر میگویم که همیشه برادران هستند، همیشه انسان ها هستند. و من این بارها تاکید کردم در صحبت های داخلی که برای ما دلیل شده نمیتواند که حکومت همیشه رفتار میکند ما هم بیایم در جواب همیشه رفتار کنیم. چون دلیل اکثر برادرای ما این است که مثلا برادرانی که شما از گفتید که اپوزیسیون هم همین کارو میکنن، میگن که ما در حالت جنگیم، حکومت ما را زندانی کرده ایستاده است، کشته ایستاده است، تهمت کرده ایستاده است، شما ما را مجبور میکنید که ما در اساس قانون ها و فرهنگ اینا رفتار کنیم. با این حکومت نمیشه دیگر خیلی. من میگم خدا ما رو باید مجبور کنیم که ما اثبات کنیم که ما دیگر خیلی هستیم، وگرنه ملت بین ما اونو فرق نمیبیند. بله دشوار است، بله نامردی هست، بله نابرابر است قوه ها. وقتی یک طرف، برای مثال شما وقتی که بازی والیبال کرده ایستاده با در ورزش، طرف مقابل میاد با شما باکس میکنه، زورش نمیرسد با شما، یا بای بیس پرایل میکنه، ولی شما میگه که چرا؟ میگه در مبارزه مهم که پیروزی است و گفتی خدا شو نامرد باش و زنده باش. ولی ما میگیم برادر این با قاعده بازی والیبال این نیست. شما بله ما در مبارزه هستیم، الان مبارزه هم قاعده دارد، فرهنگ دارد. بعضا من اون برادرام درد میکنم، راستش بگم. یعنی وقتی که ببینید که یک نفر رو با تمام نیرو تهمت میکنن، دربارش فیلم میکنن یا تمام مسائل جزئی رو، مسائل شخصی خانوادگی رو میبردارن، اون میگه که کی حق دارد پیش من رو بگیرد که من همین گونه مبارزه نبرم، از خودم دفاع نکنم. نه شما منو در اینجا نادرست فهمیدید. نه من فهمیدم، من طرفدار فکر شما، اما من در عموم میگم که کمتر همین نصیحت ها رو، همین فکرها رو با خوب میشد که به همه میگفتیم که برادران دیگر همین تهمت کردن، به دلیل حکم صادر کردن، یک کس رو خائن گفتن، یک کس رو حکومتی، یک کس رو تروریست، همینا دیگه بس کنیم. من قبول دارم شما. سلامت باشید برادر. بسیار متشکرم که با من چنین صحبتی آزاد نمودید و مرا تا اندازه درست فهمیدید. سلامت باشید. باقی برای کار در فعالیت شما. خدا نگهبان تا صحبت‌های بعدی. خب برادر نقشبند خیلی کوتاه خواهش میکنم. سلام علیکم. علیکم سلام. من اگر بودی شما در سوالم ندارم، خواهشم ندارم، یا شکایت دارم از شما. خب بفرمایید. شما یک سال پیش یا یک نیم سال پیش بود برنامه همین اکای شوکت محمد ده، شما یا بدبخت یا سگ دوزخته شما باید استاد گفتن نامی و شما باید حرمت به احترام گرفته استاد گفته شما باید. کی بود از اون آدم؟ وای آدم بازار صابیر. خب بازار صابیر شما میدونه اینو چی دشنامو کار روحانی های عوض روحانی های دشنام کر، بعد تمام حضرت آدم علیه السلام تا حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم. من گفت یک شبکه شلپه لیل نگفت، من اینو بولو میدونم، گفت ای تحقیر کرده سهرگرو گفته گپ زد، آخر دا اومد گفت از خدایم گفت من بولو میدونم، گفت یک شبکه لیل.
راست دیگه من هم برنامه در اومده بود همین گپ ما از زبان شما فهمیدم استاد گفته استاد گفتن از امریکا اومد گفتن یا آوردن گفتن من دیگه سر وایران شد من دیگه اومدم برنامه من نمیدونم بعد شما چی گپ زدید در شد سلامت باشه برادر عزیز شما مثال بله ادامه بدید بله مثال همین شما با کدوم عقل مثال با کدوم ایمان همین گپ استاد گفته نامی وای استاد گفته احترام کردن نامی وای گرفتنش سلامت باشید اگر تمام شده باشد من جواب بگم برادر ها انشاءالله جواب دین کرد خیلی خوب سلامت باشه برادر عزیز حالا صدا برای تکرار نشد من قطع کردم صدای شما رو ببینید بله من چون پیشتر بازارسازی رو زمان دانشجوییم استاد میگفتم و خودش هم شخصا بارها استاد مراجعت کردم چون واقعا احساسی آن میکردم که برای من استاد هست و چون یکی از مبارزه بود من در سالهای دانشجوییم در اون محفل هایی که اون کس استاد لایق حتی یک شاعری افغانستانی بود و اون وقت آقای کردامنی نامی آقایش در یادم نیست استاد ابونبی ستارزاده ستار ترسون و این ادیبان تاجیک برای ما در دانشگاه در اون محفل های شعر و فکر و اندیشهشون مثل یک روزنه بود که فکر تازه میدادن و همشون برای ما حق استادی دارن و تایم هم دارن در اون قسمت کاری که در وقتی که واقعا فکرهای درست میگفتن چون بازار صابر هم اعضای اون حرکت بیداری ملت بود در حزب دموکرات معاون رئیس بود یا نمیدونم اعضا در میدان ها بود و مبارزه های زیاد بود و یعنی اون وقت تنها استادی من استادی هزارها صدا هزار بود و حالا من در اون صحبتی که با شوکت محمد کردم نمیدونم که استاد گفته باشم طبق هم عادت پیشینه یا بازارسازی رو استاد گفته باشم برای استاد شعر بودنش یادم نیست اما هنوزم من به این اعتقادم که همچون شاعر در مسئله شعر همچون استاد هست و باقی میماند واقعا شعری ناب دارد شعری تازه دارد شعری پرمضمون دارد حتی اگر ضد اسلام هم که گفته باشد خیلی با هنرانه میگه یعنی وقتی که ضد کمونیستا می نوشت ضد حکومت شوروی ضد لنین می نوشت و به نفع ملت میگفت و دعوت به مبارزه میکرد خیلی با هنرانه میکرد یعنی یک حدیث هم هست که میگه پیامبر اکرم گفته بود که خیرکم فی الجاهلیه خیرکم فی الاسلام یعنی بهترین شما در زمان جاهلیه پیش از اسلام بود بهترینتون در زمان اسلام هم خواهد بود یعنی اون یک نفری که جنگاور بهترین بود در زمان کفرش در زمان اسلام هم بهترین شد شاعری بهترین بود در زمان حضرت عمر هم یا حضرت حمزه را به فکرم پیامبر اکرم هم خیلی صفت میکردن اما در اینجا برعکس شد یعنی در زمان حالا آدمی درست بودنش یعنی همون خیرکون بود یعنی استاد بود قوی بود باز همین هنر قوی بودنش رو هم در زمانی که ضد مبارزه و ضد ارزش‌های خودش صحبت کرد باز همین هنرش رو استفاده بود یعنی در هنر سخن گفتن واقعا استاد بود استاد میماند هر کس میگوید که بازارسازی استاد سخن یا استاد شعر نیست یعنی خودش رو در مشکل گرفتار کرده است اما در مسئله سیاست در مسئله انسان شناسی من فکر میکنم که به حد شاگردم نبود چه رسد به حد استادی برای من باز تکرار میکنم که در شعر هنوزم استادش میدانم در هنر شعر نویسی چون در زمان پیامبر اکرم بودن کسانی که شاعران بودن که حتی متنبی یعنی خودشون رو پیامبر اعلام کردن خیلی شعری قوی داشتن استاد شعر بودن یعنی فقط برای فکرهای غلطش ما نمیتونیم یک نفر رو هنری رو اعتراف نکنیم حق استادیش رو در یک مسئله دیگر نگیریم امام اعظم رحمت الله علیه روز با شاگردان میگذشتن از یک کوچه‌ای که یک جنازه رو
گذاشتن، نه این رو آمیخته کردن با تاریخ پیامبر. یک پسر بچه یهودی بود و اون رو وقتی که آمد سلام داد پیشش کرد، گفتن که چرا این پسر بچه یهودی رو احترام کردی؟ گفت که پدر این یهودی بچه استادی من است. بعد گفتن که چگونه یک یهودی میتونه استادی خدا باشه؟ گفت در کدام مسئله دنیوی، یعنی مسئله کاری روزگار، حالا یادم رفت در اون روایت چی بود، همین یهودی به من یک چیز خوب رو یاد داده بود، آموخته بود و به من حق استادی داره. من به خاطر استادی پدرش پیش این یهودی بچه خستم، احترام کردم. یعنی مگر امام اعظم وقتی که یک یهودی رو که برای یک کار دنیوی چیزی رو آموخته بود و امام اعظم میگه که به من حق استادی داره، نه کافر شد نه از دین برآمد. حالا اگر ما هم یک نفر یک استاد بازار صابر هست یا یک نفر دیگر است که مثلا من استادای زیاد در اکادمی دیپلماتی داشتم که مسیحی بودن، یهودی بودن و همزمان ما استاد بودن. اما نکته شما در چی هست برادر؟ که بازار صابر علیه دین، علیه اسلام، علیه مقدسات ما صحبت کرد. یعنی اصلا ببینید ما قاضی نیستیم که حکم برام کی ایمان داشته کی به ایمان بود، کی کافر و کی مسلمان. اما اگر انصاف داشته باشیم باید یک نکته را اعتراف کنیم که بازار صابر در سیاست منافقی کرد، اما در فکرش در عقیدهش منافق نبود. من به ایمانش کار ندارم چون خدا آشکار موقعش رو معین کرد. حالا چگونه از دنیا رفت یه خدا میدونه، اما موقعش رو به اسلام، به پیامبر، به لنین بیان کرد. دیگر حاجت به شهر نیست و برای منم خیلی دردناک بود. برای چی؟ برای که ورزش‌های من یعنی تاخت و بی‌ادبی کرد. حالا که با هم خویش و تبار هم دیه و شناس بودیم، مهمونی من در منزلم بود، با خانواده ما رفت و آمد داشت. اما خویش و تبار بودن نباید باعث آن شود که ما حقیقت ها رو نگوییم، یا برعکس یک نفر خویش و تباری من نیست، من نباید صفت های او رو نگم. بله ما شناس بودیم، نزدیک بودیم، رفت و آمد داشتیم. اما بازار صابر چرا میگم در سیاست منافقی کرد و برای چون دلیل دارم. جانبداران بازار صابر ناراحت نشوند وقتی که من میگم منافق سیاسی بود. حالا دلیلم رو بگم بعد برگردم به مسئله دیگر، فراموش نکنم. دلیلم این است که وقتی که بازار صابر می آمد از لنین حمایت کرد، سالهای آخر شبکه لنین رو از پیامبر بالا دانست، ضد امریکا، ضد دموکراتیا، طرفدار بلشویکا شعر سرود، خودش آماده نبود که برود در یک کشور بلشویکی زندگی کند. در کره شمالی، در کوبا، باز کدام کشورهای با همین دیدگاه کمونیستی است، خیتای، حتی در تاجیکستان آماده نبود که زندگی کند. طرفدار حکومت رحمان میکرد، اما در حکومتی که رحمان ساخته بود زندگی نمیکرد. ضد دموکراتیا بود، ضد حالا امریکا مینوشت، اما میرفت در امریکا زندگی میکرد. برای چی؟ برای که در امریکا زندگی آزاد است، راحت است. من این رو یک منافقی میدونم. بعضی ها منافقی سیاسی میکنن، وقتی مثلا امروز در امریکا در آلمان زندگی میکنن، میان در همین جا ضد دموکرات، ضد همین کشورها موقع گیری میکنن. خب من میگم خب اگر که خودت ضد همین نظام و سیاست همین کشور هستی، برو در یک کشور زندگی کن که طرفدار عقیده‌اش هستی. اینجا منافقی سیاسی کرد، اما منافقی عقیدتی نداشت. چرا؟ وقتی که طرفدار دموکرات بود آشکار مبارزه بود، وقتی که ناامید شد، من فکر میکنم چرا ناامید شد، این تحلیل شخصی من است. چون من با بازار صابر، حالا کم تا صحبت طولانی شد ولی چون جای حرف هست باید بگم، من وقتی که از مسکو اکادمی دیپلماتی میخوندم دانشجو، با همراهی زید سعید و خداوند از زندان آزادش کرد، یک جای رفتیم پیش بازار صابر که در همون کوارتری که خودی دوستان و برادران اجاره براش گرفته بودن، فهمیدیم که امریکا میرود، هجرت میکنه. رفتیم گفتیم که نرو، ملت به شما نیاز دارد، مبارزه، شما یک مبارز هستید، رمز هستید، امریکا دور است، عذاب میکشه. گفت کدام ملت به ما نیاز دارد؟ گفتم همین ملت. گفت من توف کردم در همین ملت. گفتم برای چی؟ گفت برای اینکه وقتی که مرا رحمان رو زندانی کرد، واقعا امام رحمان زندانیش کرد، بازار صابر را. شاعران یگان ملت مرا آزاد نکرد، مرا امریکایی آزاد کردند. فاندهای بین المللی و
سازمان گلاسنوس بود و اتحاد ژورنالیستان روسیه که رهبرش سیمانیان بود، اگر اشتباه نکنم یک یهودی ارمنستانی یا ارمنی بود، این را دوستان ژورنالیست بهتر میدونن. اونا مبارزه کردن، به یلتسین فشار آوردن، یلتسین به رحمان فشار آورد تا اینکه بازار صابیر رو آزاد کند و به روسیه گسیل کند و به خاطر کمک امریکایی ها گفت که من زندگی در امریکا رو انتخاب میکنم. اما وقتی که به امریکا رفت، بازار صابر فکر کرد که او شاعر هست، در بین ملل آبرو دارد، شعر و قدر دارد، اما در امریکا هزارها شاعر فارس زبان از ایران و افغانستان هجرت کرده است، کسی آنها را سراغ نمیکند، شعرش خریدار ندارد. آمد یا مهاجر گفتن خب این کمک بگیرو، اما در اینجا شعری تو با کسی در کار نیست، اینجا پولی شاعر ایرانی و افغان است که خودش زحمت میکشد، کتابش رو چاپ میکنه. بازار صابر فکر میکرد که من شاعرم، از دست امام رحمان فراری شدم، باید در اینجا مرا بالای دست بردارن یا احترام کنم، منبر بتیان، شعرخوانی کنم. اما در امریکا این وضعیت نیست، در اروپا نیست، هر کس مهنت میکنه، زحمتش رو خودش در بازار میکنه. وقتی که دید که نه دیگر شعرش در اونجا خریدار ندارد، هیچ کس منبر نمیتونه، سراغ نمیکنه، دیگر رو افتاده شد و گفت چون شاعر طبیعتش همین است که باید صحنه داشته باشد، باید با او قرصک زده شود، با او تالار داده شود. خب گفت پس من در ایام پیری چیکار کنم؟ باید برگردم به تاجیکستان و خب شعرم خریدار داشته باشد. کدام شعرش برای رحمان به درد بخورد و رحمان خریدار بشود؟ همون شعری که ضد نهضت و ضد اسلام و ضد دین باشد و برای رحمان خوش بیاید و خوشم آمد. وقتی که شروع کرد به این شعرها را نوشتن، امام رحمان هم از او قدردانی کرد، دعوتش کرد، در قصر پرزیدنت پیشوازش گرفت، خانه اش داد و گفت که خب این شعرات را ضد دین و ضد اسلام و ضد نهضت نوشته میگه. من چرا میگم در عقیده‌اش منافق نبود؟ حتی فکر نکرد که رهبر حزب نهضت اسلامی تاجیکستان که بازار صابر گفت که در مصاحبهش که باید این حزب بسته شود، چند سال پیش از بستن حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، این را نگفت که رهبر حزب نهضت اسلامی تاجیکستان خویش و تبار و همشهری ما است و همقشلاقی من است. چون منافقی نکرد، آشکار موقعش را گفت و فکر خویش و تبار را نکرد. یعنی ما حالا این نکته هم بگم، همین اولاد ما، خانواده ما همین است که حالا خویش و تبار هم باشه، دوست هم باشه، در همین اولاد ما، ریشه ما، مثل ما یک نفر رهبر حزب نهضت اسلامی تاجیکستان، همه خانواده‌ام اعضای حزب نهضت و ملا و ملابچن، خب باز از همین اولاد برآمده است. یک نفر مثل بازار صابر که اصلا با دین هیچ ربطی ندارد، مثل که در قریش از خانواده پیامبر هم همون ابو سفیان هم خشتوار بودن دیگه. یعنی دین عقیده خشتواری ندارد برادر عزیز. برای همین حالا من طولانی صحبت کردم، امیدوارم که درک کردید، فهمیدید که وقتی یک نفر رو استاد میگیم یا از روی عادت یا حتی از روی عمدن بر قصدانه استاد میگیم، برای یک دلیل، برای یک هنرش است. بازار صابر در مسئله شعر هنوز هم استاد است. اگر من بها بدم میگم که استاد لایق، استاد شاعر، استاد مومن قناعت، استاد گلرخسار در مسئله شعر. اما در مسئله عقیده، در مسئله سیاست، یک آدم شخصیت خودش رو خراب کرد. یعنی وقتی که تمام ملت رو برای مبارزه بیدار میکرد، آمد کاملا به خاطر یک خانه و به خاطر یک تالار و قرصک شخصیت خودش رو شکست و شروع کرد به تعریف رحمانوف و مثلا تعریف بلشویکا، ولی نرفت باز در یک کشور بلشویکی زندگی کنند، باز رفت در اون کشور امریکا و در دموکراسی و در همین. بنابراین موقع من در این مسئله خیلی روشن است. شما ناراحت نشوید. اگر ناراحت شده باشید من عذر میخوام از شما که جراحت دادم شما رو، احساسات رو، ولی مقصدی من همین بود و فکر من در این بار همین است. سلامت باشید برادر عزیز. حالا من میخوام شما رو باز روشن کنم، میکروفون رو اگر یکم گفتنی داشته باشید، راضی نباشید. گفتنی هست ولی خیلی کوتاه، چون خیلی مردم منتظرن و وقتم جواب شما دادگی یگان معنی هم نداره، یگان جان هم نداره. جوابای شما دادگی وای شما پیش موندنش وای خیلی بود نبود، آخری حیاتی وای گفتن در کو وای خیلی شعراش باز شما نه شعراش تعریف کردی که وای شعراش بسیار خوب بود. چی بود
وای پیش ای مردنش شما ببینید دوست عزیز من گفته کردم که همه عملوی پیش ای مردنش شیروی خوبش همش خورد و خوبی باشه سو باشه منم همین رو گفته ایستادم برادر. من گفته ایستادم که بازار صابر خودش رو شکست نابود کرد همچون شخصیت با همین شعرهایش با همین موقعگیریش. اما هنری شعر گفتن مثلا ببینید که یک آدم یک دوریدگری با هنر استاد دوریدگری یک لوح قرآنخوانی میتواند بسازد یا یک بوت میتراشد. او استاد دوریدگری است. یک وقت میبینید که همین بوت میتراشید یک کاری شرکه میکرد بعد هدایت یافت آمد لوح قرآن میتراشد یا اینکه برعکس اول لوح قرآن میتراشید یک معماری در مسجد میکرد ستون مسجد میتراشید بعد رفت و بوت تراشی کرد تمام اون هنرش را ثوابش را از بین برد. ولی ما نمیتونیم بگیم که این استاد دوریدگری نیست این هنر ندارد. منظوری من برادر این است. حالا شما اگر بیاید مثلا ببینید در عقیده اسلامی ما یک قاعده داریم یعنی همون طرح که شما گفتید که کاری آخرش چی بود اون چیزی که ما و شما میبینیم و با چشم دیدیم و شنیدیم کاری آخرش همین بود که آمد علیه اسلام علیه مردم ملت شعر سرود مقدسات ما را پامال کرد تحقیر کرد از یک دیکتاتور پشتیبانی کرد. این اون چیزی که ما و شما دیدیم. اما در همون لحظه آخری مرگش پیش از مردن او چی گفت ما ندیدیم ما نمیدونیم. ما و شما میتونیم قضاوت کنیم اون چیزی رو که در دستمون هست. اما حتی در همه حالت هم ما نمیتوانیم بگوییم این رو باید به خداوند دیگر حواله کنیم که پروردگار خودش دیگر شاهد بود که در اون لحظه آخر چی کار کردیم. بعد همین شعر کفر گفتن شده و همین چند سال چند پسش در آمرد خداوند جاش گرفت. بله چند ماه فکرم چند ماه بود. حالا ما آیا میتونیم گفته که در همین چند ماه شاید خداوند در یک ساعت قدرت دارد که آدم هدایت بده. در همون کلمه آخر یک کس گفتشو من یک چیز برادر شاهدی میتونم به شما نسبت بازار صابر یک نفر دیگری که خودش رو همیشه اتئیست میگفت دوستی من بود ولی اتئیست بود. البته دوست در دین نه دوست در دپوتاتی و در سیاست. بعد لحظه های آخری روزهای آخری پیش از وفاتش من رفتم زیارت رفتم عیادت رفتم. ببینید من گفتم که دوستی عزیز من سفر دارم شاید یا شما رو نبینم من نمیخواهی در نمازها در حق دعا میکنم که پروردگار تو رو هدایت کنه. چون بارها میگفتم که برادر بیا دیگر اکنون هر چی گفتی نگفتی راه همین است دیگر یعنی همچون دوست میگفتم اون میگفت که من نظر خودم رو دارم. بعد وقتی که در بیمار بود در بستر گفتم که دستش رو گرفتم گفتم برادر میخواهی نمیخواهی من پیش پروردگار دعا میکنم که تو را هدایت کند چون یک انسان خوب هستی واقعا انسان نجیب هستی میخواهم با ایمان بروی. خندی تبسم کرد گفت که موحدین بله من راضیم بکن در حق من دعا کن. من نمیدانم که او ایمان آورد یا نآورد اما به من اجازت داد که یعنی گفت که من راضیم که در حق من دعا کن که منو خداوند هدایت کنه. من حق ندارم بگویم که اون چگونه رفت با ایمان یا به ایمان اما این را فردا روز قیامت شاهدی میدیم که شاید همین یک نشانه یک تکان شد در دلش تو از نشانه ایمانداری است. چون یک کس میتونه بگه که اصلا من باور ندارم دعا نکن در حق من ولی این رو نگفت. حالا من حق ندارم نه به این طرف قضاوت کنم نه به اون طرف چون ساعت‌های آخرش بود. بعد که سفر کردم و من خبر دادن که فلانی رفت. حالا من نمیدونم در یک ماه دو هفته آخر حیاتش بازار صابر چی گفت چی کار کرد اطرافیانش میدونن. بله ما شما حق داریم که قضاوت کنیم بازار صابر گذشته سالهای آخر ولی آشکار باید بگیم چرا نگیم. من نظرم این است برادر حالا شما راضی هستید یا نه دیگر حق شما هست ما چیکار کنیم. فکری من همین که تمام پیغمبران حضرت آدم علیه السلام تا محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم جادوگر گفت ای شبکه لن اوایو بالا مد من باور ندارم که وای با ایمان گذاشته بود و حرام مرد خداوند گلی و دوزخت مبادل کرد. لیکن من برای چیز قهر ما کرگی برای اون که شما اگر
روبر یگان حزب برادر عزیز دیگه من خفه نمیشدم. یا روبر یه حزب اسلامی هم چند دامولای و مولوی ها همش پچینان شما در اطاعت میکنن. شما با کدام مثال نمیدونم من چی با کدام مثال فرانسه گپ زدم استاد. برادر ببینید اینجا دیگر دل منم خنک شده همین لحظات اسلام همین حزب. حالا شما حق دارید دلتون سرد شود و دیگه اصلا پیروی از ما نکنید، اما من با شما برادروار یک مصلحت برادرانه میکنم. همونطوری که شما مرا مصلحت میتید، نصیحت میکنید و حتی تنقید میکنید، من تنقید نمیکنم، بلکه یک مصلحت برادرانه میکنم که قهر و غضبتون رو کنار بگذارید. مسئله دین، مسئله عقیده، شریعت، حکم مسئله بازی نیست که اگر من از کسی قهر کردم، خفه شدم، به من سخت رسید، من بیام قضاوت کنم مسئله ایمان و کفر و عقیده یک انسان رو. این یک مسئله. پروردگار عظیم‌الشأن در آیه کریمه خودش با صراحت میگه که ان استعذ بالله ان الله یغفر الذنوب جمیعا، دوام آیت الی آخرش، خداوند گناه ها را همش را میبخشد مگر در یک آیت دیگر بعد میگه که مگر شرک. و یعنی راه را پروردگار تا لحظه آخر باز میگذارد و حتی مشرک، یک آدمی که شرک کرده است، در لحظه آخر اگر به توحید برگردد، یعنی ما چرا بیایم به جای پروردگار تصمیم بگیریم، قضاوت کنیم؟ یعنی من درک میکنم که شما قهر کرده، ناراحت شده از من، از گفتنی های من یا از دیگران. یعنی در حزب ما مولوی ها بودن و نه مولوی نه رئیس حزب نه ایشان حق ندارد برخلاف آیه کریمه نسبت عقیده و ایمان یک نفر قضاوت کنند. خب یک مولوی باشد، حالا 100 مولوی 1000 مولوی در حزب ما باشد و من این حرف رو بگم، فرق چی دارد؟ یعنی خوب است که اون مولوی است، بالاخره همون مولوی ها باز قضاوت نمیکنن، حکم نمیکنن. بیشتر حکم رو در مسئله کفر و ایمان کسان نمیکنن که نیمچه سواد هستند، نه سواد، نه این خیلی بی سواد کامل هستند، یعنی تماما بی سواد هم گفته نمیشه، نه سوادشون دانششون به حدی هست که مسئله عقیده و ایمان و کفر و حکم کردن رو بدانن که قاعدهش چی هست. برای همین من میگم برادری عزیز، یعنی ما میتونیم در اساس عملهای اون آدم حکم کنیم، اما این در رو هم باز مانیم، این حق خداوند رو سلب نکنیم. یعنی این هم یک نمود شرک است وقتی که یک انسان میاد به جای خداوند حکم صادر میکنه. فقط خداوند خودش میداند که در اون لحظه های آخر او چی گفته است. این به معنای سفید کردن اون نیست، به معنای احتیاط خودمون است. مثلا فردا روز قیامت برادر عزیز من حکم صادر نکردم، من اینجا شرک هم عمل شرک هم من نکردم اینجا. نه حالا ما نمیگیم که عمل شرک است، ما گفته ایستادیم که فردا روز قیامت من میگم از ما سوال شود که شما یک نفر رو حکم کرده به کفر، ولی اون آدم پیش از مرگش این کلمه رو گفت، حالا گناهگار مرد، یعنی مجرم مرد، اما با ایمان مرد. شما چه حق داشتید که این آدم را حکم کردید؟ ما میتونیم بگیم که پروردگار ما در اساسی اون دیده ها و گفته های خودمان مثلا تا 2 ماه پیش از مرگش حکم کردیم. اینجا سوال بعدی حتما میشود که کی به شما حق داد که حکم کنید؟ حکم در دست کی است؟ قاضی؟ یعنی در این دنیا حکم را قاضی میبرند، در اون دنیا پروردگار است. رئیس علمای دین حکم هم میدونن که حکمی من همون را گفته ایستادم، علمای دین حکم نمیکنند. مشکلی در همین است که اون عالمی درست حکم نمیکند. یک آدم حکم میکند که نه عالم دین است، یک مقدار کتاب خوانده است، دلش به اسلام میسوزد و فکر میکند یک نفر آمد مثلا یک جنایت کرد ضد دین، حتی یک گپی کفر را گفت، نمیگه که من همینجا میگم که این عملی کفر است. شما برادری عزیز بین عملی کفر و بین کافر و معنای مطلق فرق بگذارید. یک مؤمن میتواند عمل کفر هم صادر کند، یعنی عملش کفر است اما خودش کافر نیست، چون اون ایمان دارد به خدا ولی با یک دلیل اون عمل کفر را انجام میدهد، اما میگه که من به خدا ایمان دارم. حکم قطعی و نهایی را یا قاضی صادر میکند یا اینکه در اون دنیا دیگه دست پروردگار است و حتی قاضی ها میتونن اشتباه کنن. بنابراین همین برادر عزیز، من شخصا
احتیاط ایمان خودم را میکنم. حضرت عمر رضی الله عنه از جمله صحابگان است و از جمله 10 گانه مبشرین بالجنت است. شما میدونید خلیفه سوم اسلام. حضرت عمر در یک نماز جمعه خطبه را گوش کرد. خطبه درباره اهل دوزخ میرفت و صحابگان دیدن که حضرت عمر گریه کرده ایستاده است، با آبی دیده از مسجد بیرون شد. پرسیدن که یا عمر چرا گریه میکنی؟ گفت که از ترس دوزخ. گفتم که مگر خودت نمیدونی که پیامبر اکرم شما را از جمله 10 صحابه که وارد جنت میشید به شرط مبشر بالجنت هستید؟ شما صحابه هستید، خلیفه هستید، شما پیامبر اکرم بشارت داد. یعنی شما اصلا بدن شما دوزخ را نمیبیند. نترسید، گریه نکنید. گفت که اگر بگویم که همه بشریت وارد جنت میشود و 1 نفر از همین بشریت وارد دوزخ، من میترسم که همون 1 نفر من نباشم. بله میدونم که پیامبر گفته است، اما تا این درجه ایمان اونها قوی بود که فکر میکرد که همه در بهشتند و میترسید که خودش در دوزخ نباشد. برعکس حضرت عمر و صحابگان ما امروز چیکار میکنیم؟ بسیاری از برادران الکی خودشون رو در بهشت دیدن، تصور میکنن یا بلیت بهشت رو دارن، باقی مانده یا همه در دوزخ باشن. یکی را حکم مرتد، کافر، مشرک، خیلی آسان و راحت. اما در اصل سلفی صالح، صحابگان، گذشتگان ما بیشتر در فکر ایمان خودشون بودن که من خودم چگونه جواب میگم. همین سوالی که 1 نفر وقتی که ما حکم با کفر کنیم اگر کافر نباشد در لحظه اخیر، و حدیث صحیح است که کفر این آدمی که در حقش گفته شد برمیگردد به صاحب قول و کسی که او را کافر گفت، مگر ما از این نمیترسیم که خیلی راحت به غضب بیاییم و قضاوت میکنیم در مسئله کفر و ایمان؟ بله باز تکرار میکنم، عمل کفر رو باید عمل کفر گفت، اما خود انسان را دیگر پروردگار میداند، قاضی حکم میکند. ما احتیاط کنیم در این مسئله. عالم هیچ وقت قضاوت نمیکنه. عالمان میدونید چی میگن؟ اکثرا میگن که نحن دعات و لسنا قضات، یعنی ما داعی هستیم، وظیفه ما دعوت و رساندن حقیقت است، وظیفه ما قاضیگی نیست. اما متاسفانه بعضی از آدما حالا هم رسالت عالمی را گرفتن، هم قاضیگی را، هم حاکمی را خیلی راحت حکم صادر میکنن. خب دیگر همین از دیگر چیکار کنیم؟ بنابراین برادر عزیز، شما حق دارید که به حرفای من هیچ باور ندارم. همین 2 ماه ایمان آورا باشم. باور ندارم. من 2 ماه ایمان آورا باشم. من باور ندارم برادر. من باور ندارم که بازار صابری که من میشناسم ایمان آورده باشد. اما 1% هم احتمال رو برای احتیاط خودم برادر، برای بازار صابر میداند و گروش و قیامتش. من و شما باید در فکر قیامت خودمون باشیم که همون 0.1% احتمال را، ولی من باور ندارم. همون اگر شده باشد چی میگوییم؟ یعنی این جواب شما باید یگان معنی نداره. جواب شما خب این نظر شما در چی تعلیم داده؟ هم خیلی شعرهای هم خیلی شما در چی تعلیم داده که شما باید استاد گفتید؟ شما نباید بگم در دلتون میقفید، این گپای باید اشکار نمیکنید، اظهار نمیکنید. نه گفتم چرا اشکار نمیکنم؟ بازار صابر به من دانشجو در سالهایی که دانشجو بودم مثل برابر استاد لایق، استاد مومن قناعت، گلرخسار و 10 اندیشمندان دیگر مبارزه علیه ظلم و علیه دیکتاتور را آموزاندند. قبول دارید شما؟ شما در سالهای شیرالی اینا خیلی مسلمان بودن، اینا یگان شعر کفری گام نزدن. نه ببینید بازار صابر یک شعرهایی که ببینید بازار صابر شعرهایی که تا سال مثلا سالهای 90 در زمان شوروی در زمانهای مبارزه نوشتن، شما یگان شعرش رو خوندید؟ یعنی با شعر بازار صابر ملت تاجیک علیه اشغالگران، علیه کفر، علیه دیکتاتور مبارزه می‌کرد. و سگ یک پیرو لنین کمونیست بود و لنین بود. این لنین کی بود؟ لنین دشمن اسلام بود. در کدام همین شعری که در آخران نوشت. بله این رو قبول دارم، من با شما راضیم.
یعنی ما دو تا بازار صابر داریم برادر، دو بازار صابر داریم. یک بازار صابری تا هجرتش مبارز بود مثل دیگرها، یک بازار صابری که در آخر آمد شعر در وصف لنین نوشت و شبکه لنین زید دین علیه شعرهای پیشینش. خب ما همین گفته ایستادیم برادر. شما شاید اول وای هم خیلی خصلت‌های کفری داشت که آخر عمرش در آمده کافر بودنش. من دیگر اول عمرش وای در دلش وای نبود یگان ذره چی وای پیروی لنین بود. من احترام دارم به نظر شما. دشمن خدا رسول الله بود. شما حق دارید به این نظر خودتان بمانید. من یک پیشنهاد میکنم. شما معذرت میخوام، تولد کدام سال هسته؟ تقریبا حالا شاید نیست بگه تقریبا یک 30 سال. اینش اهمیت نداره. منظورم چی است برادر؟ این اهمیت داره. شما بیاید به یک، حالا به من باور نداره، بیاید به یک نفری که مثلا 60 ساله هست، از 50 بالا هست و شما باور داره و در مبارزه های تاجیکستان بود در سالهای 80 90 خودش شاهد بود، از او بپرسید بگید که محی الدین کبیری همه خیلی گفت بازار صابر این خیلی بود، بعد این خیلی شد. یک آدمی که آدمی مؤمن مسلمان عالمی مولوی عالمی واقعا که شما باور داره، از او بپرسید که محی الدین کبیری همه خیلی گفت بازار صابر در اون سالها چی موقعی داشت، همون آدمی که شما باور میکنید. بعد بیاید باز دفعه بعدی صحبت بعدی با صحبت میکنیم، چون ما اگر هر چقدر صحبت کنیم به نهایت به آخر یکدیگر رو نمیفهمیم و مثل که شما دیگر قاطعانه میگید که در همون زمان مثلا کافر بود یا بدین بود یا همین طرفدار لنین بود. نه، اصلا او دشمن اشدی لنین بود. یک بار خیلی مطالعه کنید ضرر نمیکنید برادر، یعنی از خواندن از مطالعه هیچ کس ضرر نکرده است برادر. سلامت باشید، خداوند نگهبانتون باشه. خیلی صحبت کردیم، صحبت طولانی و امیدوارم که مردم هم خسته نشده باشد. هنوز هم بیشتر از 2000 بیننده این صحبت های طولانی ما رو تماشا دارن و ساعت هم یعنی تقریبا 6 ساعت میشه که ما با شما صحبت داریم. اینجا من صحبت خود رو به انجام میرسانم، یک شما رو به پروردگار عظیم‌شان میسپارم. انشاءالله هم طرح که وعده دادیم دیگر کوشش میکنیم نه دیرتر از 2 هفته در خدمت شما باشیم تا صحبت های بعدی. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.